درود بر شما. رمان بابا آب خواست، نویسنده نریمان، به کوشش قاسم قراداغی، نشر آوای بوف، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. آرش چند حلقه فیلم دوربین خرید. دوربینش را آماده نگه می داشت و می خواست با ماریه عکس‌های خاطر انگیز ثبت کنم. از طرفی ساعت رفت و برگشت موسی را یادداشت نمود و در موردش حس عجیبی داشت. گمان می کرد این آخرین بار نیست موسی کارهای عجیب و غریب می کند. شب بعد هم فریبا در محوطه کعبه موسی را دید و شروع به صحبت نمود. موسی که انگار یادش افتاده باشد چه بر سر او گذشته شروع به گلایه نمود. 1 هفته کنار تالاب انزلی چشم انتظارت موندم، منو گذاشتی و بیخبر رفتی؟ شیخ موسی محمدی، نماینده مجلس انقلاب اسلامی، نماینده نهاد رهبری در سپاه، عاشق پول و قدرت، چرا دلت این همه کینه داره؟ دیشب مگه از دل کوچیک و قشنگت بیرون نیومد؟ قربونت برم. شیخ رام و اهلی شد. آرش ناخودآگاه همسفر مشکوکش رو در سایه تعقیب میکرد. سر به زیر با دقت کنار او قدم برمیداشت به نحوی که دیده نشود. همزمان سخنان آنها را هم میشنید و سعی میکرد دیده نشود. کنارشان بود، بی سر و صدا و مخفیانه از موسی و فریبا چند عکس گرفت. 1 ماه انتظار در مکه به پایان رسید و زمان بازگشت به وطن شد. فریبا و موسی تقریباً هر روز با هم بودند و بالاخره آخرین قرارشان را هماهنگ نمودند. موسی هزینه ای را که باید خرج کاروان می کرد را به علاوه پولهای خودش همه را خرج عشقش نمود. راه حلش برای جبران کسری به وجود آمده این بود که به مسئولین کاروان اعلام نماید پولهایش را گم کرده. مسئولین مقداری پول دادند. شیخ نمی توانست چیز دیگری بخواهد. همان رستوران، همان اتاق و تکرار عشقبازی 1 ماهی بی‌نظیر با زنی که به اندازه جانش دوستش داشت. فریبا، اجازه بدی بیام فرانسه ازدواج کنیم و زندگی خوبی داشته باشیم. با تو من آدم بهتری میشم. لباسم پاره میکنم. فقط با تو و کنار تو زندگی معنا پیدا میکنه. وضع مالی خوبی دارم. میتونیم هر جا که هستی و خواستی زندگی کنیم. مثل همین رستوران رو در فرانسه برات باز میکنم. بله عزیزم، حتما تو بهترین کسی هستی که میشود با او زندگی کرد. اما متاسفانه مرا در دام انداخته و گرفتار شدم. مرا نجات بده، کمکم کن. موسی هاج و واج نگاه کرد و در نگاه پرسشگریش میپرسید یعنی چی؟ کی؟ ناگهان در باز شد و 2 مرد وارد اتاق شدند و در ابتدا کتک مفصلی به موسی زدند. وقتی شیخ خونین روی زمین افتاده بود، یکیشان چندین عکس روی شیخ انداخت و گفت ببین اینها اسناد ماست. شیخ نگاهی به عکس‌ها انداخت. خودش را در حالتهای مختلف دید. عکس‌های خودش بودند که چند مرد در حال سکس با او از طریق دهان و مقعدش هستند. متوجه شد در روز اول که بیهوش شده این اتفاق افتاده. نگاهی به فریبا انداخت و دید دستهای زن را گرفته و چند سیلی به صورتش زدند. زن ملتمسانه گفت موسی کمک کن و مردی او را به بیرون هل داد. 2 مرد وارد اتاق خواب شدند. یکی شیخ را وادار به لخت شدن کرد. موسی گریه کنان در حال لخت شدن بود. التماس میکرد که رهایش کنند. ناگهان صدایی از وسط پذیرایی به گوشش رسید. همین که یکی از مردهای داخل اتاق خواب سرش را بیرون برد تا ببیند صدای چیست، ضربه محکمی به صورت مرد درشت هیکل برخورد کرد. محافظ دومی با صدای ضربه بیرون پرید که مشت بزرگی صورت مرد مسلح را کوبید و هر 2 مرد بیهوش افتادند. چهره و صدای آشنایی به موسی نهیب زد زود باش بپوش بریم، الان پلیس میاد.
موسی از تخت پایین پرید و خودش رو به در رسوند. شیخ در حالی که لباس می پوشید نگاهی به فرشته منجی خود انداخت. آرش بود که چند تا از عکس‌های روی زمین را برداشت و در جیبش گذاشت. هر دو مرد ایرانی فرار کردند و بیرون هتل موسی نگاهی به پشت سر انداخت تا شاید فریبا را ببیند، اما کسی نبود. اتفاقاً آرش و ماریه هم به همین هتل آمده بودند که آرش متوجه رفتار متفاوت زن همراه موسی شد. به عشقش که حالا هر دو ناکام شده بودند گفت با تاکسی برو، فرار کن تا دردسری برایت نباشد. زن پذیرفت و دور شد و آرش تا سویت محل تردد موسی رفت و در زمان مناسب واکنش نشان داد و شیخ را نجات داد. بعد هم تاکسی گرفتند و آدرس هتل را دادند و فرار کردند. دو مرد بدون اینکه حرفی بزنند به هتل بازگشته و هر کدام به اتاق خود رفتند. موسی حالش خراب بود و دوباره به شدت مریض شد. توان راه رفتن نداشت. پزشک کاروان موسی را معاینه کرد و متوجه شوک روانی بزرگی در موسی شد. ناچار دستور داد در بیمارستان بستری شود و با آرامبخش‌های قوی موقتاً درمان شود تا به ایران بازگردند. آرش عکس‌های موسی را در حالی که به او تجاوز می‌شد را با تعجب دید و نزد خود نگه داشت. کاروان به ایران بازگشت و موسی با کمک داروهای اعصاب منگ و خواب‌آلود به کشور بازگشت. 10 روز در بیمارستان اعصاب و روان بستری شد و بعد هم تلاش می‌کرد با سرگرم شدن به کارهای روزانه اتفاقات پیش آمده را فراموش کند، اما نمی‌شد. هر روز حالش بدتر می‌شد و بی‌دلیل گریه می‌کرد. 2 چیز متضاد شیخ را درگیر کرده بود. یکی لحظات خوش کنار فریبا که لبخند موقتی بر لب او می آورد. دیگری سیلی زدن مرد درشت اندام به فریبا و اینکه او را با خودشان بردند. تمام نگرانی موسی متوجه فریبا بود. آرش هم در مورد فریبکاری فریبا چیزی به موسی نگفته بود. شوراباد. مطهره دلتنگ بود. امید داشت مردش اخلاق بهتری پیدا کند. پیش شوهرش میخوابید و چند بار هم بستر شدند. موسی اما چشم دیدن زنش را نداشت و فقط میخواست قرقر نشنود. از مطب پزشک اعصاب و روان بیرون آمد. دارو گرفت. میخواست سوار ماشین شود و به محل کار برود که موتور سواری به اون نزدیک شد و گفت حاج آقا این پاکت مال شماست. موسی پاکت بزرگ را گرفت. موتور سوار که کلاه بزرگی بر سر داشت به سرعت از آنجا دور شد. در پاکت چند عکس و یک شماره تلفن و یک نامه قرار داشت. نامه متعلق به شخص ناشناسی بود که میخواست موسی همین الان با شماره تلفن داخل پاکت تماس بگیرد. گفته بود اگر همکاری نکند عکس‌های موسی که در مکه از او گرفته بودند را هم به محل خدمتش در سپاه و هم به مجلس ارسال میکنند. شماره تلفن خانه خودش هم بود. در نامه نوشته بودند موضوعات پیش آمده در مکه به پدر مطهره هم گفته خواهد شد. اضطراب و دلشوره همچون موجی ویرانگر بر قایق سرگردان وجود موسی کوبید. حالت تهوع گرفت. کنار ماشین نشست و شروع به استفراغ کردن نمود. نیم ساعت طول کشید تا بتواند سر پا بند شود. عکس‌ها، فریبا، درخواست همکاری، تهدید. وای این بلای بی‌پایانی است. انگار هیچ راهی برایش نمانده بود. ناچار و لرزان به شماره تلفن داخل پاکت از تلفن سکه‌ای سر کوچه زنگ زد. مردی به موسی گفت نگران نباش، کار احمقانه هم نکن. همین الان به کهریزک برو. آنجا زندانی به نام شوراباد هست. امروز وقت ملاقات زندانیان است. با زندانی به نام عباس قفاری ملاقات کن. او به تو میگوید چه کار باید انجام بدهی. متذکر شد در حال رصد شیخ هستند و چند نفر مراقبش می باشند، پس دست از پا خطا نکند.
موسی مطمئن شد در دام افتاده و کاری ازش ساخته نیست. تا زندان شوراباد راند و وقتی جلوی زندان رسید، خانواده‌های زندانیان جلوی در زندان جمع شده بودند. مسیح و پسر بزرگش که 10 ساله بود هم برای ملاقات شوهر و پدر آمده بودند. موسی را دیدند که آنجا ایستاده و کلافه است. نگهبانان زندان با دیدن شیخ او را سریع پیش رئیس زندان بردند. وقتی رئیس متوجه شد موسی برای دیدن عباس غفاری آمده، لبخند زنان گفت: غفاری به عباس جادوگر معروف شده. مثل شما چندین نفر دیگر از مسئولین برای دیدنش آمدن، اما نمیدونم چرا دستور آزادیش نمیاد. بعضیا میگن اینجا نگهش داشتن تا مواظبش باشن کشته نشه. میگن خیلی جادوگر قویه. راستش من که چیزی ندیدم، فقط دورش شلوغه. موسی از اینکه رئیس زندان آدم دهنگشاد و هرزگویی است ناراحت شد. وارد سالن ملاقات زندان شد. تعدادی از زندانیان و خانواده ها جمع شده و به زحمت با هم از طریق تلفن حرف می زدن. پشت شیشه های مخصوص زندان با گوشی با هم حرف می زدن. موسی از سالن شلوغ و کثیف عبور کرد. وارد اتاقهای خصوصی برای ملاقات شد. مردی بدون نگهبان، بدون لباس زندان و بدون دستبند وارد شد، سلام داد و مقابل موسی نشست. عباس غفاری شما هستی؟ این شماره رو میشناسی؟ چرا گفتن بیام پیش تو؟ اونم توی زندان. حاج آقا من خودم خواستم اینجا بمونم، وگرنه نیمی از مسئولین مملکت جاسوس هستن. قهقهه عباس غفاری تن شیخ را لرزاند. زندانی ادامه داد: تمام اطلاعات نظامی، اقتصادی، سیاسی و اجتماعی رو جمع می کنید، با خودتون هفته 1 بار می برید اروپا تحویل می دهید. اونها بعد از اولین ملاقات آموزش‌های بهتر و بیشتری به شما خواهند داد. اما اولین کارتان این است که 15 ماه بعد به انگلیس می روید. در لندن با شخصی ملاقات خواهید داشت که او به شما خواهد گفت بعداً چه کنید. خیلی به خودتون مطمئن هستید که با من اینجوری حرف می زنید؟ الان میدم کله پوک تو رو از تن جدا کنم. حاج آقا دور بر ندار. به قدری آتو دست خیلیا داری که نمیتونی دست از پا دراز کنی. بشین سر جات. اصلاً الان همینجا منو بکش. فردا چی؟ عکس‌ها و کارهایی که کردی توی دنیا پخش میشه. موسی از جا برخاست تا برود. زندانی او را صدا زد. شیخ ایستاد اما بر نگشت. پشت به او ماند و گفت بنال. زندانی 2 قدم نزدیک شد و گفت بی‌ادب نباش. دستش رو دراز کرد و عبای شیخ را کنار زد. داخل جیب او را گشت و تمام پولهایش را برداشت و دستی هم بر آلت شیخ کشید و ادامه داد: شنیدم توی مکه آدایی خیلی حال کردی. موسی بلافاصله از اتاق بیرون رفت و سوار ماشینش شد. سرگردان در خیابانها شروع به رانندگی و فکر کردن نمود تا راهی برای مشکلش پیدا کند. موسی در خانه حوصله نداشت. دعوا می‌کرد، ایراد می‌گرفت و اضطراب داشت. با هر دعوا فاصله ها بیشتر و عمیق‌تر می‌شدند. هرچند مطهره تلاش می‌کرد به شوهرش آرامش بدهد، اما نمی‌شد. آشفتگی شیخ در اداره مشهود بود. یکی از همکاران نزد موسی رفت و تعریف کرد که حالم بد بود. در خانه حوصله نداشتم. مدام با زنم دعوا می‌کردم. رفتم تجدید فراش کردم، حالم بهتر شد. حاج آقا اگه میبینی اعصاب نداری دوباره زن بگیر. اصلا فامیل ما جوون و قشنگ به در بخور برات زیاد داره. بیا برات جور کنم بگیرش. پیشنهاد مورد قبول موسی قرار گرفت. فکر شاید بتواند از فکر فریبا و جاسوسانی که عکسش را دارند بیرون بیاید. پسر شیخ با زنی جوان و زیبا از بستگان همکار پیشنهاد دهنده عقد کرد و از خانه خودش به خانه جدید رفت.
چند روز نزد مطهره نرفت. یک روز بعد از ظهر به خانه خودش رفت و خسته افتاد خوابید. وقتی بیدار شد مطهره کنارش نشست و گفت حاج آقا حوصله نداری تا باهات حرف بزنم؟ دلخور میشی؟ خب من کسی رو ندارم باهاش حرف بزنم. تا چند هفته دیگه هم بچه به دنیا میاد. بالاخره باید آماده باشیم. آماده برای چی؟ من که نمیخوام بزن. تو زایمان داری. ضمناً بعد از این باید عادت کنی توی هفته 3 روز اینجا هستم، 4 روز جای دیگه هم. با حاج آقا مگه زن گرفتی که داری تقسیم میکنی؟ بله زن گرفتم. حق شرعی منه. میتونم تأمین کنم. رفتم گرفتم. حرفی داری بفرما. مطهره ناباورانه در چشمان شوهرش خیره شد. متوجه شد مردش راست میگوید. تنش لرزید، حالش بد شد. قطره اشکی از گوشه چشمش چکید. صدایی در قلبش بلند شد، انگار چیزی درونش شکسته باشد. از جا برخاست، به زحمت از اتاق بیرون رفت. زن روی کاناپه داخل پذیرایی نشست. به دیوار مقابل خیره شد و تمام مدت اخیر را مرور کرد و فکری به خاطرش رسید که حتما مردی که دوستش دارد عصبانی شده و شوخی کرده. نباید زود از کوره در برود. اما جرأت نداشت دوباره با آن مرد روبرو شود. تا صبح نشست و فکر کرد. خواب از چشمش رفته بود. چندین بار صحبتی که با پدرش داشت را مرور کرد. یادش آمد به پدرش گفته بود ملاهای حکومتی شرع و دین را ابزار می دانند و هر کاری بکنند با دین توجیه می کنند. باز هم قانع نشد و به خود گفت نه، شوخی میکنه. امکان نداره شوهرم زن گرفته باشه. وضعیت جسمی و روحی موسی بهتر شد. از طریق کارچاق کنی و راندخاری هر روز ثروتمندتر می شد. آرش بعد از سفر مکه از سوی موسی احساس خطر می کرد. پس بلافاصله به همراه عکس‌های نماینده ولی فقیه نزد مسئول حفاظت سپاه رفت و هر چیزی که دیده بود را گزارش داد. مسئول حفاظت مردی دقیق، عمیق و کاربلد به نظر می رسید. از آرش تشکر کرد و گفت جناب سرهنگ، از چیزهایی که میگی مطمئنی؟ خدای نکرده اگه اشتباه کرده باشی نتیجه بعدی برای شما خواهد داشت. نه، هر چیزی که دیدم رو نوشتم. این که شما چه کار میکنید به خودتون مربوطه. از موسی محمدی فاصله بگیر و چیزی به کسی نگو و فراموش کن چی دیدی. مجیدی مسئول حفاظت با هماهنگی مسئولین حفاظت سپاه و وزارت اطلاعات مراقبت از موسی را شروع کردند. معلوم شد اطلاعات درست است و شیخ به دام گروه مجاهدین افتاده است. تصمیم محرمانه اتخاذ شد که اطلاعات سوخته و ناکارآمد به موسی داده شود و بدون اینکه شیخ موسی محمدی بداند از او جاسوس دو جانبه بسازند و برای به دام انداختن سران مجاهدین به کار گرفته شود. ملا موسی 15 همان ماه به لندن رفت و اطلاعات هدایت شده توسط وزارت اطلاعات را بدون اینکه بداند به سرویس های جاسوسی و گروهک های ضد جمهوری اسلامی داد. اضطراب و نگرانی هم فروکش کرده بود. انتخابات نزدیک بود و شورای نگهبان صلاحیت موسی را تایید نکرد. شیخ نمیتوانست در انتخابات شرکت نماید. او جرأت اعتراض نداشت. هرچند هر هفته در کلاس خصوصی خارج فقه و اصول رهبر شرکت فعال داشت و هر هفته هم خاک نعلین استاد را بر می داشت و به چشم خودش می مالید و می گفت شفای تمام بیماری ها همین خاک است. این کار را جوری انجام می داد که همه ببینند. موسی انتظار داشت اعضای شورای نگهبان هم از کار او باخبر شوند و صلاحیتش را برای نمایندگی در دور بعدی مجلس تایید کنند. سوسوی شمع در باد.
آسیه در قلعه پیرزنی فرتوت و بی خانمان را می شناخت که نزدیک خانه اختر چارلی در کوچه می نشست و در سرمای زمستان هم به اتاق اختر می آمد و گاهی شعرهای خودش را می خواند و از هر دری حرف می زد. پیرزن از یهودیان مهاجر از لهستان بود که زبان فارسی را یاد گرفته و با لهجه حرف می زد. پس از پایان جنگ جهانی دوم با تسلط ارتش سرخ بر لهستان حاضر به ترک ایران نشد، ماند. شعر می گفت و از همین وضع هم راضی بود. در شبی پاییزی پیرزن لبخند زنان دست آسیه را گرفت و گفت: دختر خوبم، تو بسیار ارزشمند و بالا مقام هستی، چون نجیبی. نجابت در بین ما به این معناست که راحت ترین کار خودفروشی است و تو کار سخت را انجام می دهی و رشد می کنی و تن به خودفروشی نمی دهی که پس رفت کنی. آسیه هیچ نفهمید و پیرزن ادامه داد: این که تلاش می کنی پاک بمانی حتما زندگی خوب و عاشقانه خواهی داشت. می دانی چرا گدا و دزد و تنفروش حقیر هستند؟ چون تنبلی را دوست دارند و ناتوان از عملکرد مناسب هستند، نمیخواهند کاری کنند. آنها فوری، زیاد و راحت میخواهند. دنیای امروز چنین امکانی را به هیچ کس نمیدهد. باید تلاش کنی. آسیه از حرفهای پیرزن چیزی نمیفهمید، اما به خاطر می سپرد و یک روز به او گفت: من نمیفهمم چه میگویی. می شود به من بگویی چیکار کنم تا همیشه موفق باشم؟ یاد بگیر به فرزندت یاد بده درس و کتاب بخواند، یاد بگیرد و یاد بگیرد و یاد بگیرد و یاد بگیری و بهترین نحوه آموزش را برای بچه هایت آماده کنی. نگذار غم و غصه‌ات را کسی ببیند. پیرزن توضیح میداد اگر غصه‌ات را کسی ببیند، غصه میزاد و زیاد میشود. مخصوصاً بچه هات اگر ببینن غصه هات دوقلو میشن. غصه‌ات گرفت، گریه کن، اما نذار اشکت رو ببینن. نصیحت پیرزنی که پیش از انقلاب و آشنایی با احمد دیده بود همیشه آویزه گوش آسیه ماند. برای همین با تمام توان به فرداد می آموخت و فرداد تشنه یادگیری دقیق و عمیق بود. زود یاد می گرفت. سرگرمی پسر بازی شطرنج بود و کم کم تبدیل به بازیگری فوق‌العاده شد. با اینکه 10 سال بیشتر نداشت و شطرنج هم به تازگی غیر حرام اعلام شده بود، با این حال به سرعت یاد گرفت و خوب درخشید. قدرت طراحی چندین نقشه، پیشبینی بازی حریف و تله‌گذاری فرداد را شکست ناپذیر نشان میداد. آسیه داغ شهادت شوهر، بی‌وفایی برادر، مرگ پدر و مادر را مخفیانه در دل داشت و اشک پنهانی می‌ریخت. فرداد اما شاد و قدرتمند بازی می‌کرد و یاد می‌گرفت. زیبا زن شاپور شاهسوند و فرزندشان شیما هم در خانه خود روزگار می‌گذراندند. دختر شاهسوند که حالا نوجوان و زیبا و خوش صدا شده بود، موسیقی را نزد مادر به خوبی آموخت و آهنگسازی و خوانندگی و نوازندگی می‌کرد. دختری حساس و باهوش که در مدرسه محبوب همکلاسی‌هایش شد. شیما علاقه زیادی به سرهنگ پاسدار آرش شفقیانی داشت. زیبا هم قصه هایش را در سازش می‌ریخت و می‌نواخت و در لحظات سخت افسردگی بهتر، زیباتر و خوشتر می‌نواخت و اشک می‌ریخت. ساز زیبا جادو می‌کرد. شیما آرش را جای پدر دوست داشت و هر بار که می‌دید خوشحال می‌شد. برای سرهنگ آواز می‌خواند و ویولون می‌نواخت. آرش هم علاقه عجیبی به شیما داشت و هر بار که او را می‌دید خوشحال می‌شد. وقتی ماریه به ایران آمد همراه آرش به دیدن فرداد، آسیه، زیبا و شیما می‌رفتند.
در نبود ماریه هم آرش حواسش به آنها بود و برای دیدنشان میرفت. پاسدار جوان از خانواده فیروز شمس معروف به شهید چشم آبی بیخبر نبود. پیش پدر و مادر فیروز میرفت. ساعتها می نشستند و از هر دری حرف می زدند. مانند خانواده آرش بودند و همه آنها را عاشقانه دوست داشت. در تمام شادی‌هایشان حضور داشت و شریک تمام غم و اندوهشان بود. شهید چشم آبی دایی شیما هم بود. فرداد و شیما دوستان خوبی بودند و با اینکه خانه‌هایشان از هم فاصله داشت، اما وجود آرش رفت و آمد این فاصله را پر می‌کرد. در ایام محرم، خصوصا روز عاشورا، در خانه مسیح همه جمع می‌شدند و با هم حلیم می‌پختند و هر سال عکس می‌گرفتند و آنجا برایشان حال و هوای متفاوتی داشت. شب تا صبح بیدار بودند، دور هم خوشی می‌کردند. هزینه‌ها و کارها را با هم شریک بودند. مرغ و خروس، قناری، خرگوش، لاک‌پشت، ایگوانا، ماهی، کفتر و خلاصه حیوانات زیادی در خانه مسیح وجود داشت. بچه‌ها در خانه جمع شده بودند و همه میهمانان از دیدن این حیوانات لذت می‌بردند. سرزنشی برای نگهداری از حیوانات در کار نبود. بچه‌های مسیح هم خاله آسیه و خاله زیبا و دایی آرش و بچه‌های آنها را دوست داشتند. در همان سالها، در یکی از روزها که به عنوان روز پدر نامگذاری شد، آسیه یاد نوشته‌های پدرش افتاد و با خود گفت وقتش رسیده که آن را بخوانم. در روز پدر خط پدر را دید، کمی اشک ریخت و دلتنگ پدر و مادر شد. بیش از 13 سال از فوت آنها می‌گذشت و حالا آسیه برای خودش زندگی مستقلی داشت. به شدت دلتنگ شد و احساس بیکسی نمود. با این حال نوشته را خواند، اما نوشته پدرش را نفهمید. آن را بوسید و کنار گذاشت. نعمت، مردی که برادرش توسط قربان در میدان شهر کویو به خاطر قاچاق اعدام شده بود و در شهرستان همسایه آسیه و موسی بودند، از مرگ قربان در میان قیر داغ خبر داشت. همان شب که فریبا و موسی از کویو فرار کردند، طلاها و اشیاء عتیقه را در جعبه‌های بزرگی قرار داد و در میان قیر پنهان نمود. چند ماه صبر کرد تا آبها از آسیاب بیفتد تا بعداً بتواند به سراغ اشیاء عتیقه برود و آنها را بردارد. از قضا خانه پدر آسیه و موسی که قربان مصادره اش نمود و خودش در چاه آن مدفون شد، به پایگاه بسیج تبدیل گردید. مسئولان بسیج کویو شروع به تغییر شکل و اندازه پایگاه نموده و چاه دقیقاً در مجاورت دیوار مقر بسیج قرار گرفت و نعمت از این اتفاق خوشحال بود، چرا که کسی نمیتوانست به آنجا برود. چند بار تلاشش برای رسیدن به چاه با شکست مواجه شد و هر بار توسط برجک دیدبانی او را دیدند و توسط نگهبان یا فرمانده پایگاه کتک خورد و از پای دیوار رانده شد. نعمت تلاشش برای برداشتن گنج به نتیجه نرسید و منتظر فرصت مناسبی در پایان جنگ به تهران نقل مکان نمود. برای یافتن کار و تأمین مایحتاج خانواده، ناچار در میدان تره‌بار طاهری نزدیک میدان گمرک شروع به کار با چرخ دستی شد. میوه و سبزی جابجا می‌کرد. پس از مدتی تصمیم گرفت خانواده‌اش را هم به تهران بیاورد. اواسط تابستان بود که ثبت نام مدارس ابتدایی شروع شد و نعمت می‌خواست پسرش را در مدرسه ثبت نام نماید. پیشتر از طرف بنیاد شهید به آسیه پیشنهاد شد در مدرسه نزدیک خانهشان به عنوان معلم مشغول شود. استعداد و علاقه آسیه سبب شد رشد کند و در مدت زمانی کوتاه معاون همان مدرسه شد.
نعمت هم فرزندش را برای ثبت نام به مدرسه‌ای که آسیه در آن مشغول بود آورد. نعمت مدارک خودش و پسرش را آورد و به دست آسیه داد و گفت می‌خواهد پسرش را در مدرسه ثبت نام نماید. معاون نگاهی به مدارک انداخت و با تعجب نام زادگاه خودش را دید. متعجب پرسید که اهل کویو هستید؟ نعمت پاسخ داد بله. شروع به صحبت نمودند و دست آخر آسیه گفت که دختر ابراهیم محمدی است و نعمت او را شناخت و خوشحال شد و سراغ برادرش را گرفت. معاون با سادگی گفت زیاد از او با خبر نیستم، برادرم نماینده مجلس است. نعمت ماجرای شب ماندن موسی و زن غریبه را در خانه قربان تعریف کرد و گفت از آن شب به بعد قربان گم شد و دیگر هیچ کس غیر از من از جای او با خبر نیست. وقتی مشخصات زن غریبه را برای آسیه تعریف کرد، آسیه متوجه شد که فریبا خواهر شوهرش بوده که بعد از آن روز دیگر از فریبا هم خبری نشد و موسی هم آدم دیگری شد. از این همه آسیه تعجب نمود و متوجه شد عمه‌اش مرده بود و علاقمند بود راجع به شوهر عمه‌اش اطلاعات بیشتری به دست بیاورد که نعمت گفت روزی می آیم و برایت تعریف می کنم. اگر موسی هم باشد به او هم خواهم گفت که چه اتفاقی افتاده است. راستی نقشه گنج پدرتان را هم موسی برداشت و به تهران آورد. آسیه احساس کرد تهدید ریزی پشت حرفهای نعمت نهفته است. موسی همچنان مشغول جمع‌آوری اطلاعات و انتقال آنها به خارج کشور بود. یک روز که سرش خلوت بود یاد خواهرش افتاد، به سمت خانه خواهر راهی شد. هرچند اصلاً و ابداً از فرداد خوشش نمی آمد. چند سالی می شد که از خواهرش خبری نداشت. به محل زندگی خواهر رسید. در زد و فرداد که خواب بود از جا برخاست و در را باز کرد و داییش را دید. خوشحال شد و گفت بفرمایید داخل. زیبایی بلند قامتی و خوشبرخوردی فرداد موجب رنجش و حسادت موسی شد. نفس عمیقی کشید و گفت به مادرت بگو بیاد دم در، وقت ندارم. فرداد شانه بالا انداخت و بدون اینکه در را ببندد به داخل خانه رفت و مادرش را بیدار کرد و گفت برادر از خود راضی و حسودت دم در است. آسیه تعجب کرد که چطور پسرش این حرف را زده، اما به روی خود نیاورد. خواهر می‌خواست برادر را در آغوش بگیرد که با سردی شیخ مواجه شد و خودش را عقب کشید. موسی نگاهی به چهره شاداب خواهر انداخت و گفت شوهر نکردی؟ خواهر گفت چرا، اونها اسمش فرداده. داداش شوهر میخوام چیکار؟ موسی داشت از حسادت میمرد. خوشبختی را خوب میفهمید. شادی و رضایت خاطر را میدید. انگار شیطان زیبایی را نشانش میداد. موسی از اینکه این همه خوبی یک جا جمع شود احساس خفگی میکرد. خودش همه چیز داشت، ثروت، قدرت، امکانات، رفاه، اعتبار، اما شادی خواهرش از جنس دیگری بود که شیخ آن را نداشت. روز و شب شیخ با خشم و نگرانی و حسادت و اضطراب می‌گذشت و هیچ کدام از دارایی‌هایش نمی‌توانست این همه شادی ایجاد کند. تحمل بیشتر ماندن را نداشت. پا پس کشید و می‌خواست برود که آسیه گفت راستی داداش، مردی به نام نعمت اومده بود پیش من، گفت که تو رو با فریبا در کویو دیده که شب رو در خانه قربان مانده اید و بعد از آن قربان گم شده. نعمت گفت میداند قربان کجاست و اگر شما بخواهید جایش را به شما میگوید. موسی خشمگین گفت خانه نعمت کجاست؟ آسیه آدرس داد و موسی بدون خداحافظی به آدرس خانه نعمت رفت. در راه دلش هزار راه رفت. یعنی چی که نعمت میداند؟ کمی فکر کرد، نعمت را به یاد آورد. آن موقعها فضول و جسور بود. به آدرس رسید، زنگ خانه را زد و مردی در را باز کرد و با دیدن شیخ موسی جا خورد و ترکی گفت شما کجا؟ اینجا کجا؟
موسی به فارسی گفت چرا به خواهرم چرت و پرت گفتی؟ منو کجا دیدی که به خانه قربان آمدم؟ پدر سگ بی شرف، بدم بری زندان تا رنگ موهات شکل دندونات سفید بشه بی ناموس. نعمت ترسید، عقب رفت تا در را ببندد. موسی نعمت را از خانه بیرون کشید و پایش را با کلت کمری هدف قرار داد و شلیک کرد. نعمت زمینگیر شد و فریاد کشید. صدای گلوله و فریاد نعمت تمام همسایه ها را از خانه بیرون کشید. همه وحشت زده نگاه می کردن. کسی جرأت نداشت کاری کند. نعمت غرق در خون روی زمین ناله می کرد. پسر نعمت و زنش هم التماس می کردن. پسر جوان لاغرندام و ورزیده‌ای به شیخ نزدیک شد و گفت حاج آقا چرا با گلوله میزنی؟ این بدبخت کارگره، اگه خلافکار بود بده مأمور ببره، چرا روز روشن دم خونه مردم تیر میزنی؟ شیخ سر اسلحه را به سمت جوان گرفت و گفت منافق تو هم با این همدستی. میخواست شلیک کند که در چشم به هم زدنی جوان اسلحه را از دست شیخ بیرون کشید و 2 مشت جانانه به صورت موسی کوبید. شیخ نقش بر زمین شد. میخواست درگیر شود که پسر جوان سر ملا را به زمین کوبید و صورت موسی ترکید. جوان با سلاح شیخ فرار کرد. چند ساعت بعد نعمت و موسی در بیمارستان سینا بستری شدند. حفاظت قرارگاه خاتم پرونده‌ای برای موسی تشکیل داد. او را به دادگاه ویژه روحانیت فرستادند. بی سر و صدا شیخ را مقصر معرفی کردند و قرار شد دیه نعمت را بدهد. و چون از موقعیت شغلیش سوء استفاده کرده بود، برای تعیین تکلیف به کمیسیون رسیدگی به تخلفات سپاه معرفی شد و برای حمل سلاح هم جریمه نقدی گردید. مردی که سلاح را برده بود عارف نام داشت و در جوادیه تهران در کوچه جنگل زندگی می‌کرد. عارف پسر صاحب خانه زیبا و شیما در زمان بیخانه بودنشان بود. از قضا رابطه دوستی خانواده عارف با زیبا و شیما برقرار ماند و آرش هم او را می شناخت و از جسارت پسر معروف به عارف خوشش می آمد. عارف موضوع را برای آرش تعریف کرد و پاسدار شفقیانی از خنده ریسه رفت و کمک کرد تا عارف خودش سلاح را تحویل کلانتری بدهد و حفاظت هم گزارش داد که عارف دفاع مشروع انجام داده و مرتکب جرمی نشده. موسی از اینکه چنین برخوردی با او شده تعجب کرد، ضمن اینکه از شکایت هم منع شد و اجازه شکایت به او داده نشد. نعمت هم دیه گرفت. در بیمارستان موسی را مجبور نمودند که برای عذرخواهی نزد نعمت برود. علی‌رغم میل باطنیش شیخ نزد نعمت رفت و سعی کرد تا دلجویی نماید که مرد گریه کنان گفت حاج آقا تو منو علیل کردی. اگه مملکت صاحب داشت باید میرفتی زندان، ولی متاسفانه قانون به نفع زورگوهاست. حالا چطوری خرج زندگی ما تأمین کنم؟ حداقل صبر میکردید حرفم را بزنم. موسی خشمگین بود اما سعی داشت حرفی نزند و برای همین گفت خب حالا حرفتو بزن. حاج آقا قربان در چاه حیات شما خفه شد و بشکه غیر داغ روش ریختن. وقتی من مطلع شدم سکوت کرد و ادامه نداد. موسی منتظر ادامه حرف نعمت شد و سری تکان داد. نعمت با خود فکر کرد اگر بتواند روی نفوذ موسی حساب کند شاید بتواند اشیاء عتیقه را بیرون بکشند و اگر نشود که چیزی از دست نداده. پس ادامه داد حاج آقا برادرم مقدار زیادی گنج و طلا پیدا کرده بود که قربان و مأمورینش آنها را ضبط کردند. میدانم گنج کجاست. اگر موافق باشید برویم و طلاها را برداریم. موسی یادش آمد که مقدار زیادی طلا و اشیاء عتیقه دیده است. سری تکان داد و به فکر فرو رفت. نعمت ادامه داد و گفت
حاج آقا حتی مقدار دقیق طلاها را هم میدانم. اگر موافق باشید برویم و آنها را برداریم. من طمعی ندارم. اصلا از طلای برادرم هیچی به من ندهید. ولی آنجا خانه شماست و هر چیزی هم که آنجاست مال شماست. بعد از کلی تعارف و صحبت کردن قرار شد بعد از بیمارستان به اردبیل و از آنجا به کویو بروند. آسیب جدی به استخوان جمجمه شیخ رسید. درد زیادی را تحمل نمود و پزشکان گفتند مدت زیادی را باید استراحت کند و به محض اینکه درد گرفت یا حالش بد شد باید سریع به بیمارستان برود. با همان وضعیت ترخیص شد و به خانه رفت تا استراحت کند. چون بیم فراموشی یا مرگ شیخ موسی مطرح بود، وزارت اطلاعات پرونده‌ای محرمانه برای او تشکیل داد و برای اینکه خوراک تبلیغاتی برای مطبوعات و به قول خودشان دشمنان فراهم نشود، به صورت پنهانی ملای مذکور را به اتهام جاسوسی و افشای اطلاعات طبق بندی شده و استفاده غیرقانونی از اسلحه و سوء استفاده از قدرت دستگیر کردند. پس از دستگیری شیخ به او تفهیم اتهام کردند و بازجو توضیح داد که شیخ فریبا را در انگلستان و دانمارک چندین بار دیده است. هر بار که حفاظت سپاه اطلاعات تعیین شده را در اختیار شیخ قرار میداد تا هدایت شده به فریبا داده شود، موسی اطلاعات بیشتری نیز خود به دست می آورد و علاوه بر اطلاعات سوخته به فریبا و دوستانش میداد. به این ترتیب مسئولین عصبانی شده و شیخ جاسوس دستگیر شد. روند تحقیق و دادرسی طولانی شد. موسی مدتی بازداشت بود. وضعیت جسمیش وخیم شد. توان و تحمل زندان را نداشت. بازجوها هم هر چیزی می‌خواستند فهمیدند. از طرفی در محافل سیاسی کشور زمزمه جاسوسی نماینده مجلس شنیده می‌شد. ناچار شدند با وثیقه آزادش کنند. بازجوها به موسی گفتند با خارج از کشور تماسی نگیرد و حق ندارد از موضوعات مطرح شده در بازجویی با کسی حرف بزند. وضعیت روحی شیخ آشفته تر شده بود. تمرکز نداشت و نمی توانست با کسی بیش از چند دقیقه صحبت کند. مریم دختر کوچک و شیرینی که در زمان بازداشت پدر به دنیا آمد هم نتوانست تأثیری بر روان شیخ بگذارد. اصلاً کودکش را نگاه نمی کرد. حاج قیاس پدرزنش هم با موسی صحبت نمی کرد و چندین بار او را حتی در دفترش هم نپذیرفت. پیغام داد کاری به او ندارد و با مطهره صحبت کرده که طلاق بگیرد. مطهره اما خانه پدر رفت و آمد نمی کرد. به مادرش پیام داد پیش از ازدواج به حاج آقا گفتم مبادا مرا به عقد کسی درآورید که از اسلام برای خودش ابزار بسازد. پدر گفت نه، اسلام محافظ حقوق زنان است. وقتی شوهرم زن گرفت به بابا گفتم شوهرم بیوفایی کرده و حق خودش می‌داند که قلب مرا بشکند. پدر گفت دخترم شوهرت تمکن دارد، میتواند ازدواج کرده، شما هم آرام باش. الان که معلوم شده شوهر من علیه نظام مقدسی که پدر برای شأن تقدس قائل است کاری کرده، حاج آقا از ترس پست و مقامش میگوید طلاق بگیرم؟ مادر جان من طلاق نمیگیرم. نه که گمان کنی شوهرم را دوست دارم، نه، زمانی برایش جان میدادم اما حالا چشم دیدنش را هم ندارم. میدانی چرا؟ مادر جان از کجا بدانم؟ شما که به ما حرفی نمیزنی، ضمن این که از حرف پدرت خارج نشود. برگرد، خودم هستم، پدرتان آبرو دارد. مادر
مادر من، شما چرا این همه تلاش میکنی حق بچه هایت را زیر پا بگذاری؟ من موسی را دوست ندارم، اما دختری دارم که نمیخواهم او را بی پدر بزرگ کنم. از طرفی موسی نه اینکه زن گرفت از چشم من افتاد، بلکه او خائن، دروغگو، چاپلوس، حیله‌گر، فاسد و ظالم است. همان موقع که در وزارت اطلاعات به من گفتند که در مکه خودش را برای عشق قدیمیش حقیر کرده، این شخص از چشم من افتاد. وقتی فهمیدم خواهری دارد که همسر شهید احمد فخار بوده و موسی آن را به دلیل حسادت از من پنهان کرده، شوهرم برای من با جنازه‌ای فرقی ندارد. حالا هم بر نمیگردم به خانه شما، چون میخواهم مثل مردم کوچه بازار مستقل و راحت زندگی کنم. شیخ نزد پزشکان متخصص رفت و دارو خورد. داروها انگار تأثیری نداشتند، فقط میخوابید، آن هم خوابی سبک و پر استرس. گاهی در خانه مطهره و گاهی در خانه زن دوم میماند. هیچ کدام چشم دیدنش را نداشتند. یکی از دوستان شیخ گفت دعانویسی را میشناسد که میتواند کمکت کند تا بهتر شوی. بیا با هم پیش او برویم. فردای آن روز شیخ و دوستش راهی مقصد شدند. به محض دیدن جادوگر شیخ او را شناخت و رنگ از رخش پرید. عباس غفاری روبروی ملا نشست و چشم در چشم او دوخت. تعجب میکنم نه تنها دوباره دستگیر نشدی، بلکه آزاد هستی. کسب و کار کلاهبرداری هم راه انداختی. چرا باید دستگیرم کنن؟ من جادوگر اعظم دربارم. برای خودم اگر سحر و جادو نکنم که هیچ کس باور نمیکنه کاری ازم برمیاد. خود آقایون پیش من نوبت میگیرن، کارشون اینجا انجام میشه. واسه درد من چه کار میتونی بکنی؟ دوات پیش خودمه. بیا این دارو رو بکش با دعای شفای امام سجاد، این عصاره رو بخور. به این ترتیب موسی تریاک میکشید و نبات و گل گاوزبون میخورد و ذکر میگفت. پس از مدتی دردها جایشان را به نشاط و نشیگی دادند. شیخ به خرید و فروش زمین، خانه و ماشین روی آورد و از سیاست و مجلس هم فاصله گرفت و همیشه در اوج نشیگی فریبا را تمنا میکرد و آرزوی پول زیاد داشت. برای همین در فکر بود که با نعمت به سراغ طلاها برود. بالاخره تریاک کشیدن و بداخلاقی زن دوم را هم کلافه کرد و دعواهای خانوادگی بالا گرفت. شیخ او را که حامله بود بلا تکلیف رها کرد و با منشی دفترش عقد کرد و زن سوم را گرفت. گاهی موسی و عباس غفاری با هم می نشستند و تا ساعتها تریاک می کشیدند. در میان دود، نبات و چای موسی مختصراً به گنج مدفون در خانهشان اشاره کرد و از عباس کمک خواست تا بروند خانه طلاها را بردارند. اما پرونده شیخ مانع هر کاری شد. مدتی از آزادی شیخ با وثیقه می‌گذشت که دادگاه او را احضار و شیخ موسی محمدی به اتهام جاسوسی و غیره به 10 سال حبس محکوم شد. مطهره از ازدواج سوم شوهرش توسط زن دوم مطلع شد. برایش اهمیت نداشت، حتی ناراحت هم نشد و وقتی متوجه شد هوای دوم دوقلو حامل است دلش سوخت. شوهر را تهدید کرد و با فشار زیاد شیخ را وادار نمود 3 خانه بخرد و هر کدام را به نام زنهایش نماید. از قضا زن سوم هم حامله بود که شوهرشان برای تحمل حبس به زندان رفت. این موضوع برای هیچ کس اهمیتی نداشت. با تدبیر مطهره با هم ارتباط داشتند و همه از خانم جان مطهره اطاعت می کردند. با دستگیری شیخ نعمت هم
از به دست آوردن اشیاء عتیقه و طلاها ناامید شد و به کارگری مشغول گردید تا خرج زندگیش را تأمین کند. درود بر شما. رمان بابا آب خواست، نویسنده نریمان، به کوشش قاسم قراداغی، نشر آوای بوف، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. فصل دوم. اشتباه می کنید، فیزیک همان فلسفه است. جناب سرهنگ، تعدادی سهمیه به آزادگان و جانبازان اختصاص دادند. دانشگاه تهران شما را با سهمیه به عنوان دانشجو قبول می کند. می خواهید بروید دانشگاه؟ بله، ولی کار و اداره چی؟ ساعت آموزشی جزو ساعت کاری محسوب می شود. چه خوب، می روم و مهندسی می خونم. آرش در دانشگاه و رشته مهندسی عمران شروع به تحصیل کرد. آسیه هم با سهمیه خانواده شهدا به دانشگاه تربیت معلم رفت و شروع به تحصیل نمود. فرداد 2 سال زودتر دیپلم گرفت. در کنکور سراسری شرکت کرد و در رشته ریاضیات و کاربردهای دانشگاه تهران قبول شد. عاشورای همان سال مطابق قرار هر سال در خانه مسیح جمع شدند. حالا تعداد زیادی از دوستان جوان و اقوام در مراسم حلیم پختن شرکت داشتند. پسر بزرگ مسیح هم در دانشگاه قبول شده بود و جمع حاضر حال و هوای دانشگاهی و روشنفکری پیدا کرده بودند. بحث‌ها و حرف‌های همه از دانشگاه و شرایط آن بود. همه خوشحال و سرحال بودند. تعداد دیگ‌های حلیم بیشتر شده بود. حاضرین تا صبح دیگ‌ها را هم می‌زدند و می‌خندیدند و بحث می‌کردند. از هر دری صحبت می‌شد. زنها و مردها دوستانه و صمیمی دور هم کار می‌کردند و صبح مردم حلیم نظری می‌گرفتند. یکی از حاضرین در حالی که می‌خندید گفت: بعد از 2 خرداد و صعود تیم ملی به جام جهانی، مردم ایران نشان دادند خواستار پیشرفت و ارتقا هستند. ایرانیان می‌خواهند از صندوق رأی سرنوشت خود را تعیین کنند. حاکمیت باید حتماً فضای رقابت سیاسی را فراهم کند و دست از انحصار طلبی بردارد. ایمان، یکی از دوستان فرداد که همسایه مسیح بود، در جواب گفت: خنده‌دار حرف میزنی. حاکمیت انحصار طلب نیست، بلکه معتقد است میتواند و باید مردم را به بهشت ببرد. شما دلخوش به لبخند سید فاطمی نباش، چرا که خود آقایون شعار میدهند 3 سید فاطمی، خمینی، خامنه‌ای، خاتمی. این معنا دارد و آن اینکه یا خاتمی مثل 2 نفر دیگه است یا گوش به فرمان آنهاست. آرش کمی دلخور شد و گفت: مگه اون 2 نفر چی هستن؟ کسی تمایلی به ادامه بحث نداشت. موضوع را عوض کردند و شروع کردند به دست انداختن یکی از حاضرین و صدای خنده ها از طبل عزاداری هم بلندتر شد. فرداد 17 ساله جزو 10 نفر برتر کنکور سراسری سال 1377 رشته ریاضی بود. فریبا در زندان هم دست از سر موسی بر نداشت و توانست داخل اوین با موسی ارتباط بگیرد. از طریق خانواده‌های برخی زندانیان نامه‌های موسی به فرانسه و از آنجا به اسرائیل یا آمریکا ارسال می‌شد و پاسخ شفاهی دریافت می‌کرد. فریبا وانمود می‌کرد به اجبار با سازمان مجاهدین کار می‌کند و اسیر آنهاست. با این ترفند تلاش داشت تا اگر اطلاعاتی باقی مانده که از شیخ عاشق نگرفته بگیرد که دریافت‌هایش را تکمیل نماید. از طرفی داخل زندان هم می‌توانست اطلاعاتی به بیرون درز نماید.
موسی می‌دانست اسیر و بازیچه زنی اغواگر شده، ولیکن از نظام اسلامی متنفر بود و می‌خواست اگر می‌تواند انتقام بگیرد و اگر نمی‌تواند هم ضربه بزند و از طرفی این بازیچه بودن را دوست می‌داشت. در یکی از روزهایی که موسی برای مرخصی آمده بود، زن اول شیخ گفت: تو خیانت پیشه و بی ثبات هستی. هر قدر تلاش میکنین تا مثل انسان زندگی کنی برایت اهمیتی ندارد. کافی است فریبا زن منافق گوشه چشمی برایت تنگ کند، آن وقت هر کاری برایش میکنی. موسی متعجب به زنش نگاه کرد و گفت: فریبا دیگه کیه؟ بازجوها همه چیز را راجع به کارهایت به من گفتن. چه جور جونوری هستی؟ 3 زن گرفتی، چشم دنبال منافقین و فاحشه ها هم هست که هیچ، ابزار دست اونام شدی و جاسوسی. موسی نمیتوانست جواب دهد. جرأت رو در رو شدن با زنش را هم نداشت، چون ممکن بود دیگر نتواند به مرخصی بیاید. با این حال توهین و زبان درازی میکرد و آرام نمیگرفت. در قرارگاه خاتم طرح ایران رود یا کانال افتخار جدی شده و تحقیقاتی صورت گرفت. حتی در آمریکا ایرانیان مهاجر به رئیس جمهور وقت در زمان بازدید و حضور در مجمع عمومی سازمان ملل پیشنهاد سرمایه گذاری در پروژه آبرسانی و احداث ایران رود را دادند که در مرحله اول مورد استقبال قرار گرفت. آرش از همه خوشحالتر شد، ولیکن به یکباره صحبت از این طرح ممنوع گردید. آرش نزد سردار فرماندهی قرارگاه رفت و دلیل ممنوعیت ادامه تحقیق و کار بر روی ایران رود را پرسید. سردار گفت: آمریکا از طریق لابی‌های خود پیغام فرستاد که این طرح اجرایی نیست. بهتر است ایران به دنبال تکمیل طرح‌های هسته‌ای خود باشد. طرح‌هایی که شاه شروع کرد و در بوشهر نیمه کار ماند. گفتند که برق اتمی و فروش محصولات هسته‌ای و قدرت منطقه‌ای شدن و نظارت هسته‌ای بر منطقه دستاوردهایی دارد که آبراهه مذکور ندارد. ضمن اینکه تأسیسات هسته‌ای نتیجه فوری هم دارد. متاسفانه پوست موز لابی ها و دلال های آمریکایی ها زیر پای جمهوری اسلامی جواب داد. آرش ناراحت شد و به فکر فرو رفت. آرزو کرد کاش پدرش زنده بود تا از او راهنمایی می گرفت که چه کند. فرداد با عنوان فرزند شهید شناخته می شد. در روزهای آغازین تحصیل دانشجویان گمان می‌کردند او با سهمیه خانواده شهدا به دانشگاه دولتی راه یافته است. چند بار همکلاسی‌هایش به او گفتند که سهمیه‌ای است، اما هر بار فرداد علی‌رغم اینکه رنجیده خاطر شد گفت: من از سهمیه خانواده شهید استفاده نکردم، هرچند حق داشتم، اما خودم تلاش کردم و قبول شدم. بسیج دانشجویی تلاش کرد تا فرداد را جذب نموده و به عنوان فرزند شهید به او امکانات بدهد. فرداد درخواست عضویت در بسیج را نپذیرفت. دفتر تحکیم وحدت که گرایش مخالفت با حاکمیت را داشت و از تشکل‌های دوم خردادی محسوب می‌شد، تلاش می‌کرد فرداد را جذب خود نماید، اما اینجا هم برای فرداد جذابیتی نداشت. در بین دروس اختصاصی ریاضی درس‌های عمومی هم برای دانشجویان وجود دارد که یکی از آنها معارف اسلامی بود که روحانی به نام شیخ الاسلامی استاد دانشجویان ریاضی بود. در همین کلاس بود که فرداد شناخته شد و 2 گروه بسیج و دفتر تحکیم وحدت برای جذب او تلاش بیشتری به خرج دادند. آن روز یکی از دانشجویان سؤالی طرح نمود به این شکل که کارل پوپر در کتاب جامعه باز و دشمنانش میگوید معارف الهی یا به تعبیر دیگر ادیان قابل اثبات یا رد نیستند، بنابراین نمیتوان به نقل قول ادیان استناد نمود. نظرتان را بگویید. استاد شیخ الاسلامی لبخندی زد و گفت:
البته منظور پوپر دین نبوده، بلکه بعضی از آموزه‌های دین قابل رد یا اثبات نیستند و من هم موافق هستم، ولیکن طرفداران پوپر نتیجه میگیرند که چون آموزه‌های دین قابل رد یا اثبات نیستند، پس دین امری فردی است. مشکل در نتیجه گیری است. مشکل دیگر این استدلال در این است که آموزه‌های دین در منطق ریاضی و علوم پایه قابل رد یا اثبات نیست، اما تأثیر دین در زندگی مردم در جامعه شناسی یا روانشناسی مطالعه شده و مفید بوده است. دانشجو ادامه داد که برای همین پوپر میگوید دین امری فردی است و اجتماعی نیست. به شهادت تاریخ دین نابود کننده جامعه متدین است، چرا که از دل دین افراطیگری و کشتار زاده می شود، مخصوصاً دین سیاسی که سیاست را مذهبی می خواهد و به سیاست به عنوان علم مدیریت نگاه نمی کند. دین سیاسی سازی دشمنساز و قدرت طلب و توسریخور قدرت‌های بزرگ است. ناگهان بسیجی که با سهمیه جانبازی در کلاس حضور داشت خطاب به دانشجوی سوال کننده به نام احسان بیدار فحاشی کرد و گفت تو طرفدار لنین هستی که میگوید دین افیون جامعه است. احسان توجهی به بسیجی نکرد و میخواست ادامه دهد که کلاس شلوغ شد. استاد شیخ الاسلامی گفت خواهش میکنم دوستان هیاهو نکنید، اینجا جای بحث و تبادل اندیشه است، اجازه بدهید بحث کنید. دانشجویان ساکت شدند و استاد گفت دریافت‌های انسان از 5 دسته آموزه‌های انسانی الهی حاصل می شود. اول فلسفه، دوم علم، سوم هنر، چهارم عرفان و پنجم دین یا وحی. هر کدام توضیحات و مباحث خود را دارد که خلاصه عرض می کنم. علم استقرایی استنتاجی است و نتیجه گیری می کند و از چند نمونه نتیجه کلی می گیرد که ممکن است اشتباه باشد. نمونهش فیزیک کوانتوم و فیزیک مکانیک که قوانینش ناقض یکدیگر هستند. در مورد فلسفه هم باید عرض کنم چرایی را می‌پرسد و ابزار فلسفه منطق است. او هم نتیجه گیری می کند و هنوز هیچ فیلسوفی نتوانسته در مورد هستی یا سایر مسائل نظر قطعی بدهد. از جمله همین آقای پوپر که مرگ فلسفه را اعلام نمود. هنر هم خلق امور جزئی برای خوشایند انسان است و تلاش می کند که با ابزار ذوق و لذت زندگی انسان را شادتر نماید. بافته‌های سایر حوزه‌های دانایی را به انسان بفهماند. عرفان هم از طریق وجد و سماع یا باور به زندگی هدفدار به انسان که از سختی و ملال گریزان است معنا بدهد. امور بدیهی به قول پاسکال عرفان یا شناخت قلبی است، اما وحی لایزال است، از پیش خداوند و برای زندگی انسان فرستاده شده است. دین برای زندگی انسان برنامه دارد. ضمن اینکه تمام این 4 مورد که برشمردیم همه در درون دین وجود دارد. دین از علم، هنر، فلسفه و عرفان بهره میبرد تا پیام الهی را به انسان برساند و اگر انسانها دستورات الهی را به کار بگیرند سعادت جاودانه در انتظار آنهاست. فرداد از جا برخاست و اجازه گرفت و استاد گفت بفرمایید. فرداد گفت اتفاقا همین که میفرمایید دین برای سعادت بشر برنامه دارد قابل اثبات نیست. اول اینکه کدام جامعه دیندار خوشبخت و سعادتمند بوده است؟ نمونه تاریخی وجود ندارد. در هیچ جغرافیا و تاریخی جامعه دیندار سعادتمند وجود نداشته. دوم با وجود گذشت بیش از
1400 سال از اسلام هنوز برنامه سعادت بشری دین رمزگشایی نشده است و خوشبختی سراغ کسی غیر از صاحبان قدرت نیامده است. سوم اینکه فلسفه نمرده است، بلکه ابزار خود را از بحث نقلی و عقلی به سمت فیزیک و ریاضی تغییر داده. نظریه بال پروانه، نظریه ریسمان، نظریه جهانهای چند بعدی و بسیاری دیگر از نظریات با بهره‌گیری از فیزیک در واقع فلسفه هستند. بسیجی‌های کلاس هیاهو نموده و کلاس به هم ریخت و استاد شیخ الاسلام نتوانست پاسخ بدهد، اما بسیار تحت تأثیر قرار گرفت و در حین خروج از کلاس رو به فرداد و احسان نمود و گفت لطفاً به دفتر بنده بیایید تا بیشتر از مطالب شما بهره ببرم و کلاس را ترک کرد. ناخودآگاه احسان بیدار و فرداد فخار جذب هم شده و دوستان خوبی شدند. مختصات باران. مسابقات المپیاد ریاضی دانشجویان جهان قرار بود برگزار شود و ایران هم تیمی می‌خواست جمع کند تا به مسابقات اعزام شود. متولی امر دانشگاه خواجه نصیر و دانشگاه تهران بودند و قرار شد وزارت اطلاعات و قرارگاه خاتم نیز بر کار دانشگاه نظارت داشته باشد. موضوع مسابقه به دانشجویان رشته‌های مهندسی و کامپیوتر و ریاضی سراسر کشور اطلاع داده شد و اعلام کردند در سطح کشوری مسابقه‌ای برگزار خواهد شد، از بین برندگان تیم اعزامی مشخص خواهد شد. مسابقات هم در ژاپن برگزار می شود. فرداد به صورت جدی می‌خواست در این زورآزمایی شرکت کند. موضوع را با مادرش در میان گذاشت و آسیه استقبال نمود و گفت با عمو آرش هم صحبت کند. فرداد به آرش زنگ زد و گفت قصد شرکت در مسابقه انتخابی دانشجویان اعزامی به المپیاد جهانی ریاضی را دارم. آرش خندید و گفت عزیزم 2 کلمه بگو، میخواهم شرکت کنم. متوجه میشوم. و هر دو خندیدند. فردای آن روز سردار آرش شفقیانی نزد فرمانده خود رفت و خواهش کرد در جریان مسابقه قرار گیرد. درخواستش پذیرفته شد و آرش را مدیر این پروژه قرار دادند. آرش با رئیس گروه ریاضی دانشگاه تهران در مورد فرداد صحبت کرد و رئیس گفت فرداد گل سرسبد تیم ماست، اما بسیج دانشجویی در مورد او و دوستش احسان بیدار نظر مساعدی ندارد، هرچند اگر با ما باشد ایشان نیاز به شرکت در مسابقه انتخابی را هم ندارد، اما قانون رعایت شود بهتر است. پس اول نظر بسیج را جلب نمایید، بعد اجازه حضور این 2 نفر در مسابقات صادر می شود. از طرفی فرداد سطح استاندارد مسابقه را بالا می برد و در مقایسه با ایشان سایرین انتخاب خواهند شد. آرش مسئول بسیج را به دفتر خود خواست. مسئول بسیج پشت تلفن به آرش گفت شما سرهنگ هستید و من سردار شدم. درجه تان پایین تر از من است. شما بیایید دفتر بنده تا دیگر به خودتان اجازه ندهید به بالا دست خودتان دستور صادر کنید. آرش در مورد مسئول بسیج دانشجویی تحقیق کرد. گفتند سردار جوانی به نام حسین بلایی است و با سهمیه در دانشگاه قبول شده و از تیم اصلی سپاهیان می باشد. نام این شخص برایش آشنا به نظر رسید. تحقیقات بیشتری نمود. معلوم شد حسین بلایی داماد یکی از قضات برجسته و شناخته شده است به نام حاج سعید اندیشمند و پسر حاج سعید یکی از کارکنان ارشد وزارت اطلاعات و دیگری هم از دانشجویان نخبه کشور است. موقعیت و درجه حسین بلایی عجیب به نظرش می آمد. آرش به دیدن مسئول بسیج رفت و در لحظه دیدن حسین بلایی چهره او را شناخت.
این شخص پسر زنی بود که در خانه پدر شهید فیروز شمس یا همان شهید چشمابی فرزند ناخلفش را زاده بود و خواهر فیروز یا همان زیبا را به دربدری کشیده بود. سرهنگ شفقیانی یاد شجاعت شهید شاپور شاهزون و کتک فیروز چشمابی و پس گرفتن خانه زیبا از این شخص افتاد. پوزخندی زد. در آن حاج داوود و ماجرای پاره کردن خشتک همین سردار حسین ولایی هم برایش تداعی گردید. یادش آمد روزی که همین سردار ولایی در جلسه فرمانده سپاه به حاج داوود بی‌ادبی کرد و آرش شلوارش را پاره کرد. از اینکه این شخص پلشت سردار شده و شهید شاهزون و شهید شمس فراموش شده‌اند ناراحت شد. ناچار در مورد احسان و فرداد سوال کرد. مسئول بسیج یا همان حسین ولایی که بعداً بازجو هم شد و فرداد را بسیار آزار داد گفت این دو نفر دین ستیز و خدا ناباور هستند و سپس موضوعات مطرح شده در کلاس استاد شیخ الاسلامی را تعریف کرد. حسین ولایی هم سرهنگ شفقیانی را شناخت و یاد درگیریشان افتاد اما به روی خود نیاورد. آرش با تظاهر به اینکه حسین ولایی را نشناخته است خندید و گفت بی خیال، اینها دانشجو هستند. اگر خواستیم سمت و شغل بدهیم این چیزها اهمیت دارد. ضمن اینکه مدیر پروژه بنده هستم. اگر اجازه صادر نشود از اختیارات خودم استفاده می کنم. حسین ولایی ناچار پذیرفت و توافق کردند که فعلا احسان بیدار و فرداد فخار در آزمون شرکت کنند. روز آزمون تمام سوالات را فرداد و احسان کامل پاسخ دادند و یک سوال فرداد را درگیر نمود و سخت به فکر فرو رفت. سوال این بود که تعداد قطرات بارانی که روی برگ‌های درختان 1 هکتار جنگل با تراکم مشخص یک درخت در 90 سانتی متری مربع را چگونه محاسبه می‌نمایید؟ این چه سوالی بود؟ از همه مهمتر این که پاسخ به این سوال را اختیاری قرار دادند. فرداد نمی‌توانست پاسخ ندهد. ذهنش درگیر شد. در برگه پاسخ نوشت و تحلیل کرد. معادله دارای چندین مجهول است، شامل ساعات بارش، تعداد برگها، برگهای هدف باران، تراکم بارش، سرعت بارش، سطح برگها، قطر قطرات باران، تراکم درختان، مسیر باد و این معادله از طریق تخمین و حل معادله چند مجهولی و محاسبه احتمالات قابل حل است. برای هر کدام از راه حل‌ها مثال‌هایی زد و در مجهولات اعداد حدودی گذاشت و به صورت تقریبی پاسخ داد. اعداد حدودی را هم از طریق احتمال برآورد کرد به نحوی که منطق ارائه شده باورپذیر به نظر می رسید. تصحیح کننده با خواندن پاسخها متوجه شد فرداد نبوغی باور نکردنی دارد. بالاخره غیر از فرداد و احسان 10 نفر دیگر هم انتخاب شدند. 1 نفر از مهندسی، 2 نفر از فیزیک و 2 نفر از کامپیوتر و 5 نفر هم از رشته ریاضی و 10 روز در اردوی دانشگاه ماندند و سپس به ژاپن اعزام شدند. احسان بیدار، فرداد و حسین ولایی از اعزام شدگان بودند. روز ودا که اولین بار بود مادر و پسر از هم جدا می شدند، آسیه با اصرار تا فرودگاه رفت. هر دو راضی و خوشنود به نظر می رسیدند. با گرمی ودا گفتند. آسیه در میان تیم اعزامی حسین قوچ یا همان حسین ولایی را دید. قلبش از ترس از تپیدن ایستاد، گلویش خشک شد. در نهایت تعجب متوجه شد هم تیم تقریباً همسن فرداد هستند. غیر از حسین قوچ فرداد سوار هواپیما شد.
و اضطراب مادر را ندید و به سمت ژاپن راهی شد تا در عرصه جهانی خودش را نشان دهد. آسیه در خانه آرام و قرار نداشت و نتوانست تحمل کند. شب به خانه آرش زنگ زد و خواهش کرد تا او را ببیند و درخواست نمود به خانه زیبا بروند و آنجا موضوع را بگوید. فردا ظهر همه جمع شدند و آرش از نگرانی آسیه متعجب شد و پرسید چه شده است. در بین کسانی که به ژاپن رفتن کسی بود که میشناسم، معروف به حسین قوچ، آدم لات و بی سر و پایی که حتی مادر خودش رو هم کشت. زیبا با دهان باز به آسیه نگاه کرد و گفت چی؟ حسین قوچ مگه میشناسی؟ بله، من و برادرم مدتی توی جمشید مستاجر بودیم. تا حالا نگفتم، نخواستم ذهنیتی از من داشته باشی. آرش لبخندی زد و گفت میشناسم، نگران نباشید، کاری به فرداد ندارد، اصلا او را نمیشناسد. بیشعورتر از این حرف هاست. 2 روز بعد در لحظه امتحان فرداد، آسیه هم شروع به خواندن دوباره دست‌نوشته های پدرش نمود و قبل از خواندن با خود گفت احتمالاً الان لیاقت و سواد خواندنش را دارم. برگه سوالات توزیع شد و دانشجویان ایرانی با دیدن سوالات اعتراض کردند که چرا به زبان فارسی ترجمه نشده است. مخصوصاً حسین ولایی بیشتر اعتراض کرد و وقتی متوجه شد نمیتواند بخواند و بنویسد داد و فریاد راه انداخت، به نحوی که مسئولان سالن او را از جلسه امتحان بیرون کردند. سپس مسئول امتحان با خونسردی گفت سوالات به زبانهای بین المللی فرانسه، انگلیسی، عربی، چینی و ژاپنی است. ما در دعوتنامه اعلام کرده بودیم امتحان به این زبان هاست. بقیه دانشجویان ایرانی به زبان انگلیسی تسلط داشتند و شروع به پاسخ نمودند. سوال اصلی که بسیاری در ارائه پاسخ به آن چالش داشتند را فرداد 4 ساعت نوشت و توضیح داد، پرسشی که تأثیر عمیقی بر آینده فرداد گذاشت. سوال این گونه بود که در محیطی با دمای متغیر تا 20 درجه، آب راکتی تا عمق 20 متر و سطحی به وسعت 5 هکتار وجود دارد. مسیر باد غرب به شرق است. در نقطه X که در فاصله 10 کیلومتری شرق دریاچه است، چه زمانی و با چه حجمی باران ناشی از بخارات آبی دریاچه خواهد بارید. چند ساعت بارش خواهد بود. فرداد ابتدا حجم ابری را که در دمای مذکور امکان بارش دارد را محاسبه نمود. سپس سرعت باد، وسعت زمین تا نقطه X و زمان رسیدن ابر به آن نقطه را محاسبه نمود و سپس بررسی کرد تا ابر به نقطه X برسد آیا امکان بارش دارد یا خیر، و در نهایت پاسخش را داد و اعلام کرد هر 25 سال یک بار با امکان تغییر دما و کاهش باد ابری حاصل از تبخیر دریاچه در نقطه X تجمع نموده و 1 ساعت بارش خواهد داشت. و این امکان ندارد چون در مسیر ابر کوههایی وجود دارد که مانع رسیدن ابر به آنجا خواهند شد. و از محاسبه ارتفاع کوه نتیجه گرفت امکان بارش در نقطه X وجود ندارد مگر با تغییر محسوس و بدون پیش‌فرض‌های گفته شده. توضیح داد با توجه به این ارتفاع از کوه ابر با حجم لازم برای بارش نمیتواند عبور نموده و در نقطه X بارشی صورت نخواهد گرفت. پاسخی نبوغ آمیز که موجب اخذ بالاترین نمره در مسابقات جهانی ریاضی گردید. احسان هم تحلیل کرد که ارتفاع کوه مانع عبور ابر از آن شده و امکان بارش در نقطه X وجود ندارد. ما بقیه شرکت کنندگان بدون در نظر گرفتن ارتفاع کوه پاسخهای متفاوت داده و به پاسخ نرسیده بودند. در زمان اعطای جوایز طراح سوال توضیح داد که خودش
به موضوع کوه فکر نکرده بود و روند محاسباتش اشتباه بوده و از فرداد یاد گرفته که به جزئیات دقت بیشتری نماید. دانشگاه سوربن فرانسه بورسیه تحصیلی برای فرداد و احسان در رشته فیزیک هسته‌ای یا ریاضی تا مقطع دکترا با درخواست هر دو نفر صادر نمود. فرداد و احسان با دست پر و سربلند به کشور بازگشتند و قبل از آنها خبر کار خوبی که کرده بودند در تمام روزنامه‌ها چاپ شد و روزنامه کیهان نوشت: سردار شجاع مسلمان حسین ولایی با اعتراض به سؤالات و نحوه طرح آنها پوزه جهان استعمار و کافر را به خاک مالید و پسر فرزند شهید احمد فخار که تحت تربیت بنیاد شهید و بسیج بوده توانست با هوشی الهی و استعداد شیعی و بهره‌گیری از تلاش سردار حسین ولایی جهان را نسبت به جمهوری اسلامی به کرنش وادار نماید. در مورد احسان هم روزنامه‌های شرق و آفتاب یزد نوشتند و توضیح دادند که فرداد و دوستش چطور مسائل روز دنیا را به راحتی حل کردند. روزنامه کیهان دست به دست می شد. فرداد با دیدن مطلب مذکور متعجب از احسان پرسید: مسئول بسیج اصلا سواد نداشت سوالات را بخواند، چه کرد که موجب این همه تعریف و تمجید است؟ وقتی بازگشتند مادر و فرزند دلتنگ هم شده بودند. هیچ وقت این همه مدت دوری و جدایی نداشتند. آسیه فرزند را در آغوش کشید و رویش را بوسید. آرش هم دست فرداد را فشرد و به او تبریک گفت و از اینکه توانسته مقام نخست را به دست بیاورد ابراز خوشحالی نمود و به کنایه گفت: اگر کمک سردار حسین قوچ نبود قطعا تو اول نمی شدی. همه خندیدند. جشن کوچکی برگزار شد. شیما و زیبا به خوبی نواختند و شیما ترانه ای دوستی که پیشتر ایرج آن را در فیلم کوچه مردها خوانده بود را تقدیم فرداد نمود. اجرای فوق‌العاده و احساس بی‌نظیر شیما حاضرین را تحت تاثیر قرار داد. احسان هم در جشن بود و نسبت به فرداد احساس قدردانی و رفاقتی بی پایان داشت. در پایان دوره همی به خانه رفت و قرار شد برای برنامه‌های بعدیشان در دانشگاه همدیگر را ببینند. ستاره بخت و اقبال فرداد شروع به درخشیدن کرد و رئیس جمهور وقت خاتمی هم ملاقاتی با این مادر و پسر داشت و گفت می‌خواهد خانه‌ای به آنها بدهد تا راحت‌تر زندگی کنند، وعده‌ای که هرگز محقق نشد. درود بر شما. رمان بابا آبخواست، نویسنده نریمان، به کوشش قاسم قراداغی، نشر آوای بوف، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. دلدرد گرفتم نتونستم بیام. چند روز بعد احسان تماس گرفت و به فرداد گفت در دانشگاه تهران همدیگر رو ببینن. فرداد در ساعت مذکور حاضر شد. در محوطه مقابل دانشکده علوم پایه منتظر دوستش بود که دید تعدادی از فعالان دفتر تحکیم وحدت در حال تجمع هستند. احسان رسید و گفت روزنامه ها رو دیدی؟ نه. روزنامه سلام تیتر زده سعید اسلامی طرح اصلاح قانون مطبوعات رو به مجلس داده و قرار شده مجلس قانون مطبوعات را اصلاح نماید. سعید اسلامی یا همان سعید امامی قتل‌های زنجیری فعالین سیاسی را انجام داده و اعتراف هم نموده. حالا با اراده همان شخص می‌خواهند قانون مطبوعات را تغییر دهند.
فرداد متعجب نگاه میکرد، نمیدانست باید چه بگوید. کمی منتظر ماند و با تردید گفت برنامه شما چیه؟ اعتراض میکنیم، میمونیم و اجازه نمیدیم هر کاری دلشون خواست بکنن. مسئول بسیج منصوب حسین ولایی در دانشگاه تهران از پشت شیشه طبقه دوم دانشکده علوم پایه فرداد و احسان را نگاه میکرد و دندانهایش را به هم میفشرد. نفرت عجیبی از این دو نفر داشت. نیم ساعت بعد ناگهان فرداد دلدرد گرفت. توان سرپا ایستادن نداشت. میخواست به خانه برگردد و دفترچه‌اش را بردارد و به بیمارستان برود. برای همین به احسان گفت من برم دکتر، بدجوری دلدرد دارم، شب میام اینجا با هم حرف میزنیم. با هم دست دادند و فرداد به هر زحمتی بود به سمت خانه راهی شد. تا خانه چند بار استفراغ کرد، حالش بدتر شد. به محض ورود به خانه مادرش از رنگ پریده و بیحالی پسرش متوجه بیماری فرزندش شد. سریع او را به بیمارستان برد و تشخیص آپاندیس دادند و به اتاق عمل منتقل گردید. وقتی فرداد روی تخت بیمارستان با درد ناله می کرد، در شب 18 تیر ماه 1378 کسانی با ذکر یا زهرا، احسان بیدار و چند نفر دیگر را از بالای طبقه سوم کوی دانشگاه تهران به پایین پرتاب می کردند. احسان به شدت آسیب دید و از نظر روانی به شدت آشفته شد. متن شکایتی تنظیم کرد و نوشت و به دادسرا رفت، شکایت کرد، اما کسی توجهی نکرد. فردای آن روز تا روز 23 تیر آن سال دانشجویان اعتراض نمودند و در آن روز تعدادی از دانشجویان به سمت بیت رهبری راهی شدند و خبر رسید که سپاه اعلام نموده اگر از سراح جمهوری به سمت بیت عبور کنند همه را با تیر خواهند زد و کشتار به راه می‌افتد. یکی از دانشجویان به اعضای دفتر تحکیم وحدت اصرار می‌کرد به سمت بیت بروند و از رهبر انقلاب اسلامی مطالبه گری نمایند. تعدادی هم با او همرأی بودند. استدلال شد که سپاه سلاح دارد و دانشجویان میگفتند شلیک نخواهند کرد. اینها برادران بزرگتر ما هستند. ما برای اغتشاش نمی رویم، بلکه می خواهیم خواسته هایمان را به گوش رهبری برسانیم و اگر ما را بکشند هزینه زیادی باید بدهند. اگر کشته شویم خون ما گریبان رهبر و سپاه را می گیرد. به این ترتیب مرگ ما مانع استقرار دیکتاتوری خواهد بود و اگر خاتمی بترسد و دخالت نکند مردم دیگر فریب او را نمیخورند. دانشجویانی که اصرار به پیشروی داشتند نتوانستند به سمت بیت بروند و همه بازگردانده شدند. احسان که پایش شکسته بود در نامه‌ای که برای فرداد فرستاد نوشت دوست خوبم، تمام اشتباهات و خسارت‌هایی که ایرانی پرداخته است یک طرف، عقب نشینی دانشجویان در روز 23 تیر ماه 1378 یک طرف. این حرکت می توانست آینده ساز ایران باشد که با فریبکاری اصلاح طلبان و خاتمیچی ها شکست خورد. این یعنی ایران شکست خورد و شیطان بیتاب حاکم شد. فرداد عزیز، بعد از این شکست دیکتاتور پیشروی نموده و مردم در هم می شکنند. کاش همه ما مرده بودیم، اما می رفتیم و رهبر را پاسخگو می کردیم. فرصت تاریخی سوخت و حیف شد. سید محمد خاتمی ترسو و چاپلوس است. امیدی به او و گروه فرصت طلبش نیست. این بار دانشجویان فرصت بزرگ تاریخی ساخته و خودشان آن را سوزاندند. قصد دارم نامه‌ای به رهبر بنویسم و از او بخواهم کنار برود و کشور را به دست دلسوزان بسپارد.
تا مدیریت پاسخگو و جمعی حاکم شود. فرداد هم در خانه بستری بود. با دیدن نامه دوستش خوشحال شد و از اینکه هر دو در بستر هستند خندیدند و پاسخ نامه دوستش را نوشت: از اینکه برایم می نویسی خوشحالم، اما اینکه در پاسخ چه بنویسم برایم سخت است. دوست خوبم، دلیل خشم تو را نسبت به رهبر و رئیس جمهور درک نمی کنم. در هر حال آنها مدیران خانواده بزرگ ایرانی هستند و حتما مسائل را بهتر و عمیق‌تر از ما می فهمند. از طرفی نمی توانم تو را از تلاش دلسوزانه‌ای که داری نهی کنم. بیماری و درمان فرداد 1 ماه طول کشید. در همان مدت ارتباطش با احسان از طریق تلفن بود و قرار گذاشتند حرفهای جدی را در نامه بنویسند. در همان ایام با کارسازی آرش شفقیانی، دانشگاه سوربن تمام اقدامات لازم برای تحصیل و سفر فرداد و مادرش را به پاریس فراهم نمود. همین که توانست به خوبی راه برود، به دیدن دوستش رفت. آدرس خانه را از احسان گرفت و راهی شد. 10 متری دوم جوادیه روبروی مدرسه دخترانه، پایینتر از بازارچرخ، خانه‌ای 40 متری محصول 1 عمر کارمندی پدر احسان میزبان فرداد بود. طبقه پایین 1 اتاق و حیاط و سرویس بهداشتی و حمام بود و طبقه بالا هم 1 اتاق داشت. فرداد خودش هم در خانه کوچک رشد کرده بود، اما این خانه برای 4 نفر واقعاً کوچک بود. در بدو ورود پدر احسان که مردی خوشخلق و مهربان به نظر می رسید با فرداد دست داد و خوش آمد گفت و ادامه داد: شماها نخبه هستید، حرفهایتان از سطح من بالاتر است، پس تنهایتان میگذارم. همین که تنها شدند، فرداد به شوخی ضربه آرام به پای شکسته احسان کوبید و گفت: قهرمان سیاسی، بلند شو، تو جات اینجا زیر پتو نیست. احسان گفت: نیومدی، اون شب تنها موندم و پام رو شکوندم. باورت نمیشه بسیجی ها منو از پنجره طبقه 3 به پایین پرت کردند. میگفتند یا زهرا قبول کن. همون شب دلدرد گرفتم، نتونستم بیام، بعد هم عمل شدم. بقیه صحبت به شوخی گذشت و صدای خنده 2 جوان به گوش می رسید که در اتاق باز شد و مردی جا افتاده با هیبتی مذهبی به همراه 2 نفر دیگر وارد شدند و بی اعتنا به فرداد روبروی احسان ایستادند. فرداد نیمخیز شد و سلام داد. هر 3 نفر پاسخی ندادند. پشت سر آنها مادر احسان وارد شد و شیون کنان گفت: من از دست این پدر و پسر خسته شدم، دیگه نمیتونم ادامه بدم، یا منو ببرید یا این 2 نفر رو آدم کنید. مردی جا افتاده لگدی به احسان زد و گفت: آخه مردی که تو و بچه کونی های مثل تو چه گوهی میخورن؟ جلوی آقا قد قلم میکنین؟ احسان خجل از دوستش و ناتوان از پاسخ گفت: آقا جون، من دانشجو هستم، بچه نیستم، منو با لگد میزنین، این دوستم نباید میدید، شما که پدر بزرگ من هستید به من فحش میدید. فرداد اتاق را به آرامی ترک کرد و از خانه میخواست بیرون بیاید که دید پدر احسان از پله ها بالا میرود. صدای پدر احسان را شنید که گفت: حاج آقا، شما پدر بزرگ احسان هستی، دشمنش که نیستی. این 2 هم دایی بچه های من هستند. چرا آبروی پسر منو میبرید؟ این بچه نابغه است، دوستش هم همینطور. شما مداح اهل بیت هستی، باید بیشتر اخلاق و آبرو را رعایت کنی. مرد مذهبی شروع کرد به فحش دادن. پدر احسان را هل داد و از اتاق بیرون انداخت و فریاد میکشید: تخم سگ، فردا میری دادسرا، میگی از هیچ کس شکایت نداری، فهمیدی؟ فرداد وحشت زده راهی خانه خودشان شد. میراث پدران.
چند ماه بعد آسیه و فرداد به اتفاق برای تحصیل راهی فرانسه شده و خانه‌ای در اختیارشان قرار گرفت و تحصیلات عالیه با کیفیت شروع شد. کیفیت آموزشی عالی و اساتید فوق‌العاده که هر کدام صاحب نظر بودند، فرداد را هر روز راغب‌تر می‌کرد تا بهتر عمل کند. یکی از اساتید تکلیفی به فرداد داد و از او خواست در مورد امکان افزایش طول عمر انسان به هر شکل که می شود تحقیق نماید. فرداد کار را شروع کرد و ظرف 2 هفته پروژه تمام شد. قرار شد تحقیق فرداد در کلاس ارائه شود و بعد از نقد و بررسی پروژه تبدیل به مقاله گردد. فرداد راه‌های مختلف افزایش طول عمر را بررسی نمود. در بدو خواندن مقاله گفتند به این موضوع در کتاب انسان خداگونه یووال نوح هراری پرداخته شده است. بررسی فرداد در مورد راه‌های پیشنهادی افزایش طول عمر شامل احتمال سنجی بهترین راه بود. مقاله در کلاس خوانده شد. راه‌های افزایش طول عمر مانند ساخت کلونی اندام‌های بدن انسان که در صورت بیماری اندام‌ها جایگزین شوند و یا راه‌هایی برای افزایش طول عمر مانند امنیت در تصادفات، پایان جنگ‌ها، راهی برای درمان سرطان، جلوگیری از پیری و غیره یکی از راه‌های پیشنهادی ثبت و ضبط خاطرات زندگی انسان‌ها در تراشه‌های کامپیوتری بود که فرداد به این موضوع علاقه نشان داده بود. در زمان ارائه تکلیف در حضور دانشجویان و اساتید دانشگاه سوربن، فرداد تمام راه‌های حصول به دانلود خاطرات انسان در تراشه کامپیوتری را بیان کرد و حتی پیشنهاد داد که علاوه بر تراشه‌ها تمام خاطرات و اتفاقات در ابر کامپیوترها در ماهواره‌ها و نقاط دیگر هم کپی شوند. به این ترتیب انسان‌های نسل بعدی چند کپی در ماهواره و تراشه‌های کامپیوتری و ابر کامپیوترها خواهند داشت و بعد از مرگ هر انسان خاطرات و اندیشه‌های او در تراشه و یا فضا باقی خواهد بود. و اگر انسان موفق به ساخت انسان مصنوعی یا اندام‌های جایگزین شود، زیست انسان با توجه به شخصیت و خاطرات قبلی ادامه خواهد داشت. سؤالی که فرداد مطرح نمود برای بسیاری چالش بزرگی بود و آن اینکه انسان کپی شده همان انسان قبل از مرگ است یا کپی است یا انسان دیگری پدید آمده. تکلیف فرداد با نمره بالا پذیرفته شد و مطبوعات فرانسه نیز به جایگزینی انسان با هوش مصنوعی پرداختند و به این ترتیب مقاله انسان یا هوش مصنوعی مورد استقبال قرار گرفت و فعالیت‌های بعدی در مورد هوش مصنوعی و بقای بشر شروع شد. آرش از دور اخبار فعالیت‌های فرداد را پیگیری می‌نمود و او را جزو مفاخر ایران می‌دانست و هر کمکی که می‌توانست انجام می‌داد. ماریه هم گاهی به ایران می‌آمد و حالا رسما با آرش ازدواج کرده بود و از این پیمان راضی و خوشنود می‌نمود و گاهی با آرش به فرانسه می‌رفتند و سری به فرداد و مادرش می‌زدند. در همان ایام آرش به آسیه گفت در مورد طرح پدرش و نامه‌ای که نظامی ابراهیم محمدی به شاه نوشته با فرداد صحبت کند. رشته من جغرافیا است. در دانشگاه و بین اساتید موضوع را مطرح کردم. آنها طرح پدرم را رد کرده و گفتند موجب آسیب به محیط زیست به دلیل افزایش نمک و آلودگی آب می شود. اساتید شما ممکن است اشتباه کنند. نظرم این است که مطرح کنید ضمن اینکه قرارگاه خاتم متولی انتقال آب به 17 استان کشور از دریای عمان شده است، ما تحقیقات زیادی انجام دادیم.
و غالب پژوهشگران ما نظر بسیار مثبتی نسبت به طرح ایران رود دارند. آسیه موافقت نمود و بالاخره وقتی که ماریه و آرش هم حضور داشتند، آسیه نامه پدرش را آورد و به فرداد نشان داد و گفت بخوان. فرداد گفت قبلا این نامه را دیده بودم، اما چون اجازه نداشتم بخوانم کنجکاوی نکردم، ولی حالا با کمال میل میخوانم. هر خطی که میخواند در برگه‌ای جداگانه فرمول ریاضی یا متن انگلیسی آن را مینوشت. دست آخر با خوشحالی گفت پدر بزرگ درست فهمیدن، این فکر گنج است. 2 هفته دیگر تمام محاسبات و مسیرها و جزئیات کاری که باید انجام شود را به صورت مقاله در لوموند چاپ می کنم. بعد از چاپ مقاله ایرانی ها به حرکت در می آیند، چون اگر این کار به عنوان طرح باشد باید سالها منتظر پاسخ بمانیم. ابتدا ما مقاله را می نویسیم و موضوع را مطرح می کنیم، سپس آن را به ایران می فرستیم. آرش با تعجب پرسید خب روزنامه لوموند چه کار خواهد کرد؟ تایید کار در خارج از کشور جواز انجام اقدامات عملی در داخل کشور است و گمان می کنم اگر مقاله خارج از کشور چاپ شود زودتر به گوش مسئولین خواهد رسید. اما آرش، شما خودت میگویی چندین سال است این طرح را مطرح کردید ولی هنوز کاری انجام نشده. پس بهترین کار همین چاپ مقاله خارجی است. بله، من هم موافقم. چیزی از دست نمی دهیم. صدایمان به گوش مسئولین هم می رسد. فرداد با استادش مشورت کرد. ایران رود مورد استقبال قرار گرفت. پروژه به چند بخش تقسیم گردید. قرار شد اول طول رود را محاسبه کرده و ببینن از کجا شروع شده و به کجا ختم خواهد شد. و سپس ارتفاع زمین از نقطه شروع تا پایان، بعد از آن مسیر حرکت آب مورد بررسی قرار گیرد. آن زمین هایی که تفاوت سطح دارند را شناسایی و راهی برای مسطح کردن مسیر پیدا کنند. در میانه تحقیق فرداد متوجه شد جنبه‌های اقتصادی، اجتماعی، سیاسی، امنیتی و زیست محیطی از خود موضوع مهمترند و وقتی بررسی‌های دقیق‌تر انجام داد متوجه شد فرونشست زمین، خشکسالی و کویری بودن ایران نیاز به طرح جامع‌تری دارد. فرداد فکر کرد شوری آب دریا از اهمیت زیادی برخوردار است و نمیتوان بی تفاوت از کنارش گذشت. ریسک پروژه را بالا میبرد، پس باید فکری میکرد. بنابراین میبایست آب از چشمه نمک زدایی شود. به این ترتیب نه دریا و نه کویر هیچ کدام از نمک آب آسیب نمیدید. در پی تحقیقاتی که به عمل آورد با دستگاه‌های آب شیرین کن عظیم الجثه مواجه شد و طرحی را محاسبه نمود که آب توسط لوله‌های انتقال دهنده بسیار بزرگی در شیب زیاد از دهانه دریا به سمت کانالی سرازیر می شود. به این ترتیب که چندین توری یا صافی در ابتدای لوله کار گذاشته می شود. در آخر هم صافی سلولوزی برای جلوگیری از ورود نمک به لوله تعبیه می شود. لوله ها آب را سرازیر نموده و در کانالی به سمت شمال هدایت می کنند و در مسیری که نقشه آن را با رایانه ترسیم نمود حرکت می کند. مدل کار را به دقت بررسی نمود تا ریزترین جزئیات تحقیق شد. حجم آب، سرعت رود و حرکت آن را محاسبه کرد. با نقشه‌های توپوگرافی طراحی را توضیح داد. پروژه به این شکل انجام می شد که آب شیرین شده از کانالی به طول 91 کیلومتر به عمق 10 متری زیر زمین حرکت نموده با سرعت مشخص
از دشت جازموریان عبور نموده و در دشت کویر به طور طبیعی جمع می شد، چرا که این کویر با رشته کوه‌های احاطه شده منطقه‌ای کاسه مانند و عمیق می باشد و این کاسه پر می گردد. عمق دریاچه ساخته شده 533 متر و وسعت دریاچه 21,000 کیلومتر مربع می باشد. این دریاچه اول و دریاچه دوم به طول 35 کیلومتر تا کویر لوط، آن هم از زیر زمین تا کویر لوط حرکت می کند و کویر هم به عمق 865 متر و وسعت 76,000 کیلومتر مربع تبدیل به دریاچه می شود و دوباره کانال آب شیرین به طول 21 کیلومتر رو به دشت لوط در عمق 10 متری زیر زمین حرکت می کند و در دشت لوط هم به عمق بیش از 800 متر دریاچه سوم تشکیل می شود که به وسعت 85,000 کیلومتر مربع خواهد بود. این دریاچه ها برای تبخیر و تغییر اقلیم منطقه از کویری به سمت جنگلی پیش خواهند رفت. پرورش ماهی و کشاورزی و سایر مصارف صورت می گیرد و در کنار این رودخانه آب شور برای کشتیرانی و مصارف صنعتی احداث خواهد شد. یاد سؤال ریاضی مسابقات جهانی افتاد و طرحی را دوباره در دمای کویر بررسی نمود و متوجه شد میزان بارش به قدری زیاد خواهد بود که طی چند سال حتی میزان استفاده از آب شیرین کن نیز کاهش خواهد یافت. تشکیل دریاچه در مسیر کانال و هدایت ابرها برای بارش باران و هدایت آب به زیر زمین منجر می شود تا هم از فرونشست زمین جلوگیری شود و هم تغییر اقلیم کویر صورت گیرد. انقلابی در همه جنبه‌های جغرافیایی و اقتصادی و غیره اتفاق می افتد. نوشتن، تحقیق و چاپ مقاله چند ماه طول کشید و مقاله فرداد چاپ گردید. آسیه و فرداد درس خواندند، کار کردند و زندگی خوبی در اروپا داشتند. فرداد مدیر پروژه هوش مصنوعی شد، پروژه‌ای که هم در فرانسه و هم در انگلیس و امریکا شروع شده بود و مخفیانه تحقیقات دقیقی به عمل می آورد. هرچند پروژه به تازگی شروع شده بود، اما دستاوردهای زیادی داشت که از اطلاع مردم به دور بوده و هنوز هم بسیاری از دستاوردهای هوش مصنوعی پنهان است. همه کسانی که در پروژه مشغول بودند اعتقاد داشتند امکان و قابلیت رشد زیادی در حوزه هوش مصنوعی وجود دارد و ایده ها و کارهای مدیران جوان موجب پیشرفت کار خواهد شد. از طرفی گنج ایرانی یعنی ایران رود و دریاچه هایش مورد توجه بسیاری قرار گرفت و در ایمیلی که به فرداد رسید به او گفتند کار بسیار خوبی را پیشنهاد داده است، ولی متاسفانه حاکمیت به پروژه های هسته‌ای علاقه دارد. به این صورت ایران رود و محیط زیست و همه محاسن پروژه تحت تأثیر توانمندی هسته‌ای قرار گرفت. درود بر شما. رمان بابا آب خواست، نویسنده نریمان، به کوشش قاسم قرداغی، نشر آوای بوف، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. عفو آقا منو آزاد کرد. پس از طی چند سال از حبس موسی محمدی با عفو رهبری از زندان آزاد شد. در آن زمان خلع لباس روحانیت پیش از تحمل مجازات انجام نمی‌شد و برای خلع لباس جلسه دادگاه ویژه تشکیل و تصمیم گیری می‌شد.
بعد از عفو موسی به دادگاه ویژه روحانیت احضار گردید و قاضی شعبه از دوستان موسی بود. بعد از چند جلسه موسی با تعهد لباس روحانیت را نگه داشت و خلع لباس نگردید و همچنان به کلاس‌های درس خارج فقه و اصول رهبری تردد می‌کرد. موسی آزاد شد و هنوز لباس بر تن داشت، اما بیکار و بی‌اعتبار شده بود. زنهایش هر کدام در خانه جداگانه زندگی می‌کردند. شیخ تصمیم گرفت هر 3 زن را در یک خانه اسکان دهد و 2 خانه را بفروشد و کسب و کاری برای خودش راه بیندازد. اما موفق نشد هیچ کدام از آنها را از خانه اش بیرون کند. هر 3 تهدید کردند طلاق میگیرند و بی‌آبرویش میکنند. درگیری بالا گرفت و چون هر 3 زن هیچ رقابت و دشمنی با هم نداشتند و از یکدیگر حمایت میکردند، موسی ناکام ماند. 3 زن و 5 فرزندشان که در حال بزرگ شدن و قد کشیدن بودند موفق شدند موسی را بیرون کنند. همه احترام خاص و زیادی برای مطهره همسر اول موسی قائل بودند و همه او را مادر خود می دانستند. مدیر و رهبر تیم بود، زنی بسیار زیرک و توانمند، تا جایی که فرداد و آسیه را می شناخت و با آنها ارتباط گرفته بود. 2 زن دیگر زیر سایه او با رضایت کامل زندگی می کردند. مطهره خانم دکتر شده بود و هر چه می گفت همان بود و وقتی خانم دکتر موسی را از خانه بیرون کرد هیچ کدام اعتراض ننمودند و زور کسی هم به او نرسید و موسی از خانه هایش رانده شد. به سراغ خواهرش رفت و در خانه را بسته دید. بعد از پرسجو متوجه مهاجرت خواهر و خواهرزاده‌اش گردید. حسادت و نفرتی که از آنها داشت 2 چندان شد و در وجودش شعله‌های رنج و غم ناشی از حسادت و حسرت زبانه می‌کشید. چندین ماه خواب و خوراک نداشت. در زندان تحت درمان قرار داشت و مدتی دارو خورد. بعد از آن سرش را با کار و تحصیل مشغول نمود. در زندان زبان انگلیسی را به خوبی یاد گرفت و کتابی تحت عنوان رهبر جمهوری اسلامی و مدیریت جهانی با رویکرد استکبار ستیزی به زبان انگلیسی نوشت. همین کتاب کمک زیادی در عفو و نگهداری لباسش نمود. وقتی متوجه شد آسیه و فرداد در فرانسه ساکن شده و تحصیل می‌کنند، از شدت ناراحتی بیمار شد تا آستانه خودکشی پیش رفت. در اتاقی کوچک در خانه همسر سوم مانده و مورد بیمهری او هم قرار گرفته بود. تحمل شرایط برایش دشوار شده بود. نزد یکی از دوستانش رفت. این شخص شیخی بود که در ازدواج اول موسی هم تأثیر گذاشته بود. پدر مطهره را می شناخت و از مشکلات موسی تا حدودی خبر داشت. حرفهای دوستش را شنید و دست آخر به موسی گفت: مشکلات تو پیچیده و لاینحل است. اگر موافق باشی با هم نزد دعانویس برویم. ادامه داد: شخصی را می شناسم که حتی امور سحر و جادوی مربوط به سیاستمداران را نیز انجام می دهد. مردی که بسیار چیره دست است و مشکلات زیادی را از طریق سحر و جادو حل کرده است. در روز مقرر موسی دوش گرفت، لباس ملایی را شست و مرتبش کرد، پوشید و همراه دوستش نزد مردی میان سال با ریشی رنگ کرده و کت و شلوار گران قیمت که با پیراهن سفید و تمیز تکمیل شده بود رفتند. دعانویس موبایلی به کمر بسته بود. این اولین بار بود که موسی موبایل میدید. قبلا شنیده بود که موبایل آمده، اما تلفن همراه نداشت و بعد از زندان اولین بار بود که میدید. عباس قفاری را شناخت. سردرگم و کلافه گفت: تو با فریبا، سازمان منافقین و جاسوس‌های خارجی چه ارتباطی داری؟ شیطان با تو چه ارتباطی دارد؟
حکومت با تو چه ارتباطی دارد؟ همه جا هستی، همه کار میکنی. یادت هست با هم تریاک میکشیدیم؟ واقعا توی این مملکت چه خبره؟ چرا سحر و جادو اولویت سیاستمداران و مدیران شده؟ چرا هیچ کس یقه تو رو نمیگیره؟ عباس غفاری جلو رفت و دست شیخ را در دست گرفت و گفت بیا بنشینیم به یاد قدیم عشق کنیم. تریاک خوب دارم، مستقیم از افغانستان اومده، اصل هیچ ناخالصی نداره، یکی از مقامات برام آورده. در ضمن شیخ تون نرو، من دلسوز و خدمتگزار هستم، مشکل تو رو میدونم، ریشش در اروپاست اما درمانش اینجاست، یک مقدار هم توی اردبیل. شیخ تو گنجی دیده ای که اگر اون رو از بین غیر بیرون بکشیم هم پولدار میشی و هم درد و غمت کم میشه. در ادامه حرفهایش را اینگونه تکمیل کرد اگر مرا شریک گنج کنی قول میدهم علت غمت را به زندان بفرستم. هرچند بدی از تو است، اون زن و فرزندش خوبند و کمک بزرگی به این مرزبون میکنن و اینکه کمکت میکنم برای اینکه مثل تو فرزند شیطان و همقسم ابلیس هستم. موسی قسمت آخر حرفهای عباس غفاری را نشنید و با خود فکر کرد گنج و ثروت برای من و زندان و بدبختی برای فرداد و آسیه، از این چی بهتر میتونست باشه؟ بساط آماده شده بود و موسی به سرخی زغال چشم دوخته و گوشش به فیسفیس بافور بود و حبس نفس عباس غفاری لذت می برد و خودش هم استاد حبس نفس در سینه و بدون بیرون دادن آن بود و همانطور هم حرف می زد. نوبت موسی شد، 3 کام کشید، نفسش را حبس کرد و با همان وضعیت گفت از کدوم گنج حرف میزنی؟ من گنجی ندارم. از گنجی که در خانه پدرت وجود دارد، هرچند یک نفر مومیایی یا قیراندود شده مراقب اون طلاهاست و نفرین کرده هر کس دست به آن اموال بزنه عاقبتش رنج و بدبختی بشه. منو به اونجا میبری شر نیروی انتظامی حاضر رو با هم از بالای سر محل گنج کم میکنیم و محموله را بر میداریم و میاییم، تو میری دنبال کار خودت، من هم میرم پی عشق و حال، هرچی در آوردیم نصف نصف. من شریک دارم، از همه چیز خبر داره، اگه بفهمه که گنج رو از زیر خاک بیرون کشیدیم ما رو لو میده، اون رو هم حل میکنیم. چطوری؟ همه اسیر آز و طمع خودشونن. اگه چند قطعه کوچیک از سهم خودت بذاری یه گوشه‌ای و شریکت رو بفرستی دنبال اون، مشکلی نداره و خیالت راحت میشه. هر دو نشعه و سرخوش قول و قرار گذاشتن و فردا صبح موسی با عباس غفاری راهی اردبیل شدند. موسی در لحظه ورود اضطراب گرفت و خاطرات فراموش شدهش را به یاد آورد. تلاش کرد خود را نبازد. راهی مسیر خانه شدند و دیدند در خانه آنها پایگاه بسیج احداث شده و نامش را شهید قربان خلخالی رئیس سابق دادگاه انقلاب گذاشته‌اند. پیش خودش خندید و با تمسخر گفت شهید قربان خلخالی؟ به یاد فریبا افتاد و تجسم آن زن تار و پودش را سوزان. با عباس غفاری وارد پایگاه بسیج شدند. قبل از ورود به اتاق رئیس پایگاه غفاری وردی خواند و فوت کرد کف دست راست خودش و دستش را مشت نگه داشت تا لحظه آخر که می‌خواستند از اتاق بیرون بیایند. دستش همان وضعیت را داشت. مسئول بسیج با گشاده رویی از آن 2 نفر استقبال نمود. شیخ گفت اینجا خانه پدری من است. ما خودمان بسیج را دوست داریم و علاقمند به نهادهای انقلابی هستیم، اما خواهری دارم که همسر شهید است و در حال حاضر مشکلات مالی فراوانی دارد
و میخواستم که ملک پدری ما را تخلیه کنید تا او ساکن شود. حاج آقا، ما مشکلی نداریم و غصب هم نمی کنیم، اما سلسله مراتب هست. شما بروید از اداره اماکن سپاه منطقه نامه بیاورید، بنده شخصا تخلیه می کنم. اما قبل از آن باید مالکیت خود را در دادگاه یا اداره ثبت ثابت کنید. موسی عصبانی شد و میخواست پرخاش نماید که غفاری مانع شد و از جا بلند شد و دست شیخ را گرفت و با خود بیرون کشید و رفتند اداره ثبت و اسناد. مالکیت پدر موسی را در آوردند، اسنادی که قرار بوده به نام قربان بزنند، اما با مرگ او تغییر مالکیت داده نشد و به نام سرهنگ ابراهیم محمدی پدر آسیه و موسی باقی ماند. مسئول اداره ثبت گفت درخواستی از شهید قربان خلخالی وجود دارد که سند به نام ایشان بزنیم. البته قربان خلخالی رئیس دادگاه انقلاب بود، می توانست ملک را مصادره نماید. چرا خواست ملک به نام خودش بخورد معلوم نیست. عباس غفاری نگاهی انداخت و گفت چون می‌خواسته ملک را بفروشد، برای همین دنبال مصادره شخصی بوده، نه مصادره دولتی. خود من در جریان هستم. موسی به حرف غفاری شک کرد و متوجه شد که غفاری همه چیز را می‌داند. حال از کجا و چگونه برایش معلوم نبود و بحث دعانویسی و جادوگری هم پوششی برای کلاهبرداریش به نظر می رسید. کارهای اداری تحویل گرفتن خانه پدری موسی 2 روز طول کشید و خانه تخلیه شد و در اختیار موسی قرار گرفت. در لحظه تخلیه موسی پرسید که چرا این پایگاه به نام شهید قربان خلخالی گذاشته شده؟ از کجا می‌دانید شهید شده است؟ که مسئول بسیج پاسخ داد چون قربان را منافقین دزدیدند و به عراق بردند تا مزدورشان بشود، اما حاج قربان قبول نکرد و به شهادت دوستانی که در عراق بودند زیر شکنجه شهید شد. موسی پوزخندی زد و گفت شهدا خلخالی را بین خود جا نمی دهند و بعد سکوت کرد. مسئول بسیج از دوستان و آشنایان نعمت بود. موسی را به خوبی می شناخت اما به روی خود نمی آورد. برای همین در تهران به یکی از آشنایان موضوع را خبر داد و او هم به نعمت گفت که موسی با شخص دیگری برای تصاحب خانه آمدند. نعمت هم سریع خودش را به کویو رساند و در روزی که موسی و غفاری می‌خواستند از طریق تونل به سمت چاه رفته و در چاه را باز کنند، درب خانه را به صدا درآورد. غفاری و موسی اعتنا نکردند. نعمت دوباره در زد و به قدری به در کوفت تا آن 2 نفر مجبور شدند در را باز کنند. موسی با دیدن نعمت خشمگین شد و میخواست او را بزند که دید چندین نفر پشت سر او در حال تماشای صحنه هستند. چی میخوای؟ اینجا خونه ماست، هر چیزی هم داخلش هست برای ماست و اگه از اینجا نری مجبورم زنگ بزنم مأمورین بیاین و تو را جمع کنن. اون طلاها مال برادر من بود. اگه تو زنگ بزنی مأمورین جنازه قربان را هم پیدا میکنن و قاتلش تو و اون زن غریبه هستی. تازه چاه بیرون پایگاه مانده و در خونه چیزی نیست. شما باید برید شهرداری و دیوار خونه را تا سند ملک پیش ببرید و وقتی چاه را با دیوار محصور کردید اون وقت میتونید گنج رو بردارید. موسی در را بست و نگاهی به غفاری انداخت و انتظار راه حلی داشت. غفاری گفت اگر درست بگه و چاه بیرون خونه و زیر دیوار بیرونی باشه نیاز به کمک داریم. شر این مردک هم کم میشه و اگر نخواهیم شهرداری بریم باید از این طرف دیوار
به محوطه بیرون خونه تونل بزنیم. بنابراین چند نفر باید کمک کنند. کی بهتر از نعمت که از اهالی همین جاست؟ موسی دوباره شاخک‌هایش تکان خورد. از اینکه عباس غفاری نام نعمت را می‌دانست و خبر داشت نعمت بومی و از اهالی همین جاست. بنابراین مخالفت نمود و گفت بیا بریم. شرایط که بهتر شد برمیگردیم و کار نیمه تموم رو تموم می‌کنیم. غفاری مردد نگاهی انداخت و گفت بعداً اگر خودت آمدی و همه چیز رو برداشتی و من دست خالی موندم چی میشه؟ موسی پاسخ داد همون کسی که تمام اطلاعات زندگی من رو به تو داد تا تو خودت رو جادوگر جا بزنی و منو به اینجا بکشونی خبرت میکنه. تازه مگه تو جادوگر نیستی؟ پس وردی بخون و اینجا رو جادو کن که کسی نتونه گنجش رو بیرون بیاره. علاوه بر اینجا خونه پدر منه. تو چه کاره هستی؟ دو مرد خشمگین روبروی هم ایستاده و منتظر واکنش طرف مقابل بودند و هیچ کدام هم جرأت شروع درگیری رو نداشت. چند دقیقه گذشت و موسی در را باز کرد. نعمت داخل خانه شد و او خارج شد. بیرون از خانه شیخ کلنگی از بالای پشت بام کوتاه خانه همسایه برداشت و شروع کرد به کوبیدن بر در ورودی. در را شکست و به سمت انتهای کوچه راه افتاد و به مقر دیگری از بسیج رفت و فرمانده بسیج دوباره با موسی گرم و صمیمی برخورد کرد. موسی گفت چند نفر از نیروهای بسیج و 1 نفر میخواهم کمک کنند تا خانه را آماده کنم. شما برو خونه، چند نفر میفرستم، ضمناً مساله هم لازم دارید، میگم بیارن، بعد شما بیا و حساب کن. موسی دوباره به خانه بازگشت و دید نعمت و غفاری به خاطر نبود درب خانه و احتمال دیده شدن نتوانستند کاری صورت دهند. در خانه را می‌خواستند بند کنند و فعلا پوشش باشد که موسی سر رسید و عصبانی گفت بفرمایید بیرون، اینجا خانه ماست. و وقتی تعلل آن 2 نفر را دید فریاد کشید که بیرون. داد و بیداد شیخ کارساز شد. نعمت و غفاری با عجله از خانه خارج شدند. مصالح را کارگرها آوردند. چند مأمور شهرداری همزمان سر رسیدند و خطاب به شیخ اعلام شد حق ندارد بدون اجازه کاری در خانه انجام دهد. موسی گفت در را درست کنم و کف حیاط را بپوشانم. کار غیرقانونی انجام نمی دهم. همین هم شد. کف حیاط را به قطر 10 سانت سیمان ریختند و روی چاه را بتون کردند. شیخ چند روز ماند تا بتون سفت شد و 1 نفر را به عنوان نگهبان و سرایدار در خانه مستقر نمود و به تهران بازگشت. نعمت و غفاری هم دست خالی و شکست خورده کویو را ترک کرده به تهران بازگشتند. در اثنایی که موسی به تهران بازگشت، نعمت که خیالش راحت شده بود عباس غفاری را پیدا کرده با او به کویو رفتند و شبانه و مخفیانه هر چیزی که زیر خاک بود را بیرون کشیدند. از جنازه قیراندود قربان قسمت زانو به پایین به کف چاه چسبیده بود و قابلیت آن را نداشت که خارج شود. استخوان‌های ساق پاها تا کف پای قربان به سطح زیرین چاه چسبیده بود. با همان وضعیت رهایش کردند، اما بقیه جنازه را برداشتند. عباس غفاری گفت به جای مومیایی می‌فروشیم. شیخ به خانه بازگشت. بی خبر از غارت خانه‌اش منتظر فرصت مناسبی بود تا دوباره به کویو برود و گنج را بردارد. بالهای شکسته. بعد از رفتن فرداد به فرانسه، احسان در ایران ماند و درس می‌خواند. در ایام انتخابات سال 1384 شاهد فعالیت گروه‌های سیاسی بود و می‌دید که چگونه مسائل در روزنامه‌ها و تلویزیون مطرح می‌شوند.
در دوران دفاع از تز دکترای خود قرار داشت. یک شب ساعت 3:30 شب با صدای بگو مگوی پدر و مادرش از خواب بیدار شد و ناچار به حرفهای پدرش گوش داد. مرد می گفت: زن، بی آبرویی نکن. قرار بود من و تو پشت هم باشیم، زندگی بسازیم و زندگی کنیم. قرار نیست توی هر سختی من مقصر باشم و تو قربانی و بعد هم لجن بکشی به سر و صورتم. هر کاری تونستم کردم تا شما خوشبخت باشید. حالا به روزگار سخت افتادم. تو زن من شدی، نه زن پول. بیشتر از این اذیت نکن. ای بر پدر حاکم این مملکت لعنت که ظلم و پایه گذاشت. مادر در جواب شیون کنان گوشی تلفن خانه را برداشت و به پدرش زنگ زد. پشت تلفن گفت: بابا، من دیگه طاقت ندارم، نمیتونم. بدبختی و فلک زدگی این بی همه چیز رو دیگه نمیتونم تحمل کنم. دارم خفه میشم. یا این بی ارزه بیاد پیش شما بازار کار کنه یا من بیام خونه شما تا جدا بشیم. زن، خجالت بکش. بچه ما دکتر شده. من با این همه سابقه کارمندی راهم برم پادویی کنم؟ احسان چراغ اتاق طبقه بالا را روشن کرد. دیگر به جر و بحث آنها گوش نداد. مدتها بود میخواست چنین کاری را انجام دهد. امشب دیگر تحملش تمام شد و شروع به نوشتن کرد. سلام علیکم. هرچند دلم نمیخواهد به شما سلام دهم و شما را لایق سلام نمیدانم، اما به خودم احترام میگذارم و سلام میدهم. من نخبه ریاضی هستم. با شما بی سلام سخن میگویم و متاسفم بگویم 30 سال از نامه‌ای که نخبه‌ای در ارتش به شاه نوشت میگذرد و آن مرد بزرگ به شاهی که شما خائن میپنداشتید لقب دلسوز ایران دوست را داد. اما من به شما میگویم دشمن ایران و اسلام. بگذاریم. در روزگاری که انصار حزب الله و بسیج و لباس شخصی ها با حمایت نیروی انتظامی ما را از پشت بام دانشگاه تهران به پایین پرتاب می کردند، شما به عقلانیت و اندیشه ورزی پشت پا زدید. از جمله طرح بزرگ ایران رود را کنار گذاشتید و فریب لابی های آمریکایی را خوردید تا به ماراتون هسته‌ای بپیوندید و به بهانه دشمنی با آمریکا و اسرائیل سرمایه این کشور را نابود کردید. از قدرت کنار بروید و مدیریت کشور را به دست عقل جمعی بسپارید. به شما هشدار می‌دهم حتی بمانید و مانند سایر دیکتاتورها سرنگون نشوید، این کشور را تبدیل به خرابه خواهید کرد. خرابه‌ای که در آن مردمی ناامید و افسرده و بداخلاق فقط زنده خواهند بود. مردمی که اسیر نان شبشان میمانند. به شما هشدار می‌دهم که ماندنتان موجب نابودی باور و ایمان مردم به دین اسلام خواهد بود. چندی نخواهد گذشت که شما دیوانه خواهید شد و خون بیگناه همین مردم را بر خاک خواهید ریخت و نامتان به عنوان جلاد ایرانیان در تاریخ ثبت می شود و انتقام مرگ هزاران بیگناه را فرزندانتان و بازماندگانتان خواهند داد. چندین بار نوشته را خواند، آن را تا کرد و پیش خود نگه داشت. فردای آن روز قرار بود دانشجویان برای دیدار با رهبری بروند. فرداد هم ثبت نام کرد و به عنوان نخبه ریاضی با حضور او موافقت شد. همه دانشجویان به اتفاق بسیج دانشجویی با اتوبوس به بیت رهبری برده شدند. پس از کارهای امنیتی و گشتن همه حاضرین به حسینیه بیت راهنمایی شدند و پایین محل روی زمین نشستند. چند دقیقه بعد آقا از پشت پرده بیرون آمد و حاضرین از جا برخاسته و رو به جلو حرکت کردند. احسان با فشار خودش را به صف جلو رساند و جزو نفرات اول قرار گرفت.
شعار دادن شروع شد. چند دقیقه بعد همه در فضای به هم فشرده، گرم و بدبو از نفسهای متراکم به سخنان رهبر گوش می‌دادند که از لزوم شرکت در انتخابات می‌گفت. در این انتخابات به کاندیدای صالح و جوان و انقلابی و خدمتگزار رأی بدهید. احسان با پوزخند نگاهی به بغل دستی خود انداخت و گفت منظور آقا احمدی نژاد است. بسیجی حاضر هم در حالی که در پوست خود نمی گنجید گفت بله، کاندید مورد نظر آقا دکتر محمود احمدی نژاد است. سخنرانی تمام شد و حاضرین بلند شدند و دوباره شعار دادند که این همه لشکر آمده، به عشق رهبر آمده. احسان نامه خود را مچاله کرد و به سمت جایگاه پرتاب نمود و با فاصله کمی از کنار عمامه رهبر روی زمین افتاد. بلافاصله تیم حفاظت بیت احسان را گرفتند و دستبند و چشمبند زدند و از محوطه حسینیه بیت خارج نمودند. تحقیقات شروع شد. حسین ولایی بازجویی میکرد و چشمان احسان را بسته بودند. کتک مفصلی به احسان زدند به نحوی که توان ایستادن و نشستن و حتی خوابیدن نداشت. ساعتها در بازداشتگاه گریه کرد. پیش خودش قسم خورد انتقام تمامی ظلمی که در حقش شده را بگیرد. ولایی از فرداد و رابطه‌اش با آرش شفقیانی پرسید. احسان متوجه شد بازجو با او و زندگیش آشنایی دارد. دست آخر از سر لاعلاجی گریه کنان گفت اشتباه کردم، ببخشید، نفهمیدم چه میکنم. بررسی ها صورت گرفت. پرونده قضایی تکمیل شد و در نهایت احسان را به اتهام توهین و سوء قصد به رهبری به 3 سال حبس تعلیقی محکوم نمودند. قاضی به احسان گفت بیت آقا نامه داده در ایام انتخابات فعلا کاری با تو نداشته باشیم، اما مطمئن باش تلافی غلط زیادی که کردی سرت در میاریم. احسان مچاله شده از زندان آزاد شد. دانشگاه اجازه نداد تا ادامه تحصیل دهد و از پایان نامه دکترایش دفاع کند. از همه جا رانده و بلا تکلیف مانده بود. چه کند؟ چند روزی را در خانه خوابید تا دردهایش آرام بگیرند. گریه میکرد. جایی نداشت تا پناه ببرد. شبها نمیتوانست بخوابد و روزها نمیتوانست برخیزد. در اتاق بالا نشسته بود و فکر میکرد و در حال طراحی مدلی برای آموزش ریاضی بود و میخواست با این افکار خودش را آرام کند که صدای پایی از پله ها شنید. بعد صدای پدر را شنید که میگفت حاج آقا احترام شما واجب است، اما کاری به بچه من نداشته باش. دخالت شما زندگی ما را به گوه کشیده. حالا هم اگر مرهم درد احسان نیستی نمک زخم ما نپاش. بفرما بیرون. در اتاق باز شد و همزمان صدای ضربه‌ای به گوش احسان رسید. متوجه شد دایی بزرگش پدر را زده. احسان از جا بلند شد. میخواست قدمی پیش بگذارد که دایی کوچکش با هیکلی بزرگ و ورزشکاری احسان را مانند عقابی در چنگال خود گرفت و شروع به کوبیدنش نمود. پدر بزرگ هم چند ضربه محکم با کمربند بر پشت احسان زد. مادر که شاهد ماجرا بود هیچ نگفت. بعد هم پدر بزرگ فریاد کشید 30 سال مداح اهل بیت هستم. تمام قد مدافع آقا و حرم اهل بیت شدم. تو و امثال تو اگه بخوان جسارت کنن جرتون میدن. احسان زخمی و داغون روی کف اتاق افتاد تا پدر بزرگ و دایی‌هایش خانهشان را ترک کنند. پایین پله ها پدر زخمی و خونین و در بالا هم احسان در هم شکسته افتاده بودند. برادر کوچک هم گریه کنان خون دهان و بینی احسان را پاک میکرد. شب هنگام مایوس و خونین از خانه بیرون رفت و تا صبح قدم زد.
نزدیک های صبح بود که دید نزدیک خانه مسیح رسیده. آنها را دوست داشت. مانده بود چه کند که ناتوان و تکیده کنار خانه آنها نشست و به شبهای حلیم فکر کرد. چند خانه آن طرفتر ناگهان در باز شد. ایمان بیرون آمد. وقتی احسان را دید وحشت کرد. دوستش تکیده، گریان، خونین و بیپناه روی زمین نشسته بود. دلش سوخت، جلو رفت، دست او را گرفت و اصرار کرد به خانه بروند که احسان قبول نکرد. گفت چند دقیقه حرف بزنیم، داغونم. بله بیا حرف بزنیم، فقط اجازه بده زنگ بزنم بگم نمیام سر کار. به خانه بازگشت و چند دقیقه بعد بیرون آمد. شروع به قدم زدن کردن. احسان گریه می کرد و حرف می زد. میدونی خسته شدم. بیچاره پدرم بیگناه از کار بیکار شده. برادر کوچکم در به در شده. مادرم ناسازگاری میکنه و بیپول شدیم. از طرفی نمیتونم در مقابل ظلم ساکت بمونم. خواستم کاری کنم یا بمیرم یا تکلیف این زندگی معلوم بشه، اما منو گرفتن، کاری با هم کردن که از مردن بدتر بود. جرأت خودکشی ندارم. راه بیرون رفتن از این سیاه چاله رو هم بلد نیستم. ببین من خیلی باهوش نیستم، اما چیزی که میدونم اینه که مسئول حل مشکلات تو خود تو هستی. حتی اگر تو اونها رو درست نکرده باشی باز تو باید حلشون کنی. پس فقط راهش اینه که قوی باشی. یه پیشنهاد دارم انجامش بده. اگه نتیجه گرفتی که خب، اگه نگرفتی چیزی از دست ندادی. بیا با من روزی نیم ساعت دویدن رو تمرین کن. من 3 ماه تمرین میکنم. خیلی حالم خوب شده. توصیه میکنم 21 روز تمرین کن. اگه خوب نشدی هر چی خواستی به من بگو. احسان سردرگم و منگ سکوت کرد و نیم ساعت بعد از هم جدا شدند و قرار شد از همان روز تمرین کنند. بعد از ظهر در پارک رازی شروع به تمرین کردند. ایمان توضیح داد پارک رازی قبلا محله جمشید بوده، خرابش کردن و حالا پارک شده. مطمئنم حالت خوب میشه. 10 دقیقه بعد از شروع دویدن احسان استفراغ کرد و گوشهایش وزوز میکردن. سینه‌اش میسوخت اما از دویدن جان نماند و ادامه داد. عصبانیت و غم وجودش را فرا گرفت اما از دویدن باز نماند و دوید. این بار ناامیدی و یأس احاطه‌اش کرد. ایستاد و با خود گفت احمق شدم، چرا میدوم؟ ایمان فریاد کشید حالا که داری از پا میافتی بیشتر تلاش کن. اجازه نده ناامیدی شکستت بده. بدو. و شروع کرد به هل دادن احسان. او هم دوید. نیم ساعت بعد همه بدیها از وجودش رفته بودند. امید، نشاط و افکار خوب احاطه‌اش کردند. احسان متوجه جادوی ورزش شد و 3 ماه بعد از آن را هر روز ورزش کرد به نحوی که احساس قدرت و توانایی وجودش را گرفت و نامه‌ای برای فرداد نوشت و همه اتفاقات پیش آمده را توضیح داد. در آخر هم نوشت دوران اصلاحات تمام شد و فریبکاری 8 ساله نتیجه اش مردی با کاپشن بهاری که پوپولیست و یاوه‌گو است اختیار امور را در دست گرفته. متاسفانه فرصت سوزی بزرگی انجام شد. به این باور که ببینیم چه می شود به فردی که تشنه قدرت است فرصت دیکتاتوری داده شد. خوشباوری سیاستمداران و حیله‌گری فرصت طلبان منجر شد که رهبر با ابزار قرار دادن کتوله‌های سیاسی به چریدن خودش در قدرت ادامه دهد. سرخوردگی بزرگی در راه است. به قعر جهنم فرو خواهیم رفت. احسان 24 ساله با مدرک دکترایی که گرفته نشد در رشته ریاضیات و کاربردها از دانشگاه تهران بیرون آمد. در ایام دانشجویی تدریس میکرد. قدرت عجیبی از ورزش گرفته بود. امیدوار و توانمند گاهی مشاوره محاسبات میداد.
برنامه نویسی شبکه‌ای و برنامه ریزی انجام میداد و خرج خانه را تأمین میکرد. کنار پدر می نشست، دلداری میداد و ساعتها راجع به پرونده اختلاسی که حراست راه آهن برای پدر باز کرده بود حرف می زدند. ذبیح الله بیدار پدر احسان از راه آهن اخراج شده و روند رسیدگی به پروندهش طولانی شده بود. خرجی نداشتند. سخت می‌گذشت. ذبیح به اتهام اختلاس و تبانی در معاملات دولتی اخراج شده و دادسرا به اتهاماتش رسیدگی می‌کرد. حقوقش قطع شده، مبلغ ناچیزی به عنوان عائله‌مندی می‌گرفت. بیدار در اثبات بیگناهیش عاجز مانده و سردرگم و ناراحت در خانه می نشست و به در و دیوار خیره می شد. به احسان توضیح داد که دقت لازم در پرونده انجام نمی شود. انگار دنبال مقصر می گردند تا گاهی توی سرش بزنند. با محاسباتی که احسان انجام داد متوجه شد پدر درست میگوید. همین مطالب را نوشتند و به بازپرس پرونده دادند. بازپرس هم در گوشه پرونده نوشت در وقت مقرر مطالعه می شود. در کشمکش‌های هر روز پدر و مادر و خانواده مادری احسان مراقب برادر کوچکش بود که از بگو مگوی مدام آنها آسیب نبینند. معلوم نیست پولها رو برداشتی خرج کدوم آکله کردی یا دادی به خواهر و مادرت یا خرج اون برادر عملی عوضیت کردی. الان اینجا چنباتمه نشستی شدی آینه دق من و بچه ها. الکی میگی دزدی نکردی. انبار راهن و خالی کردی و فروختی و خوردی و دنبال جنده‌بازی بودی. اون از جوونیت پدر منو در آوردی. اینم از عاقبت به خیری. تو دلت برای هیچ کس نمی سوزه. الکی بچه های منو وسط نکش. اگه دلت بسوزه یه غذا به این تفلکی بچه بده که میره مدرسه گشنه میمونه. تا شب که احسان بیاد یا من بتونم که غذا درست کنم. کدوم خواستگار تو رو میخواست؟ پسر خالت بود؟ دیگه آقا جون برو دنبال زندگی. پاسوز من نشو. بس کنید بابا. پیر شدید. دست بردارید. یکم به خودتون بیاید. عقدهاتون ما رو خفه کرد. ذبیح الله ساکت گوشه‌ای می نشست و به دیوار یا گوشه فرش خیره می شد. در دلش می گفت حق من نیست این همه زخم زبان بشنوم. تحقیر میشم. حالا که بی پول و درمانده شدم هر روز از روز قبل بیشتر اذیت میشم. زن اما بالکن نبود و ادامه میداد مگه از تو چی خواستم؟ یه زندگی نرمال مثل همه. تو توانایی ساختن حداقل‌ها رو هم نداری. زن با شوهرش حرف نمیزد و به مردش اعتنا نمی‌کرد. غذا نمی‌پخت، خانه را تمیز نمی‌کرد. هر کس هر چیزی به دست می‌آورد در گوشه‌ای از خانه می‌خورد. ذبیح الله نگهبانی، رانندگی، دست فروشی، نظافت ساختمان، باربری و هر کاری که می‌توانست می‌کرد و پول می‌آورد، اما همچنان زن ناسازگار و طلبکار بود. پدر تحت فشار عصبی و روانی شدیدی قرار داشت. این ماجراها تا سال 1387 ادامه پیدا کرد و احسان از بیمهری مادر و کلافگی پدر خسته شد و چاره‌ای غیر از سربازی پیدا نکرد، هم برای پاسپورت گرفتن و هم برای فرار از فشار روانی وحشتناک موجود در خانه. ترک خانه را بهتر از هر چیزی یافت. احسان که به آموزشی اعزام شد، پرونده پدر به دادگاه ارسال شد. به اتهامات بیدار رسیدگی دقیق تری انجام دادند و معلوم شد بیگناه است. تمام محاسبات و نوشته های احسان ملاک عمل قرار گرفت. دادستان که آخوندی تازه کار و نابلد بود، حسابرسی، حسابداری، جمعداری و انبارگردانی را نمی‌فهمید. نتیجه رسیدگی را نپذیرفت و پرونده به دیوان عالی کشور ارسال گردید.
بیدار از بیمهری راه آهن و دادستان که بیگناهیش را قبول نکردند و بدتر از همه فشار روزافزون زنش، یک شب احساس وزوز شدیدی در گوشش نمود. سرگیجه و درد شدید در سر داشت. پیش همسرش رفت، با لکنت و جسته و گریخته گفت حالم خوب نیست. زن اعتنا نکرد. ذبیح الله روی زمین افتاد. همسرش بی تفاوت از کنارش رد شد. مرد تا صبح روی موزاییک حیاط کوچک خانه زمین ماند. صبح پسر کوچکشان پدر را دید و در حالی که مادر خوابیده بود به اورژانس زنگ زد. وقتی بالای سر مرد رسیدن، بدن پدر فلج شده و تکلم نداشت. مسئول اورژانس با تأسف گفت سکته مغزی کرده. اگر چند ساعت زودتر با خبر می شدید بدن مرد بیچاره فلج نمی شد. یک هفته پدر در بیمارستان بستری شد و به خانه منتقلش نمودند. محسن برادر کوچک احسان مدرسه را رها کرد و به پدرش رسیدگی میکرد. مادر اما به بهانه اینکه توان جابجا کردن شوهرش را ندارد به مقصد خانه پدرش ترک کرد و رفت. به احسان هم زنگ زد و گفت حالم از پدرت به هم میخوره، نمیتونم گوه و شاش مرتیکه رو تمیز کنم. زن وقتی میرفت ذبیح الله پشت سرش اشک میریخت و با نگاهش تمنا میکرد که زنش نرود. اوایل پاییز بود و سوز آرامی برگ درختان را مانند دل شکسته ذبیح میسوزاند. محسن هم اشک پدر را دید و ملتمسانه به مادر گفت نرو، و زن اما آتش دل مرد و پسر را ندید و رفت. 2 ماه بود که احسان به خدمت اعزام شده در حال اتمام مدت آموزشی بود که ناچار پدر را به کهریزک و مرکز نگهداری از بیماران لاعلاج بردند. 1 ماه آموزشی، چون خودش شبها در خانه نبود و محسن می ترسید او را به خانه پدر بزرگ فرستاد. فردای آن محسن به پادگان زنگ زد و گریه کنان گفت داداش، مامان میگه تازه از شر شما خلاص شده بودم که تو اومدی. بابا بزرگ میگه مگه من نون مفت دارم بدم تو بخوری، بیا منو ببر. احسان پیش فرمانده پادگان آموزشی رفت. خواهش کرد او را شبها رها کنند تا مراقب برادر کوچکش باشد. فرمانده از اختیارات خود استفاده کرد. هر شب ساعت 8 احسان از پادگان مرخص میشد تا به خانه برسد. دیر وقت میشد. محسن تنها و گرسنه میماند تا احسان برادر بزرگ به خانه برسد و غذا درست کند. احسان بی پول شده و کرایه ماشین و خرج خورد و خوراک هم نداشتند. گاهی ایمان یا شیما به او پول میدادند و میگفتند قرض است. احسان هر شب گریه میکرد تا 1 ماهی که از سخت‌ترین روزهای عمرش بود تمام شود. دنیا برایش تیره و تار شده بود. پادگان اجازه رفت و آمد در روز را نمیداد. احسان از ایمان خواهش کرد تا به پدرش در مرکز نگهداری بیماران لاعلاج سر بزند و اگر توانست حواسش به محسن هم باشد. در پایان مدت آموزشی احسان به صنایع دفاع برای ادامه خدمت معرفی شد. حفاظت وزارت دفاع به مسئولین محل خدمت احسان گفتند که سرباز احسان بیدار از معاندین نظام است. به رهبر نامه توهین‌آمیز نوشته، برای همین به اطلاعات دسترسی نداشته باشد. احسان را به عنوان نگهبان بالای برجک گذاشتند و دکتر احسان بیدار، نخبه ریاضی و دارنده جایزه جهانی المپیاد ریاضی، بالای برجک نگهبانی میداد. درود بر شما. رمان بابا آب خواست، نویسنده نریمان، به کوشش قاسم قرداغی، نشر آوای بوف، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com
ذبیح الله بیدار را در آسایشگاه کهریزک مقابل پله‌های ورودی روی ویلچر می نشاندند و مرد ناتوان از هر حرکتی چشم انتظار زنش توی حیاط سرد به ورودی آسایشگاه خیره می گردید. پرونده ذبیح الله در دیوان عالی کشور رسیدگی شد و دیوان عالی کشور رأی داد طرح پرونده اختلاس در دادگاه بدون حسابداری و حسابرسی فاقد وجاهت قانونی بوده و این در حالی است که آقای ذبیح الله بیدار مرتکب هیچ جرم نشده و حتی دستورالعمل‌های مربوط به محل خدمت را نیز رعایت کرده است. بنابراین نامبرده از کلیه اتهامات تبرئه شده و بیگناه است و رأی دادگاه بدوی صحیح بوده. پرونده جهت طی مراحل قانونی ارسال می‌گردد. همان روز احسان رأی دیوان را از دادگاه بدوی گرفت و مقداری پول از ایمان قرض کرد و دوان خود را به اتوبوس‌های مسیر کهریزک رساند تا پدر را ترخیص نموده به خانه بیاورد و مواظبش باشد. می‌دانست حقوق پدر برقرار می‌شود و حداقل کفاف هزینه درمان خودش را می‌دهد. پیش از رسیدن احسان به مرکز، مسئول بهزیستی با چهره ناراحت نزد پدر آمد و گفت متاسفانه همسرتان از شما شکایت کرده و مدعی شده توان تأمین هزینه‌های زندگی را نداری و دادگاه به علت عسر و حرج طلاق غیابی همسر شما را داده است. مرد بیچاره ناتوان از هر واکنشی بغض‌آلود نگاه می‌کرد. می‌خواست کاری کند یا حرفی بزند، اما فقط توانست سرش را تکان بدهد و صدای نامفهومی از خود خارج کند. مسئول بهزیستی کمی این پا آن پا کرد و دنبال کار خود رفت. ذبیح الله چشم به برگه‌های زرد درختان محوطه کهریزک دوخت. آهی کشید که همان آخرین نفسش بود. سرش به آرامی روی شانه خودش خم شد و مرد. احسان با رأی دادگاه از میان درختان پاییز زده در محوطه آسایشگاه می‌دوید. پدر را دم در ورودی روی ویلچر دید. سرعتش رو زیاد کرد و فریاد می‌کشید بابا بیگناهی تو تایید شد. همه گفتن بیگناهی، تموم شد، میبرمت خونه، باز با هم زندگی میکنیم. احسان اما دیر رسید. وقتی به پدر رسید هنوز میخندید. دست سرد و خشک پدر را گرفت و بوسید و تکانش داد. واکنشی ندید. شدیدتر تکان داد. واکنشی نبود. پدر چشم بر دور دست ها دوخته حسرت به دل در آغوش فرزند افتاد و احسان مرگ پدر را دید. جنازه ذبیح الله بیدار روی شانه احسان و محسن و آرش و ایمان به گورستان برده شد. قد محسن نمی رسید، اما گریه کنان دست دراز کرده بود تا گوشه تابوت پدر خالی نماند. وقتی احسان پایین رفت تا صورت مرده را باز کرده و تلقین برایش بخوانند، برگه بیگناهی رأی دادگاه را آرام زیر سر پدر گذاشت و گفت با شرف از دنیا رفتی. شرف تو بهترین پشتوانه برای ما خواهد بود. زن ذبیح، مادر احسان و محسن، برای تدفین شوهرش نیامد و احسان شنید مادرش دختر حاج عوض مدا با پسرخاله اش رفتند شمال تا بعد از عده عقد کنند و قصد دارند تا قبل از عقد بیشتر همدیگر را بشناسند. این کار مادر ضربه بزرگتری به احسان وارد کرد. فوت پدر داغ و خودخواهی مادر ننگ بود. تحمل نکرد. به پدر بزرگش زنگ زد.
آقا جون، شما هیئتدار و علمکش هستید. پسران شما که دایی‌های من میشوند هر کدام فرمانده پایگاه بسیج هستند و در محافل بزرگان و سیاستمداران تردد میکنید. حالا چه شده دامادتان را فراموش کردید و حتی برای تدفینش هم نیامدید؟ من و محسن نوه شما هستیم. چه شده که ما را هم آدم حساب نمی کنید؟ هر بار که به قول خودتون دست از پا خطا کردم اومدی و منو گرفتی زیر مشت و لگد. حالا که روز سخت ماست خبری ازتون نیست. پدر شما از راه آهن دزدی کرده بود. خودتو نامه به رهبر مملکت نوشتی و توهین کردی و به آقا حطاکی کردی. تو و پدرت لایق هیچ توجه و احترامی نیستی. پدر من دزد نبود. دیوان عالی کشور نوشته مرحوم ذبیح الله بیدار مرتکب هیچ جرمی نشده. متاسفانه حتی بعد از اثبات بیگناهی پدرم مردی که در دنیا نیست هم به او تهمت میزنی. اما در مورد نامه‌ای که من نوشتم باید بگویم اگر کارم غلط بوده من مجازات میشوم. به شما چه مربوط است؟ و اگر کار درستی کردم هم چرا سرزنش میکنی؟ متاسفانه هر قدر ادعای مذهبی بیشتر باشد آدم خطرناکتر می شود و به خودش اجازه می دهد با خطکش شکسته خودش دیگران را قضاوت کند. خطکش من شکسته نیست. عملکرد شما مشخص است. تو که تکلیفت مشخص است. در مورد محسن هم باید بگویم او را بیاور همینجا در حجره خودم کار کند و خرجش را در بیاورد. خنده‌دار حرف میزنی. محسن را بدم تا نوکر تو پسران وحشی تو بشه، تو مداحی کنی و انتظار داشته باشی محسن خودش رو بزنه و گریه کنه؟ نه، این خبرها نیست. تو هم کلات رو بالا بذار، دخترت هنوز عده داره، با نامحرم رفته شمال. میام اونجا پدرت رو از گور بیرون میکشم، میشاشم به هیکل دزدش. تو را هم میدم بری زندان و کونتو پاره کنن. دیگه ما با هم ارتباطی نداریم. نه تو پدر بزرگ منی، نه من و محسن نوه شما. یک بار دیگه هم به پدر من فوش بدی هرچی از دهنم بیاد بهت میگم، مرتی که بی غیرت. تماس را قطع کرد. دست محسن را گرفت و با سرهنگ آرش شفقیانی و ایمان به خانه خودشان رفتند. 2 ساعت بعد 2 برادر تنها در تک اتاق طبقه پایین نشسته و به یاد پدرشان گریه می کردن. محسن گفت داداش، مامان دید بابا حالش بد شد افتاد توی حیاط، بهش التماس کردم ببریمش بیمارستان اما توجه نکرد. از روش رد شد رفت توالت و برگشت اومد گرفت خوابید. بابا افتاده بود توی حیاط روی زمین. احسان دیوانه‌وار حق حق کنان اشک میریخت و به حرفای برادرش گوش میداد. چند روز بعد احسان به محل خدمت بازگشت. از قبل پروژه‌ای را آماده کرده بود. طراحی نرم افزاری را انجام داده بود که خطای انسانی در تصمیمات مدیریتی را پیشبینی و گوشزد میکرد. احسان در توجیه طرح نوشت این نرم افزار تمام قوانین، دستورالعملها، میزان بودجه هر سال، دستورات مدیران بالادستی را در خود دارد و وقتی مدیری بخواهد در حوزه مالی یا اداری تصمیمی بگیرد کافی است تصمیم خود را در قالب تعریف شده به نرم افزار ارائه دهد. اگر تصمیم مغایر با هر کدام از موارد بالا باشد، نرم افزار مغایرت تصمیم را با ذکر جزئیات اعلام می کند. 2 موضوع دیگر هم اعلام می شود. اول هزینه تصمیم چه مقدار است، دوم سابقه پیشنهاد یا تصمیم را هم اعلام می کند که آیا قبلا همین تصمیم یا موارد مشابهش مطرح شده و نتیجهش چه بوده.
ضمن اینکه هر تصمیم در سیستم ثبت شده و نتیجه و عواقب آن نیز مورد تحلیل قرار می‌گیرد. در واقع قبل از خدمت احسان نرم افزار را طراحی کرده بود و امیدوار بود بتواند با این دستاورد کسری خدمت بگیرد و قبل از اعزام هم در جلسه با مسئولان ارتش موافقت پذیرفته شدن طرح و کسری خدمت را گرفته بود که مسئولان حفاظت وزارت دفاع مانع کار شدند. اما قبل از فوت پدر احسان اصرار کرد و مجدداً طرح را بررسی نمودند و قرار شد در قبال واگذاری کامل طرح به وزارت دفاع و ارتش احسان کل خدمتش را کسری بگیرد. بعدها همین نرم افزار تبدیل به یکی از بزرگترین دستاوردهای هوش مصنوعی شد. گروهی از مدیران وزارت دفاع و ارتش در جلسه دفاع احسان بیدار شرکت کردند. او هم طرحش را توضیح داد و استقبال زیادی کردند. در جلسه دفاع امیر ارتش به احسان توجه ویژه نمود و گفت توانایی شما موجب برطرف شدن خطاهای محاسباتی و مدیریتی می شود. احسان خشمگین شد اما خودداری کرد و چیزی نگفت. دوست داشت بگوید ناتوانی دستگاه قضایی موجب مرگ پدرم شد. سرش را به زیر انداخت و سکوت نمود. یکی از اساتید حاضر از احسان خواست بیشتر توضیح دهد و چشمانداز طرحی که ارائه داده را نیز بیان کند. این طرح تمام قوانین، دستورالعمل‌ها، روش‌های عملی اجرا شده را در خود دارد. در واقع تمام متون مربوط به سازمان مربوط را می‌داند. بعد از اینکه نیاز به تصمیم گیری در سازمان مطرح می شود، مدیر باید ریسک تصمیم گیری را بپذیرد. مانند اینکه ارتش مردد است که یک قطعه مربوط به جنگ افزاری را بخرد یا درست کند. مدیران باید تصمیم بگیرند همین موضوع را وارد نرم افزار می کنید. این نرم افزار به شما کمک می کند و توضیح می دهد که کدام گزینه بهتر است و اگر جزئیات هم بخواهید توضیح نوشتاری ارائه می دهد. یا که این نرم افزار تصمیم مدیر را تحلیل می کند و اگر قانون یا دستوری در تصمیم گیری مقفول مانده باشد به مدیر اعلام نموده و میزان موفقیت تصمیم را هم با توجه به اهداف سازمان اعلام می کند. به نظرم در آینده بتوان این نرم افزار را در زندگی فردی، جامعه سیاسی و غیره نیز مورد بررسی قرار داد. چشمانداز وسیعی برای این نرم افزار قابل ذکر است. همه حاضرین با طرح موافقت نمودند. مسئولان امنیتی هم تصمیم گرفتند برای اینکه احسان در مجموعه نظامی نباشد با طرح موافقت کنند. با موافقت با نرم افزار ارائه شده خدمت سربازی احسان بخشیده شد و کارت پایان خدمت را گرفت. گسست تاریکی. احسان توانست کارت پایان خدمت را بگیرد و برای مهاجرت از ایران برنامه می‌ریخت که ایام انتخابات ریاست جمهوری فرا رسید و به کمپ انتخاباتی میرحسین موسوی دعوت شد. در شاخه جوانان این کمپ مسئول شبکه‌های اجتماعی گردید، در حالی که فقط فیسبوک فعالیت داشت. از کمپ احمدی نژاد هم دعوتنامه‌ای برای فرداد ارسال شد و بیان نمودند طرح ایران رود مورد توجه رئیس جمهور قرار گرفته و از فرداد خواهش نمودند به ایران بیاید و در مورد طرح توضیح دهد. فرداد موضوع را به مادرش گفت و مادر هم با بیمیلی پاسخ داد اگر بخواهند و موضوع جدی باشد می توانند بیایند اینجا یا اصلا ویدیو کنفرانس بگیرند. به نظرم رفتنت اشتباه است. حالا اگر می خواهی
بیشتر فکر کنی با عمو آرش هم مشورت کن. فرداد با آرش تماس گرفت و موضوع دعوتش را بیان نمود. آرش کمی فکر کرد و گفت فرداد جان، موضوع آبرسانی و محیط زیست در ایران جنبه تبلیغاتی و ژست انتخاباتی دارد. به نظرم توجهی نکن و صبر کن، بعد از انتخابات ببین چه می شود. بررسی کن ببین آیا می خواهند که بیایی یا نه. فرداد قانع شد و منتظر ماند تا انتخابات برگزار شود و بعد از انتخابات اوضاع را بررسی نماید تا طرحش را در کشور بیان کند. احسان مقاله‌ای نوشت و به روزنامه آفتاب یزد فرستاد. کارمند واحدی که حالا سردبیر روزنامه شده بود مقاله را چاپ کرد. فعالیت و شعارها و اشخاصی که در کمپ انتخاباتی بودند موجب تابش نور ضعیفی به دلهای جوانان گردیدند. انزجار مردم از دروغگویی رئیس جمهور وقت امیدی را ایجاد کرده تا تغییرات و اصلاحات با قدرت بیشتری پیگیری شود. وقت حضور مردم و صیانت از رأی آنهاست. کشور نیاز به تحول اساسی دارد و اگر قدرت یک دست شود و پاسخگو نباشد کشور به قهقرایی فلاکت فرو خواهد رفت. در تحقیقاتی که انجام دادیم و نظرسنجی‌های دقیقی که به عمل آوردیم اطمینان داریم حداقل 60% شرکت کنندگان به میرحسین موسوی رأی می‌دهند. احسان بی‌دریغ و با قدرت در گروه انتخاباتی کار می‌کرد تا اینکه شب مناظره بین احمدی نژاد و میرحسین احسان بیش از 200 صفحه مدارک علیه رئیس جمهور وقت جمع‌آوری کرده بود که به ستاد انتخاباتی بدهد تا در مناظره مورد بهره برداری قرار بگیرد. در ستاد موضوع مدارک جمع‌آوری شده را به چند نفر گفت و توضیح داد اگر مهندس موسوی به دروغ‌ها و وعده‌های رئیس جمهور وقت اشاره کند و مردم متوجه این شوند که هیچ کدام از وعده‌های داده شده عملیاتی نشده اند، ریزش رأی بزرگی پدید می آید. آن شب مدارک تحویل مشاورین میرحسین موسوی نشد. شب هنگام مأمورین از در و دیوار خانه به داخل ریختند و با بدترین وضعیت احسان را دستگیر کردند. تمام مدارک را هم با خود بردند. برادر احسان از ترس تا صبح در خانه به خود می‌لرزید. صبح اول وقت او را برای بازجویی بردند. در بدو ورود بازجو چند سیلی محکم به صورت احسان نواخت و گفت گوه زیادی میخوری پوفیوس، فکر کردی میرحسین موسوی رئیس جمهور میشه؟ نه بچه کونی، ما اجازه نمیدیم مملکت دست شماها بیفته. دفعه آخرت باشه که غلط زیادی میکنی. گم شو برو. دیگه توی کمپ فعالیت نکن وگرنه 3 سال حبس تعلیقی رو اجرا میکنیم و میچپونیمت زندان، به گوهخوره بیفتی. احسان میخواست حرفی بزند که مشت بازجو دماغش را شکست. همونجور خونی و آسیب دیده مرد جوان را از اتاق بیرون کردند و با چشم بسته به بازداشتگاه منتقل شد. در بازداشتگاه امنیتی همان شب حسین ولایی و مسئول بسیج دانشگاه تهران به همراه یکدیگر به احسان گفتند این انتخابات برنده‌ای ندارد، بلکه هر کس را رهبر بخواهد از صندوق رأی بیرون میکشیم. تو و امثال تو هم باید دهانتان را ببندی. احسان را تا صبح کتک زدند. 20 روز در انفرادی حبس شد و در تمام مدت نگران برادرش بود. در انفرادی غذا را از بین در به داخل می انداختند. در شب اول احسان با تنی خونین و رنجور افتاده بود. توان و اشتهای غذا خوردن نداشت. در باز شد و از بین پلک‌های خونین و صورت متورمش
چهره آشنایی را دید. نور امیدی در دلش تابید. نیم خیز شد و می‌خواست حرفی بزند که نگهبان داخل انفرادی غذا آورده بود چشمک ریزی زد. احسان با خود فکر کرد این ایمان بود یا خیال کردم اوست. خدا کند ایمان باشد. یادش آمد در آخرین ملاقات ایمان گفته بود درخواست استخدام در سازمان زندانها را داده است. نور امید بیشتر شد اما هنوز شک داشت. ایمان وقتی احسان را در آن وضعیت دید موضوع را به سردار آرش شفقیانی اطلاع داد و خواهش کرد محسن برادر کوچک احسان را به خانه آنها یا جای امنی ببرد تا وضعیت احسان مشخص شود. آرش گمان می‌کرد احمدی نژاد در دور اول خوب کار کرده و مردمی است. در کمپ او مشغول فعالیت بود. از برادر رئیس جمهور که مدتی هم با او همرزم جبهه بود خواهش کرد احسان را رها کنند. بعد از اتمام رأیگیری و پیروزی احمدی نژاد احسان از بازداشت آزاد شد و سریع به خانه بازگشت. روحی داغان و تنی له شده داشت. مدتی خوابید و وقتی از اخبار جراید متوجه تقلب و اعتراض مردم شد دیگر جرأت نداشت دخالت کند. نامه ای برای فرداد نوشت و توضیح داد که چه وضعیتی دارد و در ادامه نوشت راستی پروژه بزرگ و کارآمد کانال ایران رود را دیدم. طرح کامل و جامع است. از این دلسوزی و توانمندی تو لذت بردم. تبریک میگویم. کار خوبی کردی نیامدی و ابزار سوء استفاده نشدی. حتما در اولین فرصت از کشور خارج میشوم ولی فعلا نمیتوانم هیچ کاری انجام دهم. این گونه به نظر میرسد که در مدت کوتاهی کودتا شده همه را میگیرند. برای همین در نهایت شرمندگی از تو و تمام دوستانم و مردم ایران اعلام می کنم توان جنگیدن در داخل کشور را ندارم. در گوشه‌ای پنهان می شوم تا زمان مناسب. سبزها. زیبا و شیما طرفدار میرحسین موسوی بودند و در تمام برنامه‌ها و مراسم انتخاباتی شرکت داشتند. از اینکه سبزها رأی خواهند آورد مطمئن بودند. صبح که قرار شد نتیجه رأیگیری مشخص شود مادر و دختر مقابل تلویزیون نشسته و از شبکه 6 اخبار را دنبال می‌کردند. وقتی نتیجه رأیگیری را به نحو احمدی نژاد اعلام نمودند هر دو متعجب و ناراحت به هم خیره شدند. شیما از جا برخاست و گفت من میرم ببینم ستا چه خبر است. موقع رفتن ویولون را برداشت، سازش را کوک نمود، از خانه بیرون رفت. تقریباً ساعت 12 ظهر بود که بیانیه میرحسین موسوی خوانده شد که اشاره می‌کرد برنده انتخابات است و نتیجه اعلام شده را نمی‌پذیرد. خیال شیما راحت شد. در مسیر بازگشت به میدان انقلاب رفت. در حال تماشای کتاب فروشی ها بود که متوجه التهاب و شلوغی دانشگاه تهران شد. سر و صدا از داخل دانشگاه می آمد. شعار می دادند و دانشجویان یک صدا می گفتند یا حسین میر حسین. شعار تکرار می شد. تعدادی از بسیجیان مقابل دانشگاه سعی داشتند راه خروج دانشجویان را در داخل دانشگاه ببندند. آبرین متوجه درگیری داخل دانشگاه شدند و صدای شعارها از بیرون دانشگاه هم شنیده شد. شیما از ازدحام و درگیری ترسید و به سمت غرب میدان انقلاب فرار کرد. ضلع شمالی میدان را خلوت دید، به همان محل خلوت گریخت. به یکی از کوچه های خلوت‌تر پیچید. از ترس و فشار پیش آمده نفسش بند آمده بود.
ناخودآگاه چشمش به تابلوهای داخل کوچه صالحی افتاد. روی یکی نوشته بود مؤسسه آموزش موسیقی. فرصت را غنیمت شمرد و از پله‌ها بالا رفت تا هم از شلوغی و درگیری به دور باشد و هم سرکی به مؤسسه بکشد. طبقه اول مؤسسه چند اتاق داشت که 2 زن، یکی میان سال و خنده‌رو و دیگری جوان و بسیار زیبا نشسته بودند. مردی هم با موهای سفید و بلند که از پشت بسته بود. مرد سفید مو مقابل دختر جوان نشسته بود و در حال توضیح دادن نحوه اجرای نوت‌های موسیقی بر روی سازهای مختلف بود. و وقتی به اجرای ربع پرده روی ویولن رسید، شیما سازش را با همان توضیحات به صدا درآورد. هر سه به سمت صدا برگشتند. شیما لبخندی زد و جلو رفت و قطعه کوچکی از ساخته‌های خودش را نواخت. استاد از جا برخاست و تعظیم کوچکی کرد و گفت بسیار عالی نواختید خانم. شیما مقابل 3 نفر حاضر آنجا ایستاد و چند دقیقه نواخت. سپس ویولن را کنار گذاشت و شروع به خواندن ترانه‌ای نمود. صدای فوق‌العاده و رعایت تمام تکنیک‌های آوازی به همراه رعایت اصول تحریرهای ایرانی استاد را به وجد آورد. به شاگردش اشاره کرد سازش را بردارد و بنوازد. حالا 2 دختر جوان بدون اینکه همدیگر را بشناسند هارمونی زیبا و عالی خلق کرده بودند. همان دم استاد با تلفن همراهش شروع به ضبط و فیلمبرداری این صحنه بی‌نظیر نمود. در لحظه‌ای که شیما تلاش کرد بهترین تحریر و اجرایش را داشته باشد، نگاهش به چشمان دختر روبرویش افتاد. تمام بدن شیما یخ کرد. چشمان بی‌نظیر دختر زیبا و جوان حرفهای زیادی برای گفتن داشت. موهای سیاه و پوست صاف و لبخندی جاودانه جلوه‌ای بی‌نظیر به دختر میداد. در میان شعر این ترانه که مادر شیما سروده بود، بندی وجود داشت که میگفت افسوس که دوریم و وگرنه هرچه داشتیم به پایت میریختم. این بند را شیما خواند. بار دوم تحریر شیما به زیبایی اجرا شد. این بند را وقتی میخواند در چشمان زیبای دختر مقابلش نگاه کرد و خواند. این ترانه در نظر استاد بهترین اجرای جهان شد. دختر زیبای نوازنده لبخند شیرینی بر لب داشت و زمزمه کنان بند شیما را خواند. استاد تحمل نکرد، پشت پیانو نشست و شروع به نواختن ملودی های ترانه نمود. کمی بعد شیما اوج گرفت. همنوایی استاد و خواندن شیما فضایی دلنشین را فراهم نمود. مادر و دختر دقایقی بعد رقصی دلنشین را اجرا نمودند. استاد در بهشت برین نشسته بود و بهترین انسانها بهترین هنر را برایش خلق کرده بودند. چند دقیقه بعد صدای شعار دادن و درگیری بالا گرفت و زیبایی موسیقی را در خود پوشاند. مجبور شدند تا ساکت شوند و کنار پنجره رفتند تا ببینند چه خبر است. در ورودی مؤسسه باز بود. چند بسیجی با لباسهای شلخته و آشفته پله‌ها را بالا آمدند و به در کوبیدند. وحشت فضای اتاق را پر کرد. مادر دختر جلو رفت و به بقیه اشاره کرد عقب بمانند تا مشکلی پیش نیاید. در را باز کرد و مردی با ریش بلند و نامرتب و چهره‌ای خشن فریاد کشید: چه خبره؟ اینجا دانشجو هست؟ نه برادر، اینجا آموزشگاه موسیقیه. ما کاری به دانشجو و سیاست نداریم. من برادر امثال تو غرب زده خودفروش نیستم.
صبر کن، به همین زودی ها آموزشگاه موسیقی و سازهاتون توی سرتون خراب میکنین. مستقیم در چشمان زن نگاه میکرد و زن هم برای اینکه بسیجی را عصبانی نکند حرفی نزد و لبخند ملایمی زد و آرام در را بست و گوش تیز کرد تا صدای پای رفتن او را بشنود. کمی بعد دیگر خبری از هیاهو نبود. به فضای هنری و گرم داخل بازگشتند. شیما خودش را معرفی کرد. استاد از اینکه او در آموزشگاهشان مشغول شود ابراز خوشحالی نمود. رو به دختر حاضر نمود و گفت ایشان هم ندا هستند. شیما بلافاصله گفت بله، ندای آسمانی هم دارند. همه خندیدند و قرار شد 1 هفته با هم تمرین کنند و استاد هم با مسئول آموزشگاه صحبت کند تا شیما به کار گرفته شود و حقوقی هم برایش در نظر بگیرد. شیما شادمان و رقصان به خانه رسید و برای مادرش تعریف کرد که شاهکاری خلق نموده و ندای آسمانی هم از دختری بی‌نظیر شنیده. گفت با اینکه تازه کار بود اما چیزی در وجودش بود که به نظرم او را در ردیف بزرگان جهان قرار میداد. قرار شد زیبا هم همراه دخترش به آموزشگاه برود و او هم شانس خود را امتحان نماید. فردای آن روز رهبر جمهوری اسلامی از اردوکشی خیابانی گفت و پشت تریبون تهدید کرد اگر معترضان دوباره به خیابان بیایند برخورد خواهد شد. فردای آن روز در تهران میلیون‌ها نفر همراه میرحسین موسوی به خیابان آمدند و جمعیت از آزادی تا فردوسی موج میزد. شیما و زیبا هم حضور داشتند و ساعتی از این همبستگی و حضور لذت بردند و شیما گفت امیدوارم این بار بتوانیم دیکتاتور را ادب کنیم تا دست از لجاجت و خودسری بردارد. مجددا رهبر انقلاب اسلامی سخنرانی نمود و این بار گریه کرد و گفت تن علیلی دارم و آبرویی که حاضرم فدای انقلاب کنم و ملتمسانه و گریان خواست که اعتراضات را تمام کنند. شیما به نشانه پیروزی در خانه رقصید و خوشحالی کرد. همان دم تلفن زنگ زد. از آموزشگاه بود. استاد از شیما و زیبا خواست فردا به آموزشگاه بروند تا قرارداد را امضا کنند و مشغول به کار شوند. این خبر هم هر دو زن را بیشتر به وجد آورد. در مدت کوتاه آشنایی شیما با دختر زیبای آموزشگاه احساس عجیبی در دل نسبت به او داشت. به قدری آن دختر را دوست داشت که برایش نگران میشد. فردای آن روز 5 نفری نشستند و قطعه ملی را نواختند و شیما و زیبا به نوبت خواندند. لذتی بی‌نظیر نصیبشان شد. خیابانها هنوز شاهد اعتراضات بود. پس از پایان تمرین با احتیاط از آموزشگاه خارج شدند و 2 نفر از کنار دیوار راه افتادند تا از شلوغی و درگیری فاصله بگیرند. شیما همراه ندا شاد و خندان راجع به موسیقی صحبت می کردند و همقد بودند. زیبا هم با مادر ندا راه می رفت که دسته ای از موتورسواران بسیجی را دیدند. زیبا شمس سردسته موتوری‌ها یعنی موسی محمدی برادر آسیه را شناخت که چهره خشن داشت و فریاد کشان در پی دانشجویان می کرد و هر کدام را به نوعی کتک می زد. خنده های شاد 2 دختر جوان بسیار چشمگیر و جذاب به نظر می رسید. همه توجهشان جلب شده بود. اطراف خیابان شلوغ بود. عده‌ای شعار می دادند و بسیجی ها و لباس شخصی ها هم حمله می کردند تا معترضان را پراکنده کنند. شعارها متوجه انتخابات و شخص رئیس جمهور بود. می گفتند خس و خاشاک تویی، دشمن این خاک تویی. ناگهان یکی از میان حاضرین فریاد کشید مرگ بر دیکتاتور. توجه ها جلب شد.
موسی دنبال صدا گشت تا دستگیرش کند. دو دختر همچنان دور از تظاهرات و معترضین شاد و خندان می رفتند. مادرانشان هم در پی آنها راه می رفتند. زیبا گفت آرزوی هر پدر و مادری خوشبختی بچشه. نگران بودند که مبادا درگیری به مسیری که آنها می رفتند بکشد. برای همین تلاش داشتند هیچ مداخله‌ای نکنند. با این حال شادی و خنده فضا را پر کرده بود. شیطان تحمل زیبایی و شادی را ندارد، همینطور زشتی تحمل زندگی را ندارد. ناگهان گلوله از کلت کمری بسیجی به سمت دو دختر شلیک شد. گلوله از کنار صورت شیما گذشت و ندا را نقش بر زمین نمود. لحظه‌ای به اندازه چشم بر هم زدن طول کشید که ندای خدا روی زمین برای ماندن تلاش کرد. چشم از شیما بر نمی داشت و در نگاهش تمنای کمک بود و می گفت می خواهم آواز بخوانم و شاد باشم، وقت مردنم نیست. شیما متعجب و ترسیده به عقب نگاه کرد تا مادرش را ببیند. بلا تکلیف و مستعسل در میان خیابان دنبال تیرانداز میگشت که تعدادی از جوانان معترض بسیجی تیرانداز را از موتور پایین کشیدند. زد و خورد شد. شیما سر به آسمان بلند کرد، دید تعدادی از فرشتگان اشک میریزند. در آن خرداد در تهران باران بارید. خدا هم میگریست. ناگهان شیما و زیبا به خودشان آمدند. متوجه شدند چه شده است. زیبا بدن متناسب و پاک ندا را کف خیابان دید. تلاش استاد موسیقی را که در پی آنها آمده بود تا مراقبشان باشد را مضطربانه شاهد بود. مرد جوانی در میان جمعیت خود را به ندا رساند. تلاش داشت مانع خونریزی بشود، اما انگار خون بند نمی آمد. نگاه متعجب و پرحسرت دختر مصدوم زیبا را دیوانه کرد. به وسط خیابان پرید و مانند پلنگی خشمگین یقه شیخ موسی محمدی را که هنوز مردم را میزد گرفت و از روی موتور به زمین کوبید. دقایقی بعد مصدوم را همراه مادرش به سمت بیمارستان فرستادند. مردم عصبانی شدند. عده‌ای ضارب را دستگیر کرده بودند. اسلحه و کارت شناسایی تیرانداز هم در دستان جوانان معترض دست به دست میشد. درگیری شیخ موسی و زیبا گوشه دیگر از خیابان ادامه داشت. زیبا با قدرت موسی را کوفته بود تا اینکه چند بسیجی به کمک شیخ شتافتند. در نهایت شیما و مادرش به خاطر حمله به لباس شخصی ها دستگیر شده بودند. تحقیقات شروع شد. زیبا از اینکه موسی را زده پشیمان نبود و توضیح داد که شیما هیچ دخالتی نداشته. آنها فقط برای شرکت در کلاس موسیقی رفته بودند و همه چیز ناگهانی و اتفاقی پیش آمده. شیما و زیبا را جداگانه برای تحقیق بردند. حسین ولایی بازجویی میکرد. چشم هر دو را بستند و متهمان را مقابل بازجو روی زمین نشاندند. حسین که خواهر فیروز چشمابی و همسر شهید شاپور شاهسوند را مقابل خود میدید، دست بسته از شادی در پوست نمی گنجید. چه بهتر از این میتوانست باشد. همه روزهایی که تحقیر شده و فحش شنیده بود را به یاد آورد. همین زن باعث شده بود سپاه به او تذکر بدهد. جنده بی ارزش، خبر داری دختری که بهش شلیک کردی مرده؟ شما او را کشتید، تو و دختر کثیفت. آدم می‌کشید تا جمهوری اسلامی را بدنام کنید. درست صحبت کن. من همسر شهید شاپور شاهسوند هستم. دخترم دختر شهید است. ما نه آدم کشی می کنیم نه دنبال بدنام کردن حکومت هستیم.
ما رفته بودیم کلاس موسیقی که لباس شخصی های شما حمله کردند و دختر بیچاره را با تیر زدند. بین فرماندهان لباس شخصی موسی محمدی هم حضور داشت. او را می شناسم. چه کثافتی است. من هم او را از موتور پایین کشیدم. لاشی کثافت. شاپور شاه سوند شهید نیست. او مزدور شاه بود. شما هم ساواکی و طرفدار شاه هستید. باید اموالتان را بگیریم، خودتان را هم دار بزنیم. اصلاحت رو هم پیدا کردیم. زیبا تون صدا و نحوه حرف زدن حسین را شناخت. خواست حرفی بزند که تردید کرد. شاید حسین قوچ نباشد. ولی با خود گفت اگر هم حسین نباشد به او فحش می دهم و می گویم همه شما مثل هم هستید. پدر من زن خرابی رو که عقل درستی نداشت به خانه آورد. بچهش حرامزاده بود. اون رو به شوهرم و برادرم حسودی می کرد که بعداً خواست حرامزادگی خودش رو با کشتن مادرش از بین ببره. نشد. همون حرامزاده رئیس شماست. اسمش حسین قوچ. فامیلی نداشت، شناسنامه هم نداشت، اما حالا شده حسین ولایی. خنده‌دار نیست؟ بعد شما به من میگی جنده؟ جندگی به خودفروشی امثال حسین قوچ شرف داره. مشت محکم حسین ولایی شکم زیبا را هدف قرار داد و زن در جا از شدت درد بیهوش شد. شیما هم کتک خورد. حالش خراب شد و به بیمارستان منتقل گردید. به او هم گفتند قاتل و ضارب نداست. روده و پرده دیافراگم شکم زیبا به شدت آسیب دید و نیاز به جراحی پیدا کرد. صورت و فک شیما هم آسیب دید. موسی در ایام اعتراضات سال 88 به شدت فعال شد. جمع کردن آدم‌های بیسواد و سطحی که نیروی جدی سرکوب بودند بر عهده موسی قرار گرفت. هر کس را می‌توانست می‌زد و اگر امکان داشت جوانان را با اسلحه یا چاقو در خیابان می‌کشت. فیلم‌ها و گزارشات کارهای موسی به مقامات امنیتی رسید و وجهه از دست رفته را دوباره برایش بازگرداند. عباس غفاری در ستاد احمدی نژاد فعال بود و برای هر کار و اقدامی که قرار بود انجام شود دعا و ورد مخصوصی داشت. سیاستمداران و قدرتمندان کشور اقبال خاصی به جادوگر نشان می‌دادند. درود بر شما. رمان بابا آب خواست. نویسنده نریمان. به کوشش قاسم قرداغی. نشر آوای بوف. گویش سیما. تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. گوش شنوایی نبود. از سپاه به آرش مأموریت داده شد تا او هم از مخالفان و معترضین بازجویی کند. در میان دستگیر شده ها نام زیبا شمس و شیما شاهسوند نظرش را جلب کرد. قرار بود دور دوم بازجویی را او انجام دهد. تصمیم گرفت از آن دو نفر بازجویی کند. اتفاقاً اول از زیبا تحقیق را شروع کرد. وقتی چشم بسته و با حالی وخیم زیبا را آوردند، آرش از جا برخاست و چشم زیبا را باز کرد و کمی آب برای زن ریخت و کمک کرد تا بنشیند. زیبا به بازجویی خود نگاه نمی کرد. گمان می کرد نقش پلیس خوب را بازی می کند و پلیس بد هم لابد حسین قوچ است. لحظه ای اما نگاهی به قد کشیده و موها و صورت زیبای آرش انداخت و یکه خورد. تو برادر من بودی. بعد از فیروز تو برام همه چیز بودی. حالا روبروی من نشستی و میخوای منو به جرم نکرده محکوم کنی؟
خواهر، من اینجا هستم تا بیگناهی تو و دخترت رو ثابت کنم. نگران نباش. گزارش آرش هم کارساز نبود. مادر و دختر به زندان فرستاده شدند تا در دادگاه تعیین تکلیف شوند. آرش نزد تعدادی از مقامات امنیتی رفت و توضیح داد که این 2 نفر هیچ تقصیری ندارند، اما گوش شنوایی نبود و تلاش آرش بی نتیجه ماند. نزد فرمانده سپاه رفت و تهدید به استعفا نمود که در پاسخ شنید این پرونده فرامرزی شده، آبروی نظام در خطر است. فرمانده در عوض پیشنهاد داد آرش به بازداشتگاه کهریزک برود و از موضوع شکایت خانواده‌های بازداشت شدگان تحقیق نماید. 1 هفته بعد آرش در تحقیقاتش نوشت: مقامات قضایی خودسرانه و بی‌توجه به شرایط بازداشتگاه کهریزک تعداد زیادی از جوانان معترض را که غالب آنها فاقد هر گونه سابقه و به عنوان دانشجو مشغول تحصیل بودند را در وضعیت بغرنجی قرار داده. به نظر این جانب مسئول مرگ و آسیب‌های وارده فرمانده پلیس و مقامات دادسرا هستند. در نقل قولی یکی از مأمورین شکنجهگر آمده: فرمانده پلیس خودش همراه چندین نفر به محل بازداشت جوانان وارد شده و مستقیما جوانان بیگناه را مورد ضرب و شتم قرار داده. موسی سرگرم ضرب و شتم و کشتن و پرونده سازی برای مخالفان رئیس جمهور احمدی نژاد بود و از طرفی جرأت هم نداشت به شهرشان بازگردد و سراغ طلاها را بگیرد. گمان هم نمی کرد عباس قفاری و نعمت گنج را به تاراج برده باشند. منتظر فرصتی بود تا برود و طلاها را بردارد. بعد از خاتمه اعتراضات و نهفته شدن انتقادات مردم به حاکمیت، موسی هم پاداش خود را دریافت نمود. مدتی در شهرداری و مدتی در باشگاه‌های بزرگ مختلف فوتبال و چندی هم در بیمارستان‌های پایتخت پیشنماز شد تا اینکه توسط یکی از دوستانش به مسئول عقیدتی سیاسی ناجا معرفی گردید. در آنجا مسئولیت گرفت. همچنان به کلاس‌های درس خارج فقه و اصول رهبر رفت و آمد داشت. آبدزدک. ریاست جمهوری که شائبه تقلب در آن بود با شعارها و وعده‌های نشدنی شروع شد. از جمله به فرداد هم پیام دادند که برای مقابله با بحران آب به ایران سفر کند. فرداد پاسخ داد: در ایام انتخابات هم از من خواستید که بیایم، ولی به دلیل شرایط انتخاباتی نیامدم. اما این بار اگر دعوت رسمی از دولت فرانسه کنید، چون مقیم اینجا هستم می آیم. ضمن اینکه اختیارات تام هم می خواهم تا بحران کم آبی کشور را حل کنم. در پاسخ پیام رسید که با شرطهای او موافقت شده است. علیرغم مخالفت آسیه، فرداد آماده سفر شد. آسیه گفت: من درس دارم، نمی آیم، ایران امن نیست. مادر من، تو که ایرانی هستی چرا این حرف رو میزنی؟ اشتباه میکنی، مشکلی پیش نمیاد. اصرار بیفایده بود و برای 2مین بار مادر و پسر از هم جدا شدند. موسی که شنید فرداد میخواهد به ایران بیاید خوشش نیامد. وقتی شنید آمدن فرداد با اجازه دولت فرانسه انجام شده و فرداد اختیارات تام خواسته، بیشتر بدش آمد. اما بر این که ظاهر را حفظ کند، اجازه خواست میزبان فرداد باشد و او را به خانه خودش ببرد و اعلام نمود فرداد خواهرزاده اوست. چند روزی از پایان اعتراضات می‌گذشت که فرداد در فرودگاه از هواپیما پیاده شد. ماشین نهاد ریاست جمهوری او را با تشریفات به نهاد برد. بلافاصله جلسه‌ای با حضور معاونان وزیر نیرو،
کشور، صنعت و غیره تشکیل شد. آقایان، من طرحی را آماده کردم که میتواند ایران را از خشکسالی نجات داده و به فرونشست زمین پایان دهد و منافع بیشمار اقتصادی و اجتماعی به همراه خواهد داشت. در وهله اول باید توضیح دهم 2 یا 3 دریاچه بزرگ آبشیرین می‌سازم و یک رودخانه بزرگ آبشور هم برای مصارف صنعتی و حمل و نقل و سیراب کردن دریاچه‌های در حال خشک شدن. هزینه طرح از طریق فروش اوراق مزایده و جذب سرمایه‌گذاری خارجی و پیش اجاره دادن مسیر رودخانه تأمین می شود و در مرحله بعد جنگلکاری و احیاء خاک بیابان‌های ایران در دستور کار قرار خواهد گرفت. فرداد وقتی توضیح میداد در چشمان شنوندگانش نگاه میکرد و هیچ تحسین و ذوق زدگی را نمیدید. پس از پایان توضیحاتش اشاره کرد و خواست تا سؤالی اگر هست پرسیده شود و اگر ابهام وجود دارد بپرسند. آقای دکتر فخار، شما اطلاعات کشور را به بیگانگان از جمله اسرائیلی ها داده اید؟ این حرف پتکی بر سر فرداد بود. خشمگین گفت شما از کجا حرف میزنید؟ اصلا فهمیدید چه گفتم؟ نگاهی به مرد انداخت و متوجه تعجب او شد. کسی که سؤال را پرسیده بود از قوه قضاییه آمده و نماینده است. چه پاسخی به شما بدهم که در خور فهم و شعور شما باشد؟ با خودتان چی فکر کردید؟ گمان می کنید کسی از اطلاعات کشور مطلع نیست؟ دعوا بالا گرفت. با وساطت حاضرین همه ساکت شدند و جلسه پایان یافت. نماینده موقع رفتن رو به فرداد کرد و گفت فردا با حکم جلب می آید. فرداد خیالش راحت بود و برخورد شخص مذکور را از روی حسادت و نفهمی می پنداشت. از طرفی موسی از اتفاقات جلسه خبر نداشت. به خانم دکتر زن اولش گفته بود میهمان دارد و میخواهد فرداد را به خانه بیاورد. برای همین بیرون نهاد ریاست جمهوری به انتظار نشسته و میخواست فرداد را به خانه ببرد، هرچند از او و مادرش متنفر بود. جلسه تمام شد و فرداد بیرون آمد که داییش با تلفن همراهش تماس گرفت و خبر داد بیرون منتظرش است. سلام دایی جان، خیلی منتظرت بودم، خوشحال شدم دیدمت. اجازه گرفتم به خونه ما بیای. میزبانت من هستم عزیزم، مادرت چطوره؟ فرداد از دیدن داییش جا خورد. میدانست موسی از او و مادرش دل خوشی ندارد، اما وقتی مأمور تشریفات اعلام کرد میزبانی موسی با هماهنگی صورت گرفته، چاره‌ای غیر از همراهی با موسی ندید. احوال پرسی را با چند کلمه به جا آورد. در فکر بود که برای جلسه فردا مطالب کاربردی بگوید. با موسی حرف نمیزد. شیخ در حال خودخوری بود. با خودش میگفت این طول سگ ولد زنا اصلا با من حرف نمیزنه و محل نمیده. چه اشتباهی کردم گفتم بیاد خونمون. به خانه که رسیدند پذیرایی گرم و برخورد همراه با احترام مطهره به مذاق فرداد خوش آمد. نشستند و از هر دری سخن گفتند. در میانه صحبت دختر بلندقد خوش اندام با موهایی که از پشت سر و زیر روسری معلوم بود چای آورد. فرداد با دهان باز به پری روی از راه رسیده نگاه کرد. نه در اروپا و نه در آمریکا و نه در هیچ جای دیگری دختری به این زیبایی و خواستنی ندیده بود. زیبایی مریم دختر موسی شبیه آسیه عمه‌اش بود. بلندی قد و کشیدگیش هم به مادر خودش شبیه بود. هوش و فراست هم به پدر بزرگشان میمانست.
فرداد در همان نگاه اول تلخی برخورد جلسه دولت را فراموش کرد و چشم از مریم بر نمی داشت. خانم دکتر متوجه نگاه‌های شیرین و قشنگ دو جوان شد. مریم حدود 10 سال از فرداد کوچکتر بود و تازه در دانشگاه قبول شده بسیار باهوش و کاردان بود. مادر از اینکه نظر دخترش به فرداد جلب شده راضی و خوشحال به نظر می رسید. از اینکه فرداد مبهوت مریم شده بیشتر خوشحال شد. در میان حرف زدن فرداد ذوق زده اتفاقات جلسه را تعریف کرد و گفت متاسفانه توی این مملکت آدم‌هایی در رأس کار هستند که هیچ فهم درستی از مسائل ندارن. مردک تازه منو تهدید کرد فردا با حکم جلب میام. موسی با شنیدن ماجرا و حکم جلب وحشت کرد. از جا برخاست، هراسان از خانه بیرون رفت. ترسیده بود. مطهره از وحشت شوهرش جا خورد. از تعجب و ترس پدر و مادر مریم فهمید اتفاقی افتاده. خانم جان دنبال موسی رفت و او را در حالی که در حیاط قدم میزد و با خود سخن میگفت یافت. جلو رفت و گفت چی شده؟ چرا ترسیدی؟ برو همین الان اون ولد زنای حرومزاده رو بیرون کن وگرنه اینجا رو روی سرتون خراب میکنم. دیوونه شدی؟ اون تنها فامیل توه، با 1000 جور تعهد آوردیش خونه، چرا هوچیگری میکنی؟ فردا اون کثافت دستگیر میشه. راه افتاد که فرداد را بیرون کند. خشمگین و مصمم به سمت در رفت. خانم دکتر کمی فکر کرد، موسی را از پشت گرفت به سمت خود کشید و مشت محکمی به صورت شوهرش کوبید. میدانست موسی را باید آرام نمود و اگر زود سرکوب بشود شاید بتوان جلوی اتفاقات بعدی را گرفت وگرنه موسی قشقرق به پا می کند. مشت صورت موسی را در هم کوبید. بعد شکستگی که در جمجمه‌اش پدید آمده بود، در ماجرایی که با نعمت و عارف ترکه داشت، موسی ترسوتر هم شده بود. شیخ دو دستی صورتش را گرفت و روی زمین نشست. بینیش پرخون و لب و دهانش ترکید. این موضوع امکان هر اقدامی را از موسی گرفت. کمی بعد خانم دکتر صورت موسی را در دست گرفت و نگاهی به بینی شکسته و لب و دهان ترکیده اش نمود و گفت صبر کن بریم بیمارستان. ممکن است آسیب جدی باشد. موسی خشمگین میخواست حمله کند. خانم جان با خونسردی گفت حالا وحشی بازی در بیار تا استخون سرت بیشتر ترک برداره و بمیری. خوب کاری کردم زدمت. زبونی که میشه باهات حرف زد زبون داغ و درفشه وگرنه زبون آدم که سرت نمیشه. شیخ ترسید، آرام گرفت و بدون اینکه فرداد متوجه اتفاقات بیرون بشود موسی را به بیمارستان بردند و با اشاره خانم دکتر آرام بخشی به او تزریق شد تا صبح بخوابد و خودش به خانه بازگشت. در 2 ساعت نبود آنها مریم و فرداد دلدادگی و عاشقانگی نمودند و حرفهای شیرین به هم زدند. خانم دکتر توضیح داد موسی حالش بد شد، مجبور شدن به بیمارستان بروند. فرداد نگران شد، توضیح بیشتری خواست. خانم دکتر حرف را عوض کرد، از پاسخ تفره رفت. در یک لحظه مادر برای دخترش توضیح داد که پدرش میخواسته فرداد را بیرون کند چون احتمال اینکه فرداد دستگیر شود هست. مریم خطر را احساس کرد. در آنی متوجه شد باید فرداد را در جریان امر بگذارد. برای همین گفت پدر از اینکه شما فردا احتمالاً دستگیر میشوید با خبر شدند و از استرس حالش خراب شده. لطفاً به دولت فرانسه اطلاع بدید که از شما حفاظت نماید وگرنه معلوم نیست فردا چی بشه. فرداد هم خطر را فهمید. برای همین با تدبیر مریم سریع تاکسی گرفتند و همان شبانه به سفارت فرانسه رفته و مراتب را به سفیر اطلاع دادند.
فردا صبح ماشین نهاد ریاست جمهوری دنبال فرداد آمد و او را به ساختمان ریاست جمهوری بردند. مسئولین سفارت فرانسه هم سریع به وزارت امور خارجه رفته و گفتند مسئولیت مراقبت از جان فرداد با دولت جمهوری اسلامی است. مسئولین در وزارت امور خارجه در حال مذاکره بودند که فرداد در سالن انتظار نهاد ریاست جمهوری نشسته بود تا جلسه توجیهی برای تأمین آب شروع شود. نماینده قوه قضاییه با برگ جلبی در دست از راه رسید. آقای فرداد فخار، شما به اتهام افشای اطلاعات محرمانه کشور و تبلیغ علیه نظام اسلامی جلب می شوید. این هم برگ جلب شما. حسب دستور فرداد دستگیر شد. چشمها و دستهای او را بستند. فرداد متعجب و حیران نمی توانست حرف بزند. باورش نمی شد که به این راحتی او را با خود ببرند. با ماشین دیگری کنار دو مأمور به اوین برده شد. در سلول انفرادی 3 روز بلا تکلیف و تحت فشار ماند. اضطراب و نگرانی و بیخبری کلافه‌اش کرده بود. به نظرش رسید موش و سوسک از در و دیوار بازداشتگاه بالا می روند. هیچ کس جواب سوالاتش را نمی داد. بالاخره ساعت 2:30 شب در سلول باز شد و بازجویی وارد سلول شد. حسین ولایی با غرور و پوزخندی تمسخرآمیز وارد شد. بی همه کس، مادر به خطا، حرومزاده، چرا اطلاعات کشور رو به اسرائیلی ها دادی؟ چرا توی دانشگاه‌های خارجی گفتی ایران کشور خشک و بیابانی است؟ چرا مشکل آب رو انداختی گردن مسئولان کشور؟ درست صحبت کن. تو چرا به مادر من فحش میدی؟ مشت و لگد حسین سر و صورت فرداد را کوبید. خون گرم و بیمزه به حلق و چشم فرداد ریخت. از درد و فشار در حال بیهوش شدن بود که حسین عقب کشید و یقه فرداد را گرفت و از جا بلندش کرد و روی تخت نشاند. مستقیم در چشمان بیحال و خونی فرداد نگاه کرد و گفت خب دهنت رو باز کن و حرف بزن. فرداد ساکت و خشمگین نگاه میکرد و احساس اسارت در دستان خرسی بیشعور را داشت. فکری به ذهنش نرسید. تصمیم گرفت بازجو را تحقیر کند. شما نه تخصص دارید و نه اطلاعات لازم رو که بفهمی از قضا بسیار هم بیعقل و نادون تشریف داری. پس بیفایده است برای خرس گریزلی راجع به این موضوع توضیح بدهم. حسین خشمگین حمله کرد تا فرداد را دوباره بکوبد که در سلول باز شد و نماینده قوه قضاییه که حکم جلب فرداد را گرفته بود وارد شد. با تعجب و لذت خاصی نگاهی به سر و صورت فرداد انداخت و گفت سردار ولش کن، آزاد شده. دستان حسین روی یقه فرداد خشک ماند و نگاهی به جوان دانشمند انداخت و گفت شانس آوردی. میخواستم اول ترتیبت رو بدم، بعد که ما تحت کثیف تو پاره کردم فیلم بگیرم بفرستم برای مادر جندت. فرداد با شنیدن خبر آزادیش سکوت کرد تا از آنجا خارج شود. حسین که انگار فکر فرداد را خوانده باشد رو به نماینده نمود و گفت کی گفته این حیوان آزاد شده؟ دولت خائن از دولت فخیمه فرانسه دستور گرفته. صبر کن. همین رئیس جمهور متوهم رو هم بیرون میکنید. دیگه قهر نکنه بره خونش بشینه تا آقا رو مجبور به حرف شنوی بکنه. این کوتوله سیاسی فکر کرده خودش رأی آورده. نه، ما براش رأی گرفتیم. خودش که پشکلم بارش نمی کنن. همین معاون اول رئیس جمهور گفته قوه قضاییه اشتباه کرده، این آشغال رو دستگیر کرده. نماینده و حسین ولایی سکوت کردند. فرداد با خود فکر کرد پس دولت فرانسه تلاش نموده که حالا نتیجهش توقف شکنجه و بازجوییه.
کمی بعد حسین صورت به صورت فرداد ایستاد و گفت مادرت رو می شناختم. توی قلعه بهش می گفتن آسیه باکره. میدونی چرا؟ چون به هیچ کس نمیداد. به پدرت هم می گفتن احمد جذامی. اون رو هم می شناختم. کثیف و زشت با چشمای قی بسته. حالا تخم نجس اونا دانشمند شده؟ قهقه زد و خندید. فرداد خشمگین و عصبانی از جا برخاست و به حسین حمله کرد. اما با مشت محکم حسین ولایی نقش بر زمین شد و توان برخاستن نداشت. چند دقیقه بعد پزشک زندان صورت ترکیده فرداد را بخیه زد. بیرون زندان ماشینی از سفارت فرانسه منتظر فرداد بود تا او را به سفارتخانه ببرد. در راه موسی از راننده خواهش کرد تا چند دقیقه او را در شهر بگرداند که اعصاب آشفته و درد بدنش آرام بگیرد. یاد احسان افتاد. نمیدانست چطور او را پیدا کند. برای همین به سردار آرش شفقیانی زنگ زد و سراغ احسان را گرفت. آرش از وضعیتی که پیش آمده خبر نداشت. اصرار نمود که آرش به خانهشان برود. فرداد مؤدبانه دعوت آرش را رد کرد و گفت میخواهم احسان را ببینم. شماره را برای او فرستاد و 2 ساعت بعد زیر بازارچه جوادیه 2 دوست قدیمی یکدیگر را در آغوش کشیدند. احسان از صورت کبود خون مرده دوستش تعجب کرد. پرسید چه اتفاقی افتاده؟ فرداد سری تکان داد. بغض راه گلویش را گرفت. همه اتفاقات را تعریف کرد. احسان سری تکان داد و گفت حیف این کشور، حیف این مردم و حیف به تاریخ و گذشته ما. حاکمیت با هنرمندی تمام و با استادی بی‌نظیری گند زد به آینده و گذشته ایران. فرداد نگاهی به سرتاپای دوستش انداخت و گفت تو چرا این همه سرخورده و غمگینی؟ خواهش میکنم چند دقیقه به زندگی مردم نگاه کن. خانه‌های کهنه، فرسوده، کوچک و بدون امکانات، خیابان‌های شلوغ، کثیف، پرتردد، هوای کثیف، غذاهای بیکیفیت، مردمی افسرده، بدون امید. دوست من، نگاه کن و با اروپا مقایسه کن. حتی با ترکیه یا آذربایجان مقایسه کن. واقعاً این شأن و منزلت ایرانی است؟ ببین چه کردن؟ نمیخوام نق بزنم، اما این چه روزگاری است که درست کردن. یادم هست یه روز توی اردوی دانشجویی به نماینده ولی فقیه گفتم چرا کشور ما فقیر و عقب افتاده است با این همه امکانات و منابعی که داریم. نماینده رهبر گفت قرار نیست مسلمان شیعه در رفاه و آسایش زندگی کند. دنیا محل امتحان و رشد است، نه جای خواب و خوراک. گفتم پس چرا همه منابع مالی و قدرت برای شماست و مردم حسرت میخورند؟ گفت نه، ما هم سختی میکشیم. تازه پول این مملکت مال ماست که سرباز امام زمان هستیم. چند دقیقه ای را با گفتگو با هم گفتند و خندیدند. در بازارچه قدم زدند و روبروی مسجد بستنی قیفی با شکلات مایع رویش را خریدند و خوردند و بلند بلند خندیدند و در کوچه های تنگ و قدیمی جوادیه می گشتند. 2 ساعت بعد به گرمی از هم جدا شدند و فرداد گفت زودتر جمع کن بیا اونور. باید فکر جدی برای نجات کشور داشته باشیم. هرچند آدمهای بزرگی اینجا در حال مبارزه هستند. توهین و کتک باعث اضطراب فرداد شد و دیدن دوستش آبی بر آتش شد و با اینکه با صورتی کبود، قلبی شکسته و اعصابی فرو ریخته به فرانسه نزد مادر بازگشت، با این حال دردهایش آرام گرفته بودند. بعد از بازگشت 2 روز با هیچ کس حرف نزد. بر روز 3 رو در روی آسیه نشست و پرسید مادر آیا شما در جمشید کار می کردید؟ پدرم هم آنجا بود؟ دقیقاً آنجا چه کار داشتید؟
موسی برادرتان هم آنجا بود؟ پسرم اول بگو صورتت چی شده؟ چرا ناراحت برگشتی؟ اما اینکه چه بر سر ما آمد باید بگویم من و موسی از اردبیل فرار کردیم. جایی نداشتیم، کسی را هم نمی شناختیم، جایی را هم بلد نبودیم. زبان فارسی را هم خوب نمی توانستیم حرف بزنیم. توی قلعه خانه زنی خیرخواه ماندیم. پدرت به خاطر من با اراذل و اوباش دعوا کرد. پدر شیما رئیس کلانتری جمشید بود. و ای روزگار، بچه بودم، کسی با من کار نداشت. عاشق احمد شدم، او هم پای من وایستاد. حالا چی شده که اینا رو میپرسی؟ صورتم رو یکی از همان اراذل جمشید اینجوری زد، کسی که به هیچ کس رحم نمی کند و اگر چند ساعت دیرتر به دادم می رسیدن مرا به خاطر کینه‌ای که از شما و بابا دارد کشته بود. اونجا بازجو شده و گفت تو را می شناسد، پدرم را هم می شناخت. فحش داد، خواستم بزنمش، زودتر من رو زد، کاش رزمی بلد بودم. آهان، حتما حسین قوچ بوده. اون کثافت مادر خودش رو هم با تیر کشت. مادرش خونه یه زن دیگه کار میکرد. همین حسین پدر نداره، اصلا معلوم نیست تخم کیه. تا قبل از انقلاب نام خانوادگی نداشت، بهش میگفتن حسین قوچ. کار جمهوری اسلامی به کجا کشیده که حرومزاده‌ای که پستون مادر خودش رو گاز گرفته شده بازجو؟ از این هم بدتر میشه مادر جان. تشکیلات این مملکت یک نفر، حتی یک مسئول که از انسانیت بویی برده باشه نداره، چون توی اون کشور دزدی، اختلاس، حق مردم خوری و ظلم و ستم مسئولین برای خوشامد رهبره و برای اون حلاله. اگه عمو آرش هم توی این دستگاه بمونه آدم بدی میشه. فرداد در سکوت به حرف مادرش فکر کرد. موافق نبود و با خود گفت حتما آدمهای خوب و دلسوزی هم هستند، وگرنه کار مملکت پیش نمی رفت. درود بر شما. رمان بابا آب خواست، نویسنده نریمان، به کوشش قاسم قرداغی، نشر آوای بوف، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. از فردا دیگه مرخصی ندارم. روزهای کشدار و بیپایان عمرم در بهترین شرایط مجبورم میکنن تا فراموش کنم هیچ هنر و دستاورد بشری نتوانسته و نمیتواند لحظه های کشدار زندگی را به تصویر بکشد. خسته شدم و خستگی تنها احساسی است که میفهمم. گاهی مرخصی میگیرم، از سالن نفسگیر و بندهای تاریک و پرهیاهوی زندان بیرون میآیم. بیرون از زندان تنها چیزی که فرق میکند صدای سازم است که بلندتر میشود. آهان، میتوانم آواز را هم بلندتر و آزادتر بخوانم. دفتر خاطراتم را هم آزادانه تر می نویسم. در دفترم به همه فحش می دهم و می دانم کسی جرأت خواندنش را ندارد. راستی این دفتر که الان می نویسم زندانی نیست، آزاد است. اینجا می توانم گریه کنم و به زانو بیفتم. می توانم بگویم خسته شدم. می توانم بگویم رژیم آخوندی سفاک و ظالم و خونریز است و مرا بیگناه به این تاریک خانه انداخته است. دلم برای شیما می سوزد. او جوان و بیگناه است، پاسوز من شد. جوانیش را بی عشق سپری می کند، چون من زندان هستم، تنها مانده و ازدواج نمی کند. یک بار ازش پرسیدم دخترم عزیزم، میوه زندگیم، چرا ازدواج نمی کنی؟ معصومانه گفت مادر جان، احساس گناه نداشته باش. تقدیر دختران و پسران دهه 60
تنهایی، سرخوردگی، یأس و غصه است. آنها که ازدواج میکنند طلاق میگیرند و آنها که ازدواج نمیکنند تنها و بی عشق میمانند. مادر جان، تنها گناه شما این بود که مادر شدی. راستش جوابی ندارم. نمیدانم برای دل من میگوید یا واقعا جامعه به سمت ترجیح تنهایی حرکت میکند. نمیدانم بیدینی چرا ارزش شده و مساجد خالی میشوند، اما آخوندها مدعی معنویت، اصلا ککشان هم نمیگزد. چی شده خبر ندارم. گاهی میخواهم بگویم جهنم، اما نمیشود. خوب شد دختر خوبم را بیگناه دانستند و در زندان نماند تا لحظات تنهاییش را در آنجا بگذراند، وگرنه دق میکردم. از 10 سال حبس من 6 سال مانده. سال دیگر با آزادی مشروط آزاد میشوم. میروم با شیمای عزیز زندگی میکنم. زیبا دفترش را بست و نگاهی به دخترش انداخت و گفت فردا مرخصیم تموم میشه، بر میگردم. قبلش میرم با قاضی حرف بزنم، شاید با قانون جدید از زندان آزاد بشم. مأمورین خودشون گفتن. عمو آرش هم پیگیر کار منه. من هم میام. راستی دیروز احسان رو دیدم، ماشین خریده مسافرکشی میکنه. کلی حرف زدیم، براش ساز زدم. گفتش داره پول جمع میکنه از ایران بره. فرداد رو دیده و باهاش در ارتباطه. گفته دایی‌هاش و پدر بزرگش که وارد کننده و تاجر هستن کلی پول و دلار بالا کشیدن و چون مداح هستن کسی کاری به کارشون نداره. هیئت و تکیه شده وسیله دزدی. میگفت مادر شما زن فوق‌العاده‌ای هستی، همه بهش احترام میذارن. اما مادر من زن چندم یکی از نماینده های مجلس که پسر خالشم هست شده و پیغام فرستاده من و محسن رو نمیشناسه. ما هم سراغی ازش نمیگیریم. خیلی دلم سوخت. میگفت بالاخره با 1000 بدبختی تونسته دکترا بگیره. میگفت من و مامانت خانم زیبا شمس از جنبش سبز بودیم. جنبشی که زاده نشده سقط شد. حالا اگه بخوایم بریم سمت براندازی باورمون نمی کنن. بمونیم سر جامون جنبش مرده. موسوی و کروبی همکاری از دستشون بر نمیاد. بریم سمت حکومت به خودمون خیانت کردیم. باز خانم زیبا شمس آبرو داره، من که هیچ. شیما ادامه داد احسان گفت فرداد در رشته‌های ژئوپلیتیک و فیزیک هسته‌ای دکترا گرفته و استاد راهنمای مادرش برای گرفتن کارشناسی ارشد جغرافیای ژئوپلیتیک شده. برای نوشتن پایان نامه مادرش کمک کرده. خاله آسیه پایان نامه کارشناسی ارشدش رو با موضوع تأثیر خطاهای انسانی در فرونشست زمین در ایران و دلایل آن نوشته. احسان میگفت طرح ایران رود که میتونست کشور رو نجات بده تحت تأثیر مسائل هسته‌ای بلا تکلیف مونده. عمو آرش بازنشسته شده بود، نتوانسته طرح رو فعال کنه. پس حال همه خوبه، خوشحال شدم. شیما عاشقانه موسیقی را دوست داشت. تمام نوت‌ها و گام‌ها و سبک‌های موسیقی را درک می‌کرد و بیش از 8 ساز و آلت موسیقی را به خوبی می‌نواخت. آواز می‌خواند و آهنگ می‌ساخت و شعر می‌گفت، گاهی هم کلیپ می‌ساخت. تمام ساخته‌های شیما رنگ غم و حسرت داشت تا اینکه فیلمنامه‌ای برایش فرستادند و خواستند برای بعضی از صحنه‌های فیلم موسیقی بسازد. فیلمنامه را خواند و قرار شد در بعضی از صحنه‌های فیلم هم حاضر شود و بنوازد. به این ترتیب شیما وارد دنیای سینما شد. دل ماندن ندارم. موسی محمدی بعد از رفتن فرداد از ایران خبری از خواهرزاده و خواهرش نگرفت. ترسیده بود.
دستگیری و بعد هم آزادی او موضوعی نبود که شیخ را کنجکاو کند. خودش هم تعجب کرد که چرا پیگیری نکرده. کمی بیشتر فکر کرد، متوجه شد ترسو و پسر شده. ضمناً علاقه‌ای هم نداشت تا پیشرفت‌ها و اعتبار فرداد را ببیند. از اینکه خواهرزاده‌اش را با ماشین شخصی سفارت ببرند او را رنج می‌داد. خبر نداشت دخترش با فرداد علاقه متقابل پیدا کرده بودند. مریم دور از چشم پدر به فرانسه رفت و آمد داشت و خانه عمه میرفت و لحظات عاشقانه‌ای با فرداد داشتند. از آن شب به بعد مریم دل ماندن در ایران را نداشت. موسی در شرایط بازنده‌ای قرار داشت. سنش زیاد شده، در خانواده مورد نفرت عمومی بود. دوستانش از او دوری می‌کردند. شاهد رشد جوانان بود. حسادت وجودش را پر می‌کرد و از اینکه پیر شده و جوانان زیبارو و سالم جای او را تنگ کرده‌اند حرص می‌خورد. تمایل جنسی زیادی داشت، اما دیگر کسی علاقه‌ای به بودن با او را نداشت. هر سه همسرش از شیخ دوری می‌کردند. چند بار اما سراغ زنان بیوه رفت و به زور قرص و محرک‌های جنسی توانست رابطه برقرار کند. به نظرش قدرت یا ثروت نجات بخش بود و اثر حقارت یا ندیده شدن را میشد با پول از بین برد. نزد یکی از دوستانش در دیوان عدالت اداری رفت و گفت: حاج آقا کمک کن، بیکار شدم. زمانی که ما با هم اعضای سازمان مجاهدین را اعدام می کردیم هر دو طلبه بودیم. حالا شما قاضی عالی رتبه هستی و من بدنام و خسته هستم. بعد وعید گرفت. وقتی از ساختمان بیرون می آمد با خود گفت: اینجا هم بی نتیجه بود. خودم باید فکری می کردم. نمی توانست بخوابد. ناچار داروهای خواب گرفت و کنارش روانگردان هم مصرف می کرد. از همین رو مدام در توهم سحر و جادو و توانایی‌های ماورالطبیعی قرار گرفته بود. موسی تحت تأثیر داروهای اعصاب و روان باور داشت رهبر ایران توانایی ارتباط با دنیای ارواح را دارد و از غیب باخبر است. باور داشت امام زمان و خداوند رهبر ایران را حمایت می کند. شیخ به مساجد، مدارس و دانشگاه ها می رفت و سخنرانی می کرد. همه جا می گفت اگر رهبر توانایی الهی ندارد چطور توانسته این همه سال کشور را به نحو احسن مدیریت کند؟ گاهی هم می گفت رهبر ایران دشمنان زیادی دارد، از دشمنان داخلی و خارجی گرفته تا دشمنان جنی. سیاه و جادوگران اگر ایشان قدرت الهی نداشت در این مدت باید سرنگون می شد که نه تنها چنین نشده بلکه رهبر قوی‌تر شده و تمام دنیا را هم به کرنش در مقابل خود وادار نموده. مدام در مورد توانایی‌های ماورایی رهبر ایران حرف می‌زد و حتی در فضای تازه مجازی برنامه می‌ساخت و به قول خودش معجزات رهبر را تعریف می‌کرد. 8 سال تلاش بی‌وقفه کرد. گزارشی از فعالیت شیخ موسی محمدی، نماینده سابق مجلس و مسئول قبلی ولی فقیه در سپاه، به دفتر رهبر جمهوری اسلامی رسید و مطرح شد روحانی مذکور کانالی با عنوان سرباز ولایت راه اندازی نموده و در آنجا از ولایت فقیه و وظایف و اختیاراتش بحث می کند. گاهی هم مطالبی با عنوان کرامات آقا بیان می کند. استدلالش این است که خداوند نظر خاصی نسبت به رهبری دارد و ایشان را صاحب قدرت‌های الهی می داند. رهبر انتخابی نیست بلکه از سوی خداوند انتصاب شده. سپس توسط خبرگان به مردم معرفی شده و مردم باید
مطیع رهبر بشوند. این مطالب در فضای مجازی سر و صدای زیادی به پا کرده. بنابراین مسئولین بازرسی دفتر رهبر باید تحقیقی داشته باشند و حرفهای او را بشنوند و او را ببینند. خبر به موسی رسید که قرار است از دفتر آقا او را ببیند. خوشحال شد. شیخ توجه ویژه‌ای به تحلیل‌ها و برنامه‌های ماهواره‌ای فارسی زبان داشت و آنها را پیگیری می‌کرد و استدلال می‌نمود باید حرف‌های مخالفین را شنید تا بتوان جوابی درخور برایش یافت. در یکی از کانال‌های ماهواره‌ای در مورد عباس غفاری برنامه‌ای ساخته شد و نفر اول علیه او افشاگری نمود. یکی از آنها پدرزن عباس بود که گفت کار به جایی رسیده که حتی اسنادی مورد بررسی قرار گرفته که این شخص در مذاکرات هسته‌ای هم از ورد و جادو استفاده می‌کرده و رؤسای جمهور مختلف دست به دامن او شده بودند تا مشکلات سیاسی و اقتصادی کشور را حل کند. مشخص است که غفاری نام آشنایی برای سیاستمداران ایرانی است. با شنیدن نام عباس غفاری شیخ میخکوب شد و شنیدن اقدامات و توانایی‌های جادوگری او را مشتاق نمود تا تلاش کند تا عباس را دوباره ببیند. به نظر شیخ نعمت می‌دانست عباس غفاری را کجا می‌توان پیدا کرد. موسی می‌دانست نعمت دلالی ماشین می‌کند، پول نزول می‌دهد، در عین حال ماشین می‌خرد و می‌فروشد و وضع مالیش خوب شده. خبر داشت نعمت از او متنفر است و امکان ندارد به راحتی کنار بیاید و راجع به عباس حرف بزند یا راه ارتباطی را فراهم کند. ناچار موسی علیه نعمت طرح شکایت نمود و نوشت نعمت از خانهشان واقع در کویو سرقت کرده و مقادیر زیادی پول و طلا دزدیده است. به محض ثبت شکایت نعمت از طریق سیستم اطلاع رسانی قوه قضاییه مطلع شد. به دادسرا رفت و در بازپرسی فهمید اگر موضوع را با خود موسی حل نکند ممکن است مشکلات بزرگتر شوند. بالاخره دو طرف با هم تماس گرفتند و در دفتر معاملات خودرو متعلق به دوستان نعمت در اسلام شهر همدیگر را دیدند. نعمت تعدادی از دوستانش را دور خود جمع کرد تا موسی را بترساند. روز قرار موسی تنها و با لباس مرتب به دفتر محل قرار رفت. ببین نعمت، من از تو و از این آقایون ترسی ندارم. نمیخواستم الان شکایت کنم. برنامه داشتم تا بعداً یقه تو رو بگیرم. حق خودم رو از حلقوم تو بیرون بکشم، اما الان مجبورم. خب میخوای چیکار کنی؟ اموال مرا پس میدی یا ادامه بدم؟ میخوای پیش دوستات بگم چی دزدیدی؟ رنگ از صورت نعمت پرید و عصبانی گفت چه دلیلی داری که من دزدی کردم؟ تو و فامیل تو اموال و زمین ما را از دست ما بیرون کشیدی. هر کاری از دستت برمیآید برو بکن. مملکت صاحب دارد. عباس غفاری به من گفت تو چاه رو خالی کردی. اگه باور نداری به وزارت اطلاعات بگم جنازه قربان رو به جای مومیایی فروختی. نعمت خطر را احساس کرد. دست شیخ را گرفت و گفت برویم جای دیگر حرف بزنیم. اینجا شلوغ است. موسی فهمید بلوفی که زده گرفته. نام عباس غفاری و قربان و اتهام دزدی نعمت را ترساند. دو مرد از دفتر خارج شدند و بیرون دفتر گوشه خیابان چشم در چشم هم دوختند. نعمت کتش را کنار زد و کارد بزرگی را نشان موسی داد و گفت میکشمت و به زندان میروم، اما یک پول سیاه باج نمیدهم.
موسی هم گوشه عبایش را کنار زد و کلت کمریش را نشان نعمت داد و گفت تو و خانواده‌ات را می کشم، زندان هم نمی روم چون دزد کشتم. بازی از هر جهت به نفع موسی شد. نعمت خیلی ترسیده بود. گفت چقدر میخوای بری که دیگه نبینمت؟ شیخ انتظار داشت نعمت بگوید چه میخواهی. او هم تماس با قفاری را فعلا مطرح کند یا حتی نعمت بگوید قفاری غلط کرده، اما نعمت ترسید و مقدار پول مورد مطالبه را خواست. اول این که بگو اموال داخل چاه را چند فروختید؟ چقدر گیر تو آمد؟ چقدر گیر عباس؟ بعد هم منو ببر پیش عباس و سهم منو هم با همدیگه بدید. مال رو عباس فروخت. من به زور تونستم 1 میلیارد بگیرم. اونم وقتی سر قرار فروش اموال بودیم متوجه شدم که عباس طلاها و اشیاء عتیقه را 500 میلیارد تومان فروخته. خیلی پول بود و عددی که نعمت می گفت امکان جابجایی در بانک یا هیچ جای دیگر را نداشت. باورش نشد و با تردید گفت امکان نداره عباس این همه پول را به تنهایی گرفته باشه و تو 1 میلیارد گرفته باشی. 20 نفر واسطه بین خریدار و عباس غفاری بودند. هر کدام میلیاردی پول گرفت و عباس ملک و ماشین و دلار و شمش گرفت. من واسطه بودم. خریدار از کله گنده هاست. میتونی برو مال تو بگیر. خیلی ها میان وسط. تو زورت به هیچ کدوم نمیرسه. فقط یه ملک توی شهرک غرب تهران گرفتن 300 میلیارد تومان. درجه 1 های مملکت کلی پول گرفتن تا این معامله انجام شد. وقتی حساب بانکی رو برای رویت مال استعلام کردن، رئیس بانک خودش گردش مالی گرفت و نشون فروشنده داد. موسی گفت من کاری به کسی ندارم، یقه تو رو میگیرم. وزارت اطلاعات هم دنبال قاتل قربان میگرده. وقتی معامله میکردید کسی نگفت این همه طلا و مال عتیقه از کجا اومده و به کجا میره؟ اطلاعات میخواد بدونه. درست حرف بزن ببینم چقدر پول گرفتی. زود با عباس تماس بگیر بریم پیشش. ضمناً من هم به اندازه واسطه ها پول میخوام. نعمت خیالش راحت شد. شیخ پول میخواست. غفاری و نعمت پول زیادی گرفته بودند. برای همین سرش رو پایین انداخت و متفکرانه گفت اشکالی نداره. امروز تو برو، فردا بیا. من با غفاری هماهنگ کنم همدیگر رو ببینیم و پول برات جور کنم. بعد برو پی کارت. فردا نشه پس فردا شکایت میکنم. خونه و زندگی تو رو بلدم. کاری نکن شب بیام بالای سر خانوادت. به محض اینکه شیخ رفت، نعمت با عباس تماس گرفت و جریان رو تعریف کرد و گفت که شیخ مسلح بوده و میگفته که وزارت اطلاعات دنبال فروشنده اشیاء عتیقه است. غفاری کمی فکر کرد و گفت موسی گه خورده. نگران نباش. کسی کاری به عتیقه ها نداره، اما تو احتمالاً دچار دردسر میشی. من توی حبس خانگی هستم و اجازه ندارم بیرون بیایم. گوشیم هم شنود میشه. تو مراقب باش چون دردسر برات درست میشه. به موسی بگو نمیتونه منو ببینه، اما اونی که دنبالش میگرده ساده به دستش نمیرسه. کار موسی هم نیست تا به دستش بیاره. آدرس یه نفر رو تو اینستا میفرستم، بگو بره پیش اون، کارش راه میفته. تو هم پول بده تا شیخ بره با پول دهنش رو ببند. نعمت صدای عباس رو ضبط کرد. روز موعود فرا رسید. 2 همشهری همدیگر رو دیدند و نعمت صدای عباس رو برای موسی پخش نمود و گفت عدد بگو. شیخ اما وحشت زده از حرفها و اطلاعات غفاری در خود فرو رفت و سردرگم شد. نعمت نفهمید که غفاری چه پیامی برای شیخ داشت. شیخ متوجه شد در هر حال امکان رسیدن به غفاری وجود ندارد، ولی فرصتی برای کسب پول مفت فراهم شده. تصمیم گرفت عدد 20 میلیارد را بگوید.
مستقیم در چشمان نعمت نگاه کرد و گفت 20 میلیارد باید بدی. ندارم، برو شکایت تو پیگیری کن. تنها شکایت نیست، بیچارگی تو و خانوادت هم هست. یه وقت میبینی تیری از غیب اومد و بچت رو کشت. تهدید میکنی؟ نه، واقعیت رو گفتم. چونه زدن بیفایده مینمود. موسی بدون گذشت و از موضع قدرت حرف میزد. ذهن مشوش نعمت 1000 احتمال را بررسی میکرد و مضطرب شد. پول نقد ندارم، ملک به نامت میزنم. هر کاری میکنی زود باش. غفاری را نمیتوانست ببیند و عباس غفاری پیغام را به درستی منتقل نمود و شیخ متوجه شد نمیتواند او را ببیند. قرار شد ظرف چند روز آینده خانه‌ای در شهرک راه آهن تهران به نام موسی بشود که ارزش آن 20 میلیارد برآورد گردید. موسی شاد و راضی به آدرسی که برایش ارسال شده بود رفت. در مورد سحر و جادو و دعانویسی سوال کرد. دوست عباس از ملایان معروف و نزدیک به حوزه قدرت بود. در بین طلاب راجع بهش حرف می زدند و می گفتند دعا می نویسد. موسی دعانویس را بارها در مجالس پدرزنش دیده بود و از رابطه دوستی حاجی قیاس پدر مطهره زن موسی با این شخص اطلاع داشت. جادوگر با دیدن موسی خنده‌ای کرد و گفت چی شده سراغ ما اومدی؟ پدرزنت آدرس منو داده، شنیدم با مسئولین دفتر آقا قرار ملاقات گذاشتی. تو که دست همه رو از پشت بستی، خودت کلی سحر و جادو بلدی که دل بالایی ها رو بردی. سپس خنده‌ای کرد و آدرس صفحه اینستاگرام شخصی را داد و گفت پیام بده. این آدم مشکل تو رو که پیجش رو بهت میدم میتونه حل کنه. موسی از برخورد دوست پدرزنش ناراحت شد و سرخورده از دفترش بیرون آمد. با این حال با خود گفت شاید کمکی باشد. پس با جادوگر مجازی قرار ملاقاتی گذاشت و آدرس محل قرار در ساوه بود. با تردید و دودلی راهی شد. آدرس خانه قدیمی در ساوه بود که نیمی از آن ویران شده و حیاتش هم پر بود از شاخ و برگ‌های خشکیده. در خانه را هل داد. در با صدای جیر و جیر باز شد. کسی هم در دالان و ورودی خانه پاسخگو نبود. موسی چند بار به در کوبید. از داخل خانه صدایی به گوش رسید که گفت بیا تو. اتاقی نیمه تاریک با درها و پنجره‌های چوبی قدیمی که شیشه‌هایش شکسته بودند، جای شیشه با نایلون پوشیده شده بود، کف حیاط را خاک آفتاب پوشانده بود، همه چیز بوی مردگی میداد. گوشه حیاط خاکی یک اتاق کوچک بود. سقف پذیرایی مقابل در فرو ریخته، دیرک‌های چوبی قدیمی مایل کف پذیرایی رها شده بودند. چند گربه در بین آتش‌قال‌ها رها شده در حیاط و ویرانه‌های پذیرایی دنبال موش‌های بزرگ خانه می‌کردند. شیخ به دقت همه جا را نگاه می‌کرد تا اینکه اتاق کوچکی نزدیک پذیرایی ویران شده را دید. جلو رفت و سرکی به داخل آن کشید. سرش که وارد چارچوب شد، بوی وحشتناکی در بینی و سرش پیچید. سرش را عقب کشید، از بیرون نگاه کرد. همه چیز تاریک به نظر می رسید. چشمهایش به نور خورشید بیرون عادت کرده و داخل اتاق را خوب نمی دید. کمی عقب رفت. با اینکه بوی اتاق یک لحظه به مشامش خورده بود، با این حال حالت تهوع گرفت. کمی صبر کرد. میخواست برگردد. صدایی از داخل به گوشش رسید. بیا تو. دستهایش را سایبانی کرد و به داخل اتاق نگاه کرد. گوشه ای از اتاق کوچک که انگار همان جالانه عنکبوت باشد، چند تکه نان خشک و بطری آب و قندانی که پر از کشمش بود و چند ظرف یک بار مصرف از اضافه غذای مانده دیده میشد.
دستمالش را از جیب بیرون آورد و جلوی دهان و دماغش گرفت. در را با پا هل داد و وارد شد. در لحظه ورودش متکای کثیف و پتوی کثیفتر و مردی با مو و ریش بلند و کثیف دید که در کنارش ویلچر، عصا و گوشی تلفن همراه دیده میشد. بوی بد اتاق و وضعیت خانه و مردی که داخلش نشسته بود حال موسی را به هم ریخت. ناسزایی به خود داد و دوباره میخواست برگردد که صدای مردانه میخکوبش کرد. مرد با طنین صدای خاص خود گفت شیخ اگر برگردی توی راه موکل من تو را خواهد کشت. صدای قهقه طنین انداز شد. موسی وسط آن اتاق تاریک و نمور ایستاده بود، حالت تهوع داشت. دوباره نگاهی به داخل انداخت و با خشم به مرد علیل گفت تو اگر موکل داشتی این وضعیت رو نداشتی. صدای آمیخته به قهقه در پاسخی کوتاه گفت وضع من از تو بهتره، ملای از همه جا رونده شده. در چهره شیخ نفرت دیده میشد. علیرغم بوی بد داخل اتاق ماند و لحظاتی طول کشید تا چشمش به تاریکی اتاق عادت کند. با دقت بیشتری به خانه نگاه کرد. کثیف‌ترین جایی که در تمام عمر دیده بود همین جا بود. حتی از توالت خانه قربان هم اینجا کثیف‌تر دیده میشد. گوشه ای از اتاق کاسه مستراح وجود داشت. روی آن توالت فرنگی از نوع فلزی قرار داشت که انبوهی از مدفوع دور آن پراکنده بود. لحظه ای دستمال را کنار کشید تا راحت‌تر نفس بکشد که ناگهان بوی وحشتناک دوباره موسی را ملتهب و بدحال کرد. خشم تمام وجود شیخ را فرا گرفت. میخواست مرد علیل را تکه تکه کند. نگاهی انداخت و پایش را عقب کشید که برود. مرد علیل این بار با صدای متفاوت که نشان از عجز و التماس درونش بود گفت شیخ امروز یا تو کشته میشوی یا من یا تو، برو تا بمیری یا بمان و مرا بکش. دستان بیرحم تو سرنوشت محتوم من است. مدت هاست منتظرت بودم. بیا بشین، عصبانی شو و مرا بکش، یا برو و در راه تصادف کن و بمیر. و با صدایی که تلاش میکرد مانند تبلیغات رسانه‌ای باشد گفت انتخاب با شماست. و قهقهی بلند و چندشاور به گوش ملا رسید. ملا دندانهای سیاه و شکسته مرد و چلاق را دید. کثافت، چرا چرت و پرت میگی؟ مرد علیل که حالا چهرهش کاملا دیده میشد و صورتی دود گرفته و چرک، موهای روغنی و پیراهنی سیاه با لکهای فراوان و شلوار گشاد پوشیده بود، پاهای لاغرش را به زحمت تکان داد و جابجا شد. ناخنهای سیاه و بلندش به چشم می آمد. خدا به من گفت عدالت یعنی من تحمل بیشترین درد را به همراه کمترین امکانات داشته باشم، اما تو و مطهره بیشترین نعمت خدا را داشته باشید با کمترین تحمل. خداوند گفت امثال تو مال جمع می کند برای عزیزان. من و امثال من درد و رنج را تحمل می کنیم تا شما ثروت جمع کنید و تقدیم هر کس که ما دوستش داریم کنید. عشق به من تحمل می دهد و نفرت برای تو رنج به همراه می آورد. دوباره قهقه زد. موسی گفت خفه شو، به من یاد بده چطوری باید با اجنه ارتباط بگیرم. صدای قهقه هایی که موی بر تن شنونده سیخ می کرد قطع شد و خنده ای از ته دل، خنده ای واقعی و دلنشین به گوش رسید. در میان خنده مرد گفت چی؟ ارتباط با اجنه؟ سحر و جادو؟ برو عمو، این کارا خرج داره، دست به جیب باش. در حالی که مرد علیل با شیخ حرف میزد، همزمان با گوشی تلفن همراهش کار میکرد و انگار پیامی رد و بدل مینمود.
در آن 4 دیواری تاریک و کثیف تنها چیزی که با محیط ناجور به نظر می رسید گوشی مرد علیل بود. وقتی پیام دادم و گفتم مشکلات بزرگی دارم و نیاز به ارتباط با اجنه دارم، گفتی بیا. گفتن تو قادر به انجام هر کاری هستی، حالا منو مسخره میکنی؟ شیخ موسی، حاج قیاس به من گفت تو پول داری. راستش خیلی چیزای دیگه هم گفت. میدونی من پسر زن صیغه‌ای حاج قیاس هستم. مطهره بچه زن عقدی حاجی. من برادر زنت هستم. اگه میخوای ارتباط با اجنه رو یاد بگیری باید بیای جلو و چند تا چیز رو که میگم انجام بدی. بعد خودت اجنه رو میبینی. از بین اونا برای خودت موکلی انتخاب میکنی و هر کاری داشتی جن موکل برات انجام میده. موسی با تعجب نگاه کرد و پیش خودش گفت پدر زنم بچه صیغه‌ای داره؟ تو برادر زن من نیستی حاج آقا. مرجع تقلید زن بگیره زنشو نگه میداره دور نمیندازه. بگو چی کار باید بکنم؟ پدر زنت شق درد میگرفت. میومد سراغ مادر بدبخت من. اونقدر که منو پس انداختن، همین که کار به اینجا کشید حاج قیاس فرار کرد و گفت بچه و زن صیغه‌ای نداره. بگذاریم. حالا اول اینکه از غذاهای اون گوشه اتاق بخور، بعد از خاک حیات به سر و صورتت بمال تا بقیهش رو برات بگم. موسی دستمال را محکمتر به دهان و دماغش فشار داد و نگاهی به گوشه اتاق انداخت و رفت. ظرف غذا را از کنار توالت مرد علیل برداشت. محتویات ظرف از مدفوع مرد علیل که اطراف اتاق پخش شده بود بدبوتر و کثیفتر بود. حتی نتوانست نگاهش کند. ظرف را به حیاط برد. محتویاتش را گوشه‌ای روی خاک حیاط ریخت. خاک گوشه دیگر را بر سر و صورتش مالید. در فاصله‌ای که شیخ خود را خاک مالی می‌کرد، مرد علیل در لیوان خودش چند قرص انداخت و حل کرد. وقتی موسی برگشت، مرد گفت خوردی؟ مالیدی؟ حالا از این بنوش و لیوان را به سمت او گرفت و ادامه داد بعد از نوشیدن بلا فاصله جن حاضر میشه. وقتی اومد به او بگو تو رو با خودش به بازار برده فروشی اجنه ببره. اونجا جن جوان و بلندقدی منتظر توست. این کاغذ رو به او میدی. این برای توه. بین انسان و جن رد و بدل میشه. جن رو با این سنجاق بگیر و ببر داخل ماشین و کنار خودت ببند. بعد از 1 هفته جن تو اهلی و گوش به فرمان تو میشه و هر کاری خاصی میتونی انجام بدی. از خوردن اون لیوان آب میترسم. اینجا کثیف، مریض میشم. همون چند لقمه حالم رو به هم زد. بسه. خودت میدونی. اما اگه نخوری باید 1 میلیارد پول بدی تا کس دیگه‌ای به جای تو بخوره. بعد اون میره به سرزمین اجنه و موکل تو رو میاره. اون وقت تا آخر عمر مریض میشی. تو نون و نمک اجنه رو خوردی. اون غذا که اونجا بود نون و نمکشون بود. خاک پای پادشاه جنیان رو هم به صورتت مالیتی تا اجازه ورود داشته باشی. اگه شراب بازار برده فروشان رو نخوری تو رو به بازار راه نمیدن. پادشاه جنیان برده تو رو مشخص کرده. خواستی بیاریش باید شراب بازارشون رو بخوری و اگه از اینجا بدون هماهنگی بری در راه جنیان تو رو میکشن. مگه این که منو بکشی، چون یکی از ما که معامله برده جنی کردیم باید مجازات بشه. اجنه خوب ما رو مجازات میکنه. چرا چرت و پرت میگی؟ 1 میلیارد پول بدم تا کس دیگه این آب کثیف رو بخوره؟ چه دلیلی داره حرف تو رو باور کنم؟ میخوای باور کن، میخوای نکن. همین که از اینجا بری بیرون نتیجه کاراتو خواهی دید. مگه من رو بکشی؟ میدونم تو میری پول نمیدی، اما یه چیزی بگم. تو پول نمیدی حتما منو خواهی کش. به این ترتیب 2 تا ضرر میکنی.
اول 20 میلیارد پولی که قراره بگیری دستت رو نمیگیره، چون بگذاریم دلیلش رو نمیگم. ضرر دوم هم در وجودت شیطون لونه میکنه که ظلم بزرگی میکنی و جزای سختی میبینی. موسی مبهوت و ترسیده چند دقیقه نگاه کرد و ناگهان شروع کرد به مشت و لگد زدن به مرد علیل. به قدری زد تا خسته شد. راه افتاد تا برود. در چوبی و عاق اتاق کثیف را محکم کوبید. از بالای در ورودی اتاق تکه بزرگی شامل چند آجر و گچ و خاک خشک شده به خاطر شدت کوبیدن در کنده شد و افتاد پایین روی سر شیخ. شیخ هم تلو تلو خورد و کف حیات از هوش رفت. بر اثر ضربات شیخ مرد علیل به گوشه ای از اتاق افتاد. چند ساعت طول کشید تا بتواند خودش را جمع و جور کند و وقتی دید موسی بیهوش در حیاط افتاده با شماره 110 تماس گرفت و موضوع را گفت. چند دقیقه بعد حیاط پر از مأمورین پلیس گردید. درود بر شما. رمان بابا آبخواست، نویسنده نریمان، به کوشش قاسم قرداغی، نشر آوای بوف، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. بچه ها رفتن کانادا درس بخونن. فکر و ذکرمون شده کسب آبرو. چه آبرویی؟ مملکت رو تعطیل کنید، دارالایتام دایر کنید. اینجوری درستره. مردم نون شب ندارن، شراب از فرانسه میاد، قحطیه، دعوا نیست، مرض بیداد میکنه، نفوس حق نفس میدن. باران رحمت از دولتی سر قبله عالمه و سیل و زلزله از معصیت مردم. میر غضب بیشتر داریم تا سلمونی. سربریدن از ختنه سهل تره. ریخت مردم از آدمیزاد برگشته، سالک بر پیشانی همه مهر نکبت زده. چشمها خمار از تراخمه، چهرهها تکیده از تریاک. خلق خدا به چه روز افتادند از تدبیر ما؟ دلال، فاحشه، لوطی، لله، قابباز، کفزن، رمال، معرکه گیر، گدایی که خود شغلیه. ملیجک در گلدان نقره می شاشه. چه انتظاری از این دودمان با آن سرسلسله آخته؟ حقیقتاً ما تمدنی کهن داریم یا کهنه؟ شیما با عصبانیت گفت مرحوم علی حاتمی در فیلم حاجی واشنگتن این دیالوگ بی‌نظیر رو نوشت. مادر جان هرس نخور، تازه آزاد شدی، تلاش میکنیم از ایران بریم. شیما جان مفهوم این دیالوگ الان معلوم میشه. دلم میسوزه. مردم کشور ما تا بوده تحت ظلم و ستم بودن. این حکومت بدترین ظلم رو در حق مردم میکنه. یک نفر از مسئولین و سرداران صداش در نمیاد. همه شدن جیره‌خور، همه شدن نوکر دیکتاتور. همه مسئولین خودشون رو به پست و مقام و پول فروختن. صدا از سنگ در میاد ولی از این جماعت دلال فاحش صفت دزد در نمیاد. راه چاره امثال من و تو هم ترک دیار و فرار از این خاک شده. دنیا توی پزشکی، تکنولوژی، فضا و محیط زیست و اقتصاد رشد میکنه. هر روز شاهد پسرفت هموطنانم هستیم. زندگی عادی مردم شده صحنه جنگ و جدال کیفیت زندگی و سطح هوش مردم دنیا در حال رشد و پیشرفته. ایرانی ها مدام در حال گرفتار شدن در مشکلات هستند. ما محصول اندیشه های حاکمان هستیم. خانه ها، ماشین ها، غذاها، رسانه ها مشاغل ما رو برای بردگی جهت میدن. حاکمان ایران فقط برای حفظ خود تلاش میکنن.
و آموزش و پرورش، سلامت و خانواده و جان ایرانیان هیچ ارزشی ندارد. مادر جان، هرس خوردن چیزی رو عوض نمی‌کنه. میخوام بگم احسان بیدار رو دیدم، گفتی راهی پیدا کرده تا بریم انگلیس. پیشنهاد داد با هم بریم، خواست شما رو ببینه. منو برای چی؟ احسان آدم خوبیه ولی به هیچ کس اعتماد ندارم. توی زندان پدر منو در آوردن، رنجی بردم که تمومی نداره. هنوز شبا خواب میبینم توی زندونم. حالا احسان میخواد منو ببینه که دردسر تازه درست بشه. قاضی گفته اگه مرتکب کوچکترین تخلفی بشم باید برگردم زندون. نگران نباش، احسان اگه حرف بی ربط زد گوش نمیدیم، برمیگردیم خونه خودمون. فردای آن روز مادر و دختر روبروی احسان در کافه‌ای تقریباً شلوغ نشسته بودند. شیما به صورت چروکیده و موهای سفید شقیقه های احسان نگاه میکرد. رد نگاه شیما را احسان متوجه شد. دستی به موهای کنار گوشش کشید و لبخندی تلخ زد. پیر شدیم. هیچی از زندگی نفهمیدیم و پیر شدیم. زندگی ما شد انتظار، اضطراب، امید واهی، سگ دو زدن برای یه لقمه نون، حرص و جوش. همین تلاشمونم بیفایده است. امیدمون بیفایده است. بدو هممون حالا بیفایده است. میخوایم حالا فرار کنیم. بنبست کامل. فقط تنها دلخوشیم اینه که بریم تا راحت‌تر بجنگیم. شما بیفایده زندگی کردید و انتظار بیفرجام کشیدید. من رنج بردم، حبس کشیدم، درد داشتم، وحشت داشتم. حالا به یه تیکه تخت پاره آویزون شدم. کمی نفس بگیرم تا غرق نشم. من جون جنگیدن ندارم. اگه میخوای حرف بی خود بزنی گوش من از این خزعبلات پره. خانم شمس، شما حق دارید که نگران و دلواپس باشید. نیومدم اذیتت کنم. اومدم پیشنهاد بدم بریم انگلیس. اونجا بورسیه گرفتم. همه چی آماده است. شما هم میتونی بیای. کسی توی ایران مانع نمیشه. اونجا هم شما میای برای زندگی کردن، نه فعالیت سیاسی یا هر چیز دیگه. نه، من نمیام. اگه شیما بخواد بیاد حرفی ندارم. میمونم تا ببینم چی میشه. ناامید نیستم. بهترین کار موندنه. بالاخره این دیکتاتور هم مثل بقیه اشتباه میکنه. مملکت ما یه دیکتاتور نداره. هر کس سر کار خودش دیکتاتور شده. میشه با همشون جنگید؟ هر کس که نامردی، ضعف یا خوی شیطانی داره شده مسئول و پشت دین و ولایت فقیه قایم شده تا جیب مردم رو خالی کنه و جوونی های ما رو تلف کنه. ببخشید ولی شما هم بلا تکلیفی. میگم پیشنهاد دارم، میگی گوشم پره. میگم بریم، میگی نه نمیام. میمونم تا راهی پیدا کنم. با این حال موندن و مبارزه درست موجب نشاط ما میشه. کمی بعد احسان پول کافه را حساب کرد. میخواست برود که دوباره بازگشت و لبخندی زد و گفت خانم شمس، شما محترم و دوست داشتنی و قدرتمند هستید. بالاخره حکومت در مقابل شما و امثال شما شکست خواهد خورد. اما من و فرداد باید بیرون از کشور باشیم تا صدای شما باشیم و جلوی تندروی ها رو بگیریم. دوستتان دارم و شما رو مادر خودم میدونم. لباس های چرک و کهنه و وضعیت آشفته احسان ناراحت کننده بود. زیبا تحمل نکرد و گفت احسان چند دقیقه بیا و تعریف کن چی شده؟ چرا این همه آشفته شدی؟ بعد از مرگ پدرم و بیوفایی مادرم سربازی معضلی بود که حل شد. فکر می‌کردم همه چیز درست میشه اما نشد. به سختی درسم رو تموم کردم. شغل من مسافرکشی، دست فروشی، نگهبانی، فروشنده مغازه، کار توی رستوران بود. گاهی معلمی کردم اما درآمد نداشت. حتی خرج خودم و برادرم رو نداشتم.
خواستم ازدواج کنم. دخترایی که دیدم همه برای کمبود زندگی خونه پدرشون کیسه دوخته بودن. انتظار داشتن من کمبود و نقص رو باید جبران می کردم. ازدواج هم نشد. خواستم اختراع و اکتشاف داشته باشم، چون پول نداشتم نشد. نمیدونی چه بدبختی کشیدم. احسان نشان قلبی به مادر و دختر نشان داد و رفت. 2 روز بعد احسان و برادر کوچکش محسن تمام داراییشان را فروختند و محسن پیامکی به مادرش فرستاد و نوشت: دوستت دارم. میریم تا دیگه نگران دیدن ما نباشی. مانع خوشبختی تو نمیشیم. خدا حافظ. 1 روز بعد در مرز ترکیه شبانه انتظار فرار از مرزها را میکشیدند و 2 هفته بعد خسته، مریض، بی پول و وحشت زده در کمپی در لندن منتظر آمدن فرداد نشسته بودند. در کمپ پناهجویان انگلیس سوالات و جوابهای زیادی از فرداد و احسان پرسیده شد و وقتی فرداد احسان را از نفرات اول مسابقات جهانی ریاضیات معرفی نمود، مقامات قضایی انگلیس اجازه خروج به احسان را ندادند و قرار شد در دانشگاه آکسفورد آزمون بدهد و تعیینی سطح شده و حتی می توانست استاد آنجا هم بشود. فرداد از این رویداد خوشحال و راضی به فرانسه بازگشت و منتظر اتفاقات خوب بعدی ماند. پیش از این که احسان ایران را ترک کند با فرداد تماس گرفت و گفت دیگر امکان ادامه دادن در ایران را ندارد و خواهش کرد تا فرداد کمکش کند. هماهنگی ها به عمل آمد و احسان مطمئن از دوستش مهاجرت را به ماندن ترجیح داد. در فاصله روزهایی که فرداد در ایران بازداشت شد و دولت فرانسه موجب آزادیش شد تا آمدن احسان به انگلیس و جاگیر شدن دوستش فرداد تمرکز کرده بود روی وضعیت سیاسی و اجتماعی کشور. تحقیق می‌کرد و اخبار را پیگیری می‌نمود. وقتی احسان هنوز در ایران بود، فرداد در نامه‌ای به او نوشت: دوست خوبم، در شب 18 تیر ماه سال 78 در بیمارستان بستری بودم. راستش خوشحال هم شدم که با حاکمیت رو در رو نشدم. آن موقع گمان می کردم شما گروهی تندرو و افراطی هستید. ولی امروز متوجه شدم اتفاقاً شما درست می گفتید. متاسفانه امروز دیکتاتور ایران دچار بیماری شده و علائم سایکوتیک دارد. از جهان واقعی قطع شده و خود را فرزانه و نجات بخش جهان میپندارد. در سال 1388 هم خیانت اصلاح طلبان جنبش سبز را با شکست تاریخی روبرو نمود. شجاعت و پاکدستی مهندس موسوی می توانست نتیجه بخش باشد، اما متاسفانه کوتوله‌ای حراف و دروغگو با تقلب پیروز میدان انتخابات شد. راستش وقتی در بازداشت بودم و کتک می‌خوردم پی به حقیقت ظالمانه حکومت جمهوری اسلامی بردم. شاید گمان کنی دچار خشم و کینه شدم که الان چنین میگویم، اما پس از آن بلا که تحمل کردم و به لطف دولت فرانسه نجات یافتم، شب و روز در مورد جمهوری اسلامی تحقیق نمودم و حقایق عجیبی برایم روشن شد. خلاصه برایت میگویم. جمهوری اسلامی متکی به بحران و جنگ است. توجه تو را به افزایش قیمت ناگهانی دلار و ارزاق مردم در چندین دوره جلب می کنم. افزایشی که کنترل آن در دست دولت بود و سود تورم هم به جیب دولت رفت. مرحله اول زمان ریاست جمهوری خاتمی که وقتی صندوق ذخیره ارزی را تحویل دولت بعدی میداد، انباشته از ثروت بود. در نتیجه همین پولها فعالیت‌های هسته‌ای شروع شد و نیروگاه‌های متعددی در ایران به دور از چشم آژانس انرژی هسته‌ای تأسیس گردید.
در نتیجه تحریم‌های سازمان ملل اعمال شد و تمام ذخیره ارزی به فنا رفت. وقتی جمهوری اسلامی با جنگ و تحریم بیشتری مواجه شد، جنگ سوریه را پدید آورد و جهان درگیر سوریه شد و دوباره جمهوری اسلامی با افزایش قیمت دلار و تنگ کردن رزق مردم هزینه جنگ سوریه را تأمین کرد. جنگی بیفایده و کشنده که مردم سوریه را قربانی خود نمود و کشور امن و زیبای سوریه نابود شد. کمی بعد دوباره افزایش قیمت دلار و ارز در کشور را شاهد بودیم. متعاقب آن مذاکرات هسته‌ای و برجام شروع شد. مردم دوباره به سختی افتادند و ناگهان جنگ حوثی‌های یمن با عربستان شروع شد و سود افزایش دلار که زندگی مردم ایران را سخت کرده بود در جنگ یمنی‌ها هزینه شد. در نتیجه حماقت جمهوری اسلامی و کثافتکاری آمریکایی‌ها و ترامپ برجام اخته شد و گرانی و بدبختی ناشی از ماجراجویی هسته‌ای گریبان مردم را گرفت و حاکمیت زورگو سرکوب و اختناق را تشدید نمود. دو اعتراض بزرگ مردم در سالهای 1396 و 1398 همراه با کشتار، دستگیری تعدادی زیادی همراه شد و نظام ولایت فقیه در پیامی کاملا واضح و آشکار به جهان و ایرانیان اعلام کرد هیچ گونه مخالفتی را نمیپذیرد و رهبر فرزانه و الهی جمهوری اسلامی پای تمام کشتارها و ظلم و ستم را امضا کرد. از اینجا به بعد مردم متوجه شدند مذهب بازیچه دست رژیم سفاک آخوندی شده است و روحانیون متخصص امور دینی آدمکش، خودفروش، ترسو و فاسد هستند. دوست خوبم، امیدوارم تحلیل و برداشت مرا از وضع حاکم پای کینه هایم از کتک خوردگان نگذاری. احسان بیدار در پاسخ به نامه فرداد نوشت که مقاله تحقیقی او را خوانده و در مورد آبراهی ایران رود و دریاچه های آب شیرین فکر کرده است. بنابراین تبریک میگوید، تحسینش میکند. احسان از ترس دستگیری و عواقب آن به تحلیل فرداد از اوضاع سیاسی و اقتصادی کشور هیچ واکنشی نشان نداد و ضمناً بیان داشت که ممنوع الخروج و ممنوع الکار است و در ایران با معلمی فصلی و کارگری و ترجمه زبان روزگار می‌گذراند. احسان گفته بود تصمیم دارد قاچاقی از کشور خارج شود و او هم طرحی برای کشور دارد. در نتیجه با شیما و مادرش هم فرار از کشور را در میان گذاشت که زیبا شمس گفت میمانم، میجنگم و میمیرم. پس از آن احسان و محسن برادر کوچکش با هر بدبختی بود خود را به انگلیس رساندند. نامه احسان فرداد را خوشحال نمود و اعتماد به نفس و علاقهش به کار بیشتر شد و فرداد به احسان اطمینان داد هر کاری که لازم باشد انجام می‌دهد تا دوستش از کشور خارج شود. در اولین دیدار بین دو دوست قدیمی، احسان به فرداد پیشنهاد داد زمان بیشتری را برای هموطنان داخل کشور بگذارد و با آنها بیشتر در شبکه‌های اجتماعی صحبت کند. کانالی با عنوان سرزمین خورشید راه اندازی نمودند و هر روز برنامه زنده با بیننده زنده زیاد داشتند. راجع به چند چیز حرف می‌زد. اول سرمایه گذاری امن و درست در ملک، طلا یا دلار و توجیهشان این بود که وقتی پول باشد امنیت خاطر ایجاد می شود و کارآفرینی اتفاق می افتد. تولید کار و وجود سرمایه موجب رشد امنیت اجتماعی می شود.
تمام پیشبینی‌ها و حرف‌هایشان درست و دقیق بود و بسیاری از دنبال کنندگان کانال سرزمین خورشید صاحب سرمایه خوبی شده بودند و نیروهای امنیتی از اینکه فرداد و احسان مدام می‌گفتند به حرف حکومت در حوزه سرمایه گذاری گوش ندهید ناراحت بودند. دوم، حوزه سلامت جسم و روح آنها دنبال کنندگانش را به ورزش و زندگی جمعی، تغذیه مناسب تشویق نموده و راهکار مناسب می‌دادند. سوم، تاریخ، خصوصاً تاریخ معاصر و بسیاری از ابهامات را با استناد به مدارک متقن برطرف می‌کردند. چهارم، فیزیک و ریاضی و فلسفه که پربیننده و پرطرفدار بود. آنها جهانبینی و نگرش به زندگی را نوین و کاربردی بیان می نمودند. پنجم، تشریح پروژه های بزرگ جهانی مانند دیوار سبز چین که قرار است 100 میلیارد اصل درخت در کویر چین تا سال 2050 کاشته شود. یا تحقیقات هوش مصنوعی و از همه مهمتر پروژه ایران رود و دریاچه های بزرگی که طراحی کرده بودند. مخالفان کانال سرزمین خورشید که عمدتاً موافقان حکومت بودند در برنامه‌های او فحاشی می‌کردند. هیچ کس اعتنا نمی‌کرد و کار به خوبی پیش می‌رفت. در یکی از گزارش‌های زنده در یوتیوب فرداد گفت حاکمیت نمی‌خواهد ایران آباد و سبز باشد، چرا که این کشور برای قدرت‌های بزرگ ذخیره استراتژیک است. آمریکا می‌خواهد نفت و گاز و معادن ما دست نخورده بماند تا این کشور بتواند هر وقت که خواست از ذخایر طبیعی ایران بهره ببرد. برای همین از حکومت ایران حمایت می کند و با وجود همه مشکلاتش مانع فروپاشی نظام جمهوری اسلامی است. در واقع بزرگترین حامی جمهوری اسلامی آمریکاست، چون منافع فعلی و آینده آمریکا از وجود جمهوری اسلامی تأمین می شود و دشمنی ظاهری هم فریب ایرانیان و جهانیان است برای زمان مناسب، وگرنه حاکمان ایران که از اول دنبال بمب هسته‌ای نبودند. فشار آمریکا جمهوری اسلامی را وادار به حرکت به سمت هسته‌ای شدن نمود. سوال من از آقای خامنه‌ای این است: شما چرا فکر می‌کنید از همه عاقل‌تر و دلسوزتر و به خدا نزدیکتر هستید؟ نتیجه عملکرد شما جامعه‌ای افسرده و عصبانی، شهرهای دود گرفته، جهانی متخاصم و مردمی فقیر و سرخورده است. آیا جنگ و آدمکشی رسالت شماست؟ نابودی اسرائیل هدف شماست؟ کجای دین و معنویت این را نوشته یا خدمت به روسیه و نوکری چین برنامه شماست؟ همه اقدامات شما به قدرت گرفتن اسرائیل منتهی شده و سود بیشمار آمریکایی ها را آورده. چه می کنید؟ جناب آقای خامنه‌ای، اقدامات وحشتناک شما منجر به فاصله طبقاتی شدید شده و گروهی در کشور به قدری پول دارند که نمی‌دانند چه کنند. از یکی از روحانیان سرشناس حکومتی پرسیدم چرا فرزندانت در کانادا هستند؟ جواب داد آمدن درس بخوانند، برگردند به کشور خدمت کنند. کاشف به عمل آمد همه اعضای خانواده شیخ حکومتی اقامت دائم کانادا را دارند. تعداد زیادی با نظر فرداد موافق بودند و بسیاری نیز مخالفت نمودند. عده‌ای هم شروع به توهین و تهدید فرداد نمودند. برنامه‌ها و مطالب فرداد منشأ اثر و زمینه تفکر بسیار زیادی شد. همه استقبال نموده و نسل فرهیخته و باسواد ایرانی صفحه فرداد فخار
و کانال سرزمین خورشید را در همه شبکه‌های اجتماعی دنبال می‌کردند تا اینکه پرونده‌ای برای فرداد در نهادهای امنیتی گشوده شد و دستور دستگیری یا وادار به ساکت شدنش صادر شد. جادوگر من رو دید. در ایران نعمت از اینکه شر موسی از سرش کم شده و در بیمارستان است خوشحال و راضی به نظر می رسید و وقتی با تلفن همراه موسی تماس گرفت و معلوم شد که در بیمارستان در کماست، از خوشحالی در پوست خود نمی گنجید. هر 5 فرزند موسی و 3 زنش آمده بودند و از وضعیت پدر و همسرشان اطلاعات می خواستند. زن اول موسی همه اعضای خانواده را جمع کرد و گفت موسی بمیرد یا بماند فرقی به حال ما ندارد. این مرد تا به امروز مرغ بیرون و خروس خانه بوده، تا توانسته ما را زجر داده و تا می شده از دیگران توسری خورده. کسی نمانده از این شیخ بینماز باج نگرفته باشه. همه توی سرش زدن، او هم ما رو زجر داده. اگه الان اینجاییم برای آبروی خودمان است، مجبوریم ظاهر را حفظ کنیم. خوب میدانم هیچ کدام از شما دلش برای پدر و همسرش نمیسوزه و میدونم آخرین کسی که در دنیا دوست دارید همین شیخ ظالم است. مریم که برنامه‌های فرداد را دنبال میکرد و با او در ارتباط بود، از چند روز پیش خبری از فرداد نداشت. آرش هم وقتی مطلع شد شیخ در بیمارستان است برای دیدن او آمد. همسر شیخ را می شناخت. بارها در زمانی که موسی زندان بود آرش به دیدن خانواده او آمده و کمک کرده بود تا زنها و فرزندان موسی با مشکل روبرو نشوند. هر وقت هم نزد خانواده موسی می رفت زن اولش می گفت شیخ بی‌حیا باعث زحمت شما شده و آرش از بی‌حیا گفتن زن خنده اش می گرفت و یاد اتفاقات، فیلم و عکس‌های مکه می‌افتاد. راجع به آن به زنها و بچه‌های شیخ چیزی نمی‌گفت. فریبا در اروپا زندگی می‌کرد و همچنان جاسوس بود تا اینکه در سال 1399 شمسی با حالتی نزار در بیمارستان بستری شد. پزشک معالجش به او گفت کبدش از کار افتاده و چند ماه دیگر زنده است. هیچ کاری برایش نمی شود کرد. حتی اگر الکل را هم ترک کند چاره‌ای نیست و امکان پیوند کبد را هم ندارد، چون قلبش توان و تحمل جراحی سنگین پیوند کبد را ندارد. 2 امکان برای فریبا وجود داشت: در ایران کبدی برای پیوند پیدا شود و پزشکان ایرانی بتوانند او را جراحی کنند، یا در خاک وطن بمیرد. در هر صورت بودن در ایران را ترجیح میداد. به راه حل اول امیدی نداشت و میدانست مرگ در میزند. فریبا در خارج از کشور مسئول لو دادن مخالفین حکومت ایران بود. هر کس فعالیتی علیه نظام انجام میداد توسط فریبا شناسایی شده اطلاعاتش را به نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی میداد. از این کار درآمد مختصری داشت، به نحوی که کارتون خواب نشود. اضطراب، تشویش، الکل، آب یخ کبودش را نابود کرد و مرگ را انتظار می‌کشید. با وزارت اطلاعات ایران توافق کردند برگردد و اطلاعات بیشتری بدهد و در امان باشد. او هم برمیگشت تا بمیرد. حال فریبا خوب نبود. در تمام مدتی که در اروپا زندگی می‌کرد به شدت تحت فشار گروهی که در آن عضویت داشت قرار گرفت. از مرگ معلم ایرانی تبار توسط موسی با خبر شد و افسردگی گریبانگیرش گردید. خشم تمام وجودش را فرا گرفته، از طرفی فشار گروهی که در آن عضویت داشت و از طرف دیگر غربت و مرگ در آینده
بیشتر او را به سمت مصرف بیوقفه الکل سوق می‌داد. روز و شبش با الکل می‌گذشت، اضطراب را با آب یخ آرام می‌کرد یا با ویسکی آمریکایی و کنیاک روسی. می‌دانست در ایران درمان یا نگهداری خواهد شد، پس لزومی برای ماندن نداشت و به ایران بازگشت. در مسیر بازگشت خبر حرکتش را به رابط وزارت داد و به تهران که رسید راهی سمنان و از آنجا به خانه پدری در شهر میرزاد رفت. مادرش از دنیا رفته و هر کدام از برادران و خواهرانش هم پی زندگی خود بودند. پدر با زن پنجم در شهر میرزاد زندگی می کردند. زن پدرش زنی بد اخلاق و ناسازگار بود. پدر پیر و فرتوت شده و توان انجام خیلی کارهای شخصی خود را هم نداشت. مدام اشک میریخت و دلتنگ مجید پسر بزرگش بود و در حالتی میان اشک و ناله میگفت مجید را من کشتم. هوسبازی و کثافتکاری من باعث شد پسر بزرگم زودتر از من به زیر خاک برود. میدانم خدا مرا زنده نگه داشته تا عذاب ببرم و رنج بکشم. من زنم را کشتم، او را دیوانه کردم. ای خدا مرا بکش، از بودن خسته شدم. زمزمه کنان می گفت بیا مرد که زندگی ما را کشت. فریبا چند روز را ناظر ناله های بیوقفه پدر بود و میدید زن پدرش حتی لقمه نانی دست پیرمرد نمی دهد. دعوا و بداخلاقی می کند، بعد لقمه نانی می دهد. فریبا به ناچار آنجا ماند تا از اداره اطلاعات استان سمنان برای دیدنش آمدند. توان همکاری نداشت. مأمورین او را به بیمارستان منتقل نمودند و بعد از بررسی‌های دقیق متوجه اقدام فریبکارانه زن شدند. فهمیدند که در کوتاه مدت زمانی زن خواهد مرد. مسئول اداره گفت زنی که نعش خودش رو آورده بزنه توی سر ما، خرجش رو انداخت گردن وزارت اطلاعات. این کثافت هیچی نداره که به درد بخوره، اما غلط کرده. وزارت اطلاعات میدونه چطوری از همین نعش لجن گرفته هم بهره برداری کنه. زن بیمار به تهران اعزام شد و در بیمارستان خاتم الانبیاء سپاه بستری گردید. در همان بیمارستان موسی هم بستری بود. سرش شکسته و جمجمه‌اش هم دوباره ترک برداشته بود. پزشکان تلاش زیادی نمودند تا شیخ را زنده نگه دارند. وقتی فریبا بستری شد، موسی دوران نقاهت را می‌گذراند، اما اجازه ترخیص از بیمارستان را نداشت. فریبا در ICU بستری بود و موسی در بخش بستری بود. یک شب موسی سردرد شدیدی گرفت و فشار خونش بالا رفت و پزشکان دستور انتقال شیخ را به ICU دادند و از قضا موسی و فریبا در جوار هم دراز به دراز درد می‌کشیدند. شیخ از شدت درد توان برخاستن نداشت. مدام توهم می‌دید. چشمانش را می‌بست. مرد علیل با انبوهی از مدفوع که با گل و شیرینی تزیین شده بودند به موسی حمله ور می‌شد. شیخ از وحشت چشمانش را باز می‌کرد. وقتی چشم باز می‌کرد شیطان را می‌دید که عمامه بر سر بسته و روی منبر روزه می‌خواند. می‌خواست دیوانه‌وار سر بر زمین بکوبد که آرام بخش تزریق نمودند. از سر و صدای شیخ توجه فریبا جلب شد و نیمخیز شد و به موسی نگاه کرد. او را شناخت و با پوزخند گفت چه فرقی بین من و تو وجود داره؟ من دارم میمیرم، تو هم دیوانه شدی. هر دوی ما دو روی یک سکه بودیم. موسی از صدای فریبا چشم باز کرد و دید زن مورد علاقهش روی تخت دراز کشیده و چهرهش زرد و خسته است. نگاهی انداخت، با خود فکر کرد توهم می‌بیند، اما خوشحال شد که توهمش فریباست. دقیق شد، با تعجب گفت میگفتند مردی، الان اینجا چه کار میکنی؟ یا توهم زدم، چه خبر شده؟
فریبا با حالتی نزار و در هم شکسته موسی را نگاه کرد و لبخند زد و گفت تا تو رو زیر خاک نکنم نمی میرم. توهم نزدی، دیوونه شدی، اما خودمم فریبا فخار. صدای فریبا آرامبخش و زیبا به نظرش رسید، اما ناگهان خشم زیادی در وجودش احساس نمود. از جا برخاست و به سمت تخت فریبا راه افتاد. خودم خفت میکنم، در زندان اوین خودم میکشمت. مگه مثل سگ 100 تا جون داشته باشی؟ اما عیب نداره. انگار اون دفعه اشتباه کردم، اما این بار خودم میکشمت. دست انداخت تا زن را خفه کند که فریبا زنگ پرستاری را فشرده بود و صدای زنگ موسی را به عقب راند. سردرد و سرگیجه تشدید شد. نگاهی به دور و برش انداخت و نگهبان را دید که او را نگاه می کند. با لبخندی ساختگی 2 قدم عقب رفت و میخواست از ICU خارج شود که پرستار مانع شد و گفت نمیتونی احساساتت رو کنترل کنی. فاصله خوشحالی و عصبانیتت 2 ثانیه است. چند روز بعد که حال شیخ بهتر شد، از وزارت اطلاعات 2 مأمور موسی را چشم بسته با خود بردند. 3 روز بازجویی نتیجهش این شد که موسی گفت فریبا را به لحاظ نسبت سببی میشناسد. میداند که او از سازمان منافقین است و میخواسته وظیفه شرعیش را در قبال او انجام دهد و یک بار هم منافقی را که با اسم همین فریبا دستگیر شد را کشته است. قرار بر این شد که فریبا را با موسی مواجهه حضوری نمایند تا اطلاعات بیشتری حاصل شود. البته هیچ اشاره‌ای به جریانات مکه نشد، هرچند در دستگیری و حبسی که قبلا تحمل کرده بود همه چیز را گفته بود. مأمورین بازجو به حرفای موسی می‌خندیدند. شیخ دستمایه تمسخر آنها شده بود. چند بار هم عکس‌های مکه را به شیخ نشان دادند و بلند بلند خندیدند. در روز مواجهه موسی با نفرت به فریبا نگاه می‌کرد و فریبا به او لبخند می‌زد. موسی سرش را به فریبا نزدیک کرد و گفت بگم تو قربان رو کشتی؟ بگو، منم میگم تو قربان خلخالی را کشتی و بشکه غیر داغ رو ریختی روی قربان. فکر میکنی با من چیکار میکنم؟ بگم چقدر اطلاعات به من دادی؟ فکر کردی؟ چند روز دیگه من میمیرم و تو میمونی و 1000 گرفتاری. موسی از جا پرید، اما مأمورین او را گرفتند و فریبا ماجرای خودشان را، کشته شدن قربان و قضیه غیر داغ و جریان مکه را تعریف کرد. رئیس گروه بازجویی درخواست مجوز برای تفتیش خانه و حفر چاه مورد ادعا را نمود. دستور قضایی صادر شد و تیم اطلاعات به همراه موسی به محل اعزام شدند، اما از گنج و جنازه فقط استخوان‌های ساق و کف پای قربان باقی مانده بود. استخوان‌ها را برداشتند و برای آزمایش ژنتیک و شناسایی با خود بردند. اداره اطلاعات تهران نامه‌ای به اداره اطلاعات اردبیل نوشت و در مورد موضوع گنج خانه سرهنگ ابراهیم محمدی و اقدامات نعمت و عباس غفاری توضیح خواست. در پاسخ نامه بیان شد جای طلاها و اشیاء عتیقه از سال 1370 به بعد برای کارشناسان ما معلوم شد و چون دستوری برای تخلیه گنج نداشتیم، با احداث پایگاه بسیج از آنجا محافظت میشد تا اینکه موسی محمدی که دارای سوابق جاسوسی نیز بود برای برداشت گنج در محل حاضر شد. از تهران استعلام شد پاسخ واصل گردید اجازه دهید تا تخلیه و برداشت گنج تا شروع به فروش پیش برود. ما هم امکان برداشت را فراهم نمودیم که اقدامات نامبرده منتهی به نتیجه نشد و پس از چندی 1 نفر از رابطین وزارت اطلاعات به نام عباس غفاری
و دیگری از افراد تحت نظر این اداره کل به نام نعمت شاهی در محل حاضر شدند. وزارت اطلاعات در مورد اقدامات ایشان هم اعلام نمود. در پاسخ بیان شد اجازه بدهید گنج برداشت شود. در نهایت گنج مذکور برداشت و توسط رابطین فروخته شد و در لحظه خروج اموال فوق‌العاده ارزشمند از کشور، حاملین آنها دستگیر و تحویل مراجع قانون شدند و پول دریافتی توسط نامبردگان فوق به صورت نیابتی و غیر محسوس در اقدامات محافظتی در خارج از کشور استفاده می شود. به این معنا که مخالفین نظام اسلامی با پرداخت پول توسط عباس غفاری یا نعمت شاهی یا سایر وابستگان به این اداره تأدیب می شوند. بعد از اینکه جواب نامه اداره کل اردبیل به تهران رسید، بازجو با خنده به موسی گفت همه چیز تحت نظارت ماست. عباس، نعمت، تو، خریداران و همه واسطه ها عروسک خیمه شبازی ما هستید. تمام وجود شیخ را نفرت و خشم پر کرده بود. امکانش بود می توانست همه دنیا را در چشم به هم زدنی از بین ببرد. فکر کرد حیف که در زندان هستم. در آنجا به تاریکی خیره می شد و با خود حرف می زد. وقتی می پرسیدند با کی حرف می زنی، جواب می داد جادوگر من رو دید و پسندید. avogaboo.com